وای ما رو میگه. صبح بخیر. سلام، چطوری؟ میگه بیا فال منو بگیر، هیچ کی اینجا فال منو نمیگیره. خالی خیلی کار میکنه. یه سلطانی خوب ولدان باشه لطفا. تا اونجایی که میتونم به خودم میرسم. خانم آرایشگر تو موهاتون اصلا خوب رنگ نکرده. بیایین. سلام. بخوریم ستاره بختمون بیشتر بشه. چه اتفاقی اینجا افتاد؟ خواستگاری قشنگ امشب مبارکش باد. دوماد خوش. دوماد نداریم، باید بگردیم دوماد پیدا کنیم. درود بر شما، خوش آمدید به من و توها. امشب من علی پیرهادی و مدیا مصور در میز خبر در خدمت شما خواهیم بود. وزیر دفاع آمریکا در مصاحبه با فاکس نیوز گفته آمریکا نمیخواد که جمهوری اسلامی اصلا برنامه هسته‌ای داشته باشه و خواستار اینه که تمامی برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی برداشته بشه. در سوی دیگه در تهران علی خامنه‌ای در اولین سخنرانی خودش بعد از مذاکراتی که بین تهران و واشنگتن انجام شد سکوت پیشه کرد و هیچ حرفی در مورد مذاکرات نزد. امشب به تفصیل در موردش صحبت می‌کنیم. من هم نگاهی خواهم داشت به اینکه روند این قطعی‌های مکرر برق چه تأثیری میذاره بر روند درمان بیماران کشور. بله، این قطعی‌های مداوم زندگی روزمره شهروندان ایرانی رو مختل کرده، اما دولت و مجلس همچنان اندرخم یک کوچه هستند که آیا ساعت رسمی کشور رو تغییر بدن یا ندن. نگاهی میندازیم به سیاست تعرفه واردات و اینکه چه اثری روی اقتصاد آمریکا میذاره. و ما میزبان یک شخصی هستیم که به تازگی در اینستاگرام خیلی معروف شده. یک آقایی به اسم احد قصاب که در تورنتو کانادا بسیار داره معروفیت داره و بسیار داره اینجور تولید محتوا میکنه. عصر شما به خیر. در حالی که واکنش‌ها از کاخ سفید و ایالات متحده آمریکا کاملا محتاطانه است، جمهوری اسلامی داره تلاش میکنه خبردرمانی بکنه. دلار ارزون شد، سکه قیمتش پایین اومد. اما حقیقت ماجرا چیه؟ شما که در ایران زندگی میکنید نسبت به این مذاکرات چه حسی دارید؟ شب گذشته تینا ما بسیار بحث مفصلی داشتیم، امشب قراره ادامهش بدیم. بله، درود به شما. بسیار خوشحالم که یک شب دیگه همراه با تماس‌هاتون اینجا خواهم بود و همونطور که علی گفت محتوای تماس‌های شما دیشب بسیار جالب بود و فرصت نشد که به همه اونها پاسخ بدیم. امشب همون بحث رو با شما ادامه خواهیم داد و از شما میشنویم. حوالی ساعت 9 شب به وقت ایران. در برنامه امروز میخوایم از مهمترین دستاورد نشست دیروز بگیم و اون اینه که طرف آمریکایی به اینا بی احترامی نکرده. انقدر عراقچی از این موضوع خوشحاله. علی خامنه‌ای رهبر جمهوری اسلامی در اولین واکنش درباره مذاکرات جمهوری اسلامی با آمریکا یه بار دیگه مدعی شد که پیشرفت‌های جمهوری اسلامی باعث عصبانیت دشمنان شده و رسانه‌های خارجی رو متهم به القای شایعه و آرزو به جای واقعیت کرد. او وجود ضعف در اقتصاد رو پذیرفت اما اون رو بخشی از مسیر دونست. همزمان در بهارستان با وجود اینکه خبرگزاری رویترز گزارش داده در دیدار هیئت جمهوری اسلامی با نماینده دونالد ترامپ درباره تنش‌های منطقه‌ای هم گفتگو شده، کمیسیون سیاست خارجی مجلس هشدار داد که ورود موضوعات موشکی یا دفاعی به مذاکرات باعث توقف اون خواهد شد. این کمیسیون همچنین مدعی شده جمهوری اسلامی تنها در صورت لغو کامل تحریم‌ها غنی‌سازی رو متوقف میکنه، اگرچه تحقق این شرط رو بعید دونسته. یک عضو هیئت رئیسه مجلس هم با بدبینی به مذاکرات عمان واکنششون داده و هشدار داده در صورت ادامه تهدیدات از سوی ایالات متحده جمهوری اسلامی منافع آمریکا رو در منطقه هدف قرار خواهد داد. موضوعاتی که امشب مفصل در میز خبر بهشون میپردازیم. دونالد ترامپ رئیس جمهور آمریکا در واکنش به مذاکرات اخیر میان جمهوری اسلامی و
ایالات متحده گفته که گفتگوها خوب پیش میره. او در گفتگو با خبرنگاران در هواپیمای ریاست جمهوری افزوده تا وقتی که همه چیز نهایی نشده چیزی برای گفتگو نیست. بنابراین دوست ندارم دربارش صحبت کنم، اما اوضاع بد نیست. فکر میکنم مذاکره با ایران نسبتاً خوب پیش میره. شب گذشته شبکه خبری صدا و سیما به نقل از اونچه یه منبع مطلع خون در اخبارش گفته ترامپ احتمالاً در ساعتهای آینده اظهاراتی درباره محتوای مذاکرات بیان میکنه که هدف از اون صرفاً تاثیرگذاری بر فضای افکار عمومی و روند مذاکرات خواهد بود و ارزش دیگه‌ای نداره. نشست وزیران خارجه جمهوری اسلامی و فرستاده ویژه دونالد ترامپ دیروز در عمان برگزار شد. قرار دو طرف بار دیگه شنبه آینده دیدار کنند. اما روزنامه ساندی تایمز در گزارشی از گفتگو با شاهزاده رضا پهلوی نوشت که او معتقد جمهوری اسلامی در ضعیف‌ترین موقعیت خودش طی 46 سال گذشته قرار داره و زمان سرنگونی این حکومت فرا رسیده. شاهزاده رضا پهلوی گفته هیچ وقت در این سالها رژیم به اندازه امروز ضعیف نبوده. او تاکید کرده که اگر لازم باشه حاضره برای رسیدن به آزادی مردم ایران جانش رو هم فدا کنه. شاهزاده همچنین اعلام کرده که هدفش بازگردوندن نظام سلطنتی نیست، بلکه خواهان گذار به یک نظام سکولار و دموکراتیکه. به گفته شاهزاده حمایت کشورهای غربی باید بر پشتیبانی از مردم و اعتراضهای داخلی متمرکز باشه، نه دخالت نظامی. شاهزاده در این مصاحبه بر اهمیت اتحاد میان نیروهای مخالف و تشکیل یک دولت موقت برای برگزاری انتخابات آزاد تاکید کرده. مقامات قضایی فرانسه پس از هفته‌ها سکوت بازداشت مهدی اسفندیاری، شهروند ایرانی ساکن لیون را تایید کردند. او از اوایل اسفند ماه 1402 در زندانی در حومه پاریس در بازداشت موقت به سر میبره. دادستانی پاریس اعلام کرده که اسفندیاری به اتهام تمجید از تروریسم و سایر جرایم مرتبط با فعالیت در شبکه‌های اجتماعی تحت پیگرد قرار داره. این پرونده در پی گزارش وزارت کشور فرانسه در آبان ماه درباره یک کانال تلگرامی آغاز شده. کانالی که متهم به حمایت از حملات 7 اکتبر حماسه و تحریک به تروریسم و نفرت پراکنی علیه جامعه یهودیان. در حالی که مقامات قضایی فرانسه از ارائه جزئیات بیشتر درباره این پرونده خودداری کردند، روزنامه لوپون و منابع نزدیک به روند دادرسی گزارشی دادند که مهدی اسفندیاری، یکی از 2 فرد بازداشت شده در جریان تحقیقات مربوط به این کانال تلگرامی پس از حمله 7 اکتبر 2023 توسط حماس، قانون فرانسه دامنه شمول اتهام تمجید از تروریسم رو گسترش داده و هر گونه بیان با محتوایی که به عنوانی حمایت از این گروه تلقی بشه رو مشمول پیگرد میکنه. حماس در فهرست سازمان‌های تروریستی اتحادیه اروپا قرار داره. ناهید شیرپیشه، مادر دادخواه پویا بختیاری از جانباختگان اعتراضات آبان 98، روز شنبه بعد از پایان مرخصی کوتاه مدتش بار دیگه به زندان بازگشت. او کمتر از 1 ماه پیش با قرار وثیقه به مرخصی اومده بود. بر اساس پیام منتشر شده توسط خواهر منوشهر بختیاری در شبکه اجتماعی اکس، خانواده پویا بختیاری با اندوه فراوان مادر او رو بدرقه کردند. در این پیام آمده کورسوی شادی ما به خاموشی نشست. مدت کوتاه مرخصی مامان ناهید تموم شد و بانو ناهید شیرپیشه مقابل اشک چشم و آه دل خانواده با امید آزادی به زندان برگشت. روزنامه هم میهن در گزارشی از آزارگری جنسی معلم کلاس 5 در دبستان پسرانه‌ای در شهر ری خبر داد. این معلم به بهانه تنبیه سربازی دانش آموزان 10 تا 11 ساله رو به نمازخونه برده و اقدام به آزار و اذیت اونها از جمله لمس غیر مجاز و تهدید کرده. این رفتارها سبب ایجاد ترس و اضطراب شدید در دانش آموزان شده. بر اساس این گزارش 9 دانش آموز به مرکز مشاوره آموزش و پرورش شهر ری ارجاع شدند و جلسات مشاوره روانشناسی برای اونا برگزار شده. 6 مادر از آزار فرزندانشون خبر دادن. یک خانواده از بدرفتاری معلم شکایت کرده و یک خانواده سکوت رو ترجیح داده. به این موضوع مفصل میپردازیم در بخش خبر. اما در پی حمله موشکی بامداد امروز 24 فروردین به شهر سومی در شمال شرقی اوکراین دست کم 31 نفر جان باختن و 83 نفر دیگه هم
زخمی شدند. مقامات اوکراینی اعلام کردند که در میان قربانیان 7 کودک هم حضور دارند. این حمله حدود ساعت 10:00 صبح به وقت محلی همزمان با مراسم مذهبی یکشنبه نخل در مرکز شهر سومی رخ داده، زمانی که خیابون‌ها مملو از شهروندانی بود که برای شرکت در مراسم به کلیسا آمده بودند. به گفته ایگور کریمکو، وزیر کشور اوکراین، روسیه در این حمله از 2 موشک بالستیک استفاده کرده. ولودیمیر زلنسکی رئیس جمهور اوکراین هم این حمله رو یکی از مرگبارترین حملات سال جاری توصیف کرده و اون رو نمونه‌ای آشکار از هدفگیری غیر نظامیان دونسته. برگردیم به خبرهای تفصیلی امروز و اون که تنها 1 روز بعد از مذاکره جمهوری اسلامی با نمایندگان دونالد ترامپ در مسقط، علی خامنه‌ای در دیدار با فرماندهان نیروهای مسلح تحت امرش به مذاکرات روز گذشته جمهوری اسلامی با آمریکا هیچ اشاره مشخصی نکرد. خامنه‌ای به طور تلویحی معامله بر سر برنامه دفاعی حکومت رو نفی کرد و از اونچه برخوردهای دوگانه به گفته او زورگویان جهانی در مجاز دونستن مجهز بودن خودشون به شدیدترین انواع تسلیحات و غیر مجاز بودن پیشرفت دفاعی برای سایرین خواند انتقاد کرد. این اظهارات رهبر جمهوری اسلامی در حالی بیان میشه که روز گذشته خبرگزاری‌های بین‌المللی گزارش دادند که مذاکرات جمهوری اسلامی با فرستاده دونالد ترامپ فراتر از برنامه هسته‌ای حکومت بوده و از جمله درباره تنش‌های منطقه‌ای که میتونه برنامه موشکی جمهوری اسلامی رو هم شامل بشه گفتگو شده. خامنه‌ای در این سخنرانی به فرماندهان نیروهای مسلح جمهوری اسلامی گفته که آمادگی حد اکثری رو لازم دارن. او در بخش دیگری از سخنرانیش برای فرماندهان نظامیش به طور تلویحی به اظهارات مقام‌های آمریکایی و اسرائیلی که میگن جمهوری اسلامی رو در ضعیف‌ترین حالت تاریخیش جمهوری اسلامی در ضعیف‌ترین حالت تاریخ خودش قرار داده واکنششون داد. دشمن از پیشرفت‌های ما کلافه است، عصبی است. خیلی از این جنجال‌هایی که شما میشنوید روی رسانه‌ها و اینهای دشمنان پخش میشه از روی کلافگیه، چاره ای ندارن. یه چیزایی رو هم ادعا میکنن که واقعیت نداره، آرزوهای خودشون رو به شکل واقعیت، به شکل خبر مطرح میکنن، در حالی که واقع قضیه غیر از این. القاءاتی دارن، تبلیغاتی دارن، باید در مقابله به اینها طراحی کرد، کار کرد و آمادگی رو باید حفظ کرد. پس برمیگردیم به همون حرف اول، آمادگی حد اکثری لازم. این سکوت رهبر جمهوری اسلامی درباره مذاکره با آمریکا در حالیه که او برای چندین ماه بر طبل مخالفت با هر گونه مذاکره با آمریکا میکوبید و به گفته بسیاری اگر دونالد ترامپ این مذاکره را افشا نمی‌کرد احتمالاً جمهوری اسلامی اون رو مخفی نگه می‌داشت. اما پیش از ادامه خبرها و پوشش واکنش‌ها نخست نگاهی بندازیم به اونچه دیروز در مسقط انجام گرفت، ببینیم که چه شد تا علی خامنه‌ای به مذاکره تن داد. اما مذاکره گذشته ادامه گفتگوی غیر مستقیم نمایندگان ایران و آمریکا درباره رفع تحریم‌ها و بحث هسته‌ای شنبه. هیئت جمهوری اسلامی در مسقط پایتخت عمان به مذاکره با ایالات متحده نشست. حتما نه با افتخار که با اضطراب، برای نجات خود. دونالد ترامپ میگوید مذاکرات در مسیر خوبی پیش رفت. گفتگوهایی که به گفته دو طرف سازنده بوده و در فضایی محترمانه انجام شده. به نظر من جلسه به عنوان جلسه اول جلسه سازنده بود، در یک محیط آرام و بسیار محترمانه انجام شد. اما محترمانه برای چه کسی؟ برای رژیمی که رهبرش همین 2 ماه پیش مذاکره با آمریکا را غیر شرافتمندانه خوانده بود. با یه چنین دولتی مذاکره نباید کرد. مذاکره کردن عاقلانه نیست، هوشمندانه نیست، شرافتمندانه نیست. یک نکته اینجا هویدا است. جمهوری اسلامی مذاکره می کند تا بماند. به چه بهایی؟ برخی معتقدند به هر قیمتی. اما خب پاسخ مبهم است.
سوال اساسی این است که آیا جمهوری اسلامی آماده تن دادن به خواسته های ترامپ است؟ اینکه برنامه اتمی را تعطیل و برنامه موشکی را محدود کند و از نیابتی‌هایش دست بکشد. روی کاغذ و به تجربه بعید به نظر می‌رسد. اما خب اگر نپذیرد، گزینه بعدی چیست؟ B2، B52 و دیگو گارسیا؟ پس اگر حاضر به پرداخت بها نیست، چرا پای میز مذاکره آمده؟ شاید این بار هم به قمار مذاکرات فرسایشی و طولانی دل بسته باشد. اما طرف جمهوری اسلامی این بار دونالد ترامپ است. نه صبر دارد، نه تعارف. امتیاز می‌خواهد، عجله دارد و وقتی پای معامله وسط باشد، رحم نمی‌کند. به ویژه با حریفی که هیچ برگی برای بازی در دست ندارد. ترامپ تسلیم می‌خواهد و جمهوری اسلامی بازیگری خسته و تنها که هنوز خیال می‌کند زمان می‌تواند نجاتش دهد. هیچ وقت رفت نخواهند کرد. اینا ما رو ذلیل می‌خوان. اما اگر پایان این مذاکرات آنطور که در دور اول گفتند مثبت و سازنده باشد، معنایش یک چیز است: رژیم جمهوری اسلامی دست کم در برابر زور به تغییر رفتار تن داده. و اگر چنین شد، یعنی تهی شدن از همه شعارهای 46 ساله این حکومت، یعنی سقوط درونی پیش از سقوط نهایی، یعنی سقوط نرم. خیلی از این جنجال هایی که شما میشنوید روی رسانه ها و اینای دشمنان پخش میشه از روی کلافگیه، چاره ای نداره. اما خب این سناریو اما و اگر بسیار دارد. خیلی ها باور دارند جمهوری اسلامی در نهایت سقوط سخت را به سقوط نرم و تدریجی ترجیح میدهد. به شکل واقعیت تاریخ درباره حکومت‌های از جنس جمهوری اسلامی چنین میگوید: الحمدلله جمهوری اسلامی تلاشش خوبه، تحرکش خوبه، پیشرفتش هم خدا رو شکر. اما مذاکرات روز گذشته به فرمان خامنه‌ای امروز با انتقاد مقامات حکومتی نزدیک به خود او روبرو شد. از جمله مهدی کوچکزاده، نماینده مجلس از تهران، روز گذشته در پستی در کانال تلگرامش درباره این مذاکرات نوشت: شنبه روز بدی بود، بی‌شرف‌ها شرف رو قربانی کردند. همین نماینده امروز در صحن علنی مجلس از مخفی نگاه داشتن این مذاکرات در لحظه آخر انتقاد کرد. فریاد نزن، ما اطلاعی نداریم. ملت بدانید مجلس هیچ اطلاعی از این مذاکرات ندارد. اون کسانی که بیانیه امروز دادن در جهت تایید این بدانند مجلس خبری از مذاکرات ندارد. همین آقای قشقاوی به من گفت من عضو کمیته هسته‌ای ام ولی هیچ اطلاعی ندارم. ما اطلاعی نداریم ولی حالا که بنا هست با تلخی کامل این اقدام بشود ما مخالفتی نمی کنیم و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. آقای کوچکزاده، اولا جناب عالی به عنوان مخالف بودید، آیین‌نامه رو رعایت نکردید و این خلاف آیین‌نامه بود. دو، من خیلی روشن بگم جناب عالی به عنوان نماینده محترم قدم تا رو چشم، ولی از طرف مجلس که نمیتونیم سخن بگین مجلس در جریان نبوده است. مجلس حتما در جریان بوده است. هیچ کاری و هیچ اقدامی خارج از مسیر قانونی انجام نمیشه. این حرف جناب عالی حرف صحیح و درستی نبود. مشخص نیست وقتی یه نماینده مجلس میگه از این مذاکرات خبر نداشته، منظور قالیباف از با خبر بودن مجلس دقیقاً چیه؟ اسماعیل کوثری نماینده سپاهی مجلس و عضو کمیسیون سیاست خارجی مجلس هم گفته اگر در مذاکرات با آمریکا به دنبال وارد کردن بحث‌های خارج از موضوع هسته‌ای مانند مسائل دفاعی و موشکی باشند، قطعاً مذاکرات موفق خواهد شد. او همینطور گفته غنیسازی هم به هیچ وجه متوقف نخواهد شد.
عباس گودرزی عضو هیئت رئیسه مجلس هم نسبت به نتیجه این مذاکرات ابراز بدبینی کرده و گفته تجربه نشون داده کسی که در این مذاکرات در مقابل ما قرار داشته اهل نقض عهده. منوچهر متکی وزیر پیشین خارجه در دوران احمدی نژاد و نماینده مجلس هم در گفتگو با تلویزیون حکومت که نسبت به مذاکرات نه خوشبین نه بدبین اذعان کرده جمهوری اسلامی از ترس سقوط به مذاکره با آمریکا تن داده، چون آمریکا تنها 2 گزینه مقابل جمهوری اسلامی قرار داده. استراتژی اول امریکا براندازی است. استراتژی دوم امریکا تغییر رفتاره. ما البته متاسفانه یه استراتژی واحدی که همه دولت‌های ما از اون تبعیت بکنن نداریم، جز دیدگاه‌های روشن و روشنگرانه مقام معظم رهبری که من وارد اون بحث نمیشم. اما همزمان واکنش‌های بین المللی به مذاکرات روز گذشته جمهوری اسلامی و آمریکا ادامه داره، واکنش‌هایی که محتاطانه اما مثبت بوده. رئیس جمهور آمریکا هم در گفتگوی کوتاهی که در هواپیمای ریاست جمهوری انجام داده گفته تا وقتی مذاکره نهایی نشده چیزی برای گفتن نیست. I want them not to have a nuclear weapon. I want Iran to be a wonderful, great, happy country. But they can't have a nuclear weapon. And we're negotiating with them. On Saturday, we have a big meeting with them. What do you hope to come? And right now, we have a meeting with President Putin as we speak. There's a meeting going on right now. But with Iran, I want them to flourish, but they can't have a nuclear weapon. ساعتی پیش وزیر دفاع آمریکا هم در گفتگو با شبکه تلویزیونی فاکس نیوز بار دیگه تکرار کرد جمهوری اسلامی نمیتونه سلاح هسته‌ای داشته باشه. پیت هگست وزیر دفاع آمریکا همینطور گفته رئیس جمهور ترامپ میخواد از طریق صلح آمیز به این هدف برسه. او گفته من نمیخوام پیش بینی کنم، اما آقای ترامپ بارها گفته که اگر مذاکرات به نتیجه نرسه گزینه‌های دیگری روی میزه. امیدوارم هیچ وقت کار به اونجا نرسه. وزیر دفاع آمریکا همچنین ادامه داده که ما با آنچه با حوثی‌ها کردیم نشون دادیم که میتونیم تا چه اندازه بزرگ و قدرتمند عمل کنیم. تو شاید یه اشاره‌ای هم داشته به این که اگر گزینه نظامی رو بخوان استفاده بکنن بر علیه جمهوری اسلامی تا چه حد میتونن مثل حمله‌ای باشه که به حوثی‌ها کردن. البرز زاهدی تحلیلگر سیاسی با ما همراه شدن در میز خبر برای بررسی ابعاد بیشتر این موضوع. درود بر شما جناب زاهدی. ابتدا اجازه بدین اینو بپرسم که دلیل سکوت علی خامنه‌ای و عدم واکنشش نسبت به مذاکرات چیست؟ صدای من در دارین الان؟ شما و بله من الان صداتون رو دارم. متاسفانه کامل سوال متوجه نشدم. من عرض کردم سلام عرض می‌کنم خدمت شما. زنده باشید. عرض کردم سکوت علی خامنه‌ای چه معنایی داره؟ یک روز بعد از مذاکرات اولین سخنرانیش هیچ اشاره روشن و مشخصی به مذاکرات نداشت، هیچ واکنش مشخصی ما از علی خامنه‌ای ندیدیم. این رو چه میشه معنا کرد؟ عرض کنم خدمت شما که معمولا البته باید به این ویژگی حالا شخصیتی آقای خامنه‌ای یا به طریق دیگر میشه گفت الگوی رفتاری ایشون هم توجه داشته باشیم که در بسیاری از موارد سعی میکنه به خصوص در چنین مواردی که پای یک مسئله اساسی و حیثیتی برای نظام وسطه، ایشون سعی میکنه همواره فاصلش رو از رویداد حفظ کنه. در موارد بسیاری بوده که شرایطی بحرانی در کشور حکم فرما بوده، ما مثلا شاهد بودیم ایشون 5 روز 10 روز دیرتر واکنششون داره. اما در این خصوص ما باید به یک نکته دیگه هم توجه کنیم، اونم که خب در تمامی در واقع مواردی که در سالهای گذشته ایران مجبور به تصمیم گیری بوده، همیشه آقای خامنه‌ای یک سپری رو برابر خودش داشته، اونم دولت‌هایی بوده که سعی می‌کرده ازشون به طور رسمی فاصله بگیره. اما این بار خیلی ماجرا متفاوته. از یک طرف مورد خطاب قرار گرفته، شخص خودش باید تصمیم بگیره، چند وقت پیش صحبت کرده، چند وقت پیش اصلا مذاکره رو شرافتمندانه نمیدونسته، حالا مجبور شده مذاکره بکنه. در نتیجه به نظر میاد که تصمیم ایشون اینه که ماجرا رو خیلی
به قول معروف مانند همیشه از اهمیتش کم کنه، ماجرا رو به قول معروف طبیعی و خیلی مطابق آنچه که رسانه‌های جمهوری اسلامی میخوان نشون بدن، یک گفتگوی غیر مستقیم توأم با احترام و اینها نشون بده، تا در واقع منتظر شاید تا واکنش تکلیف در واقع روشنتری داشته باشه که بتونه بر اساسش بیاد و مثل مطابق معمول موازی رو بگیره که کمترین سوخت رو براش داشته باشه. یک جورایی به رفع مسئولیت هم داره میکنه. حالا پیشتر هم بود داستان‌های مثلا بنزین که میگفت من تخصص نداشتم. اما آقای زاهدی، ما در من و تو ساعت‌ها رسانه‌های جمهوری اسلامی رو، رسانه‌های حکومتی رو، جرایدش رو بررسی کردیم و حداقل در این فاصله بعد از گفتگوی عمان خیلی از این رسانه‌های حکومتی، یا میشه گفت همه این رسانه‌های حکومتی، ابراز خوشبینی میکنن، یه خوشبینی عجیب و غریب و ظاهراً طرف جمهوری اسلامی خیلی خوشبین‌تر از طرف مقابلش. ما صحبت‌های وزیر دفاع آمریکا رو شنیدیم، صحبت‌های رئیس جمهور آمریکا رو هم شنیدیم. شما فکر می‌کنید مخاطب این خوشبینی جمهوری اسلامی که در رسانه‌هاش داره مطرح میشه کیا هستن؟ اساساً ما اگه توجه داشته باشیم همیشه اساساً یک واقعیت موازی، یک روایت موازی جمهوری اسلامی در همه در واقع مسائل، در تمام بحران‌ها داره. یعنی یک واقعیتی رو به صورت منسجم سعی میکنه بسازه بدون توجه به آنچه که در واقع جهان بیرون رخ داده و آن چیزی است که به اون نیاز داره. اما این مخاطب کیه؟ در واقع خب اگه بخوایم خیلی مشخص‌تر صحبت کنیم، مخاطب همون اقلیتی هستند که جمهوری اسلامی همیشه باید اونها رو در واقع اقناع کنه، راضی کنه و در این بار اول نیست. شما ببینید تصویری که الان داره جمهوری اسلامی ارائه میده مطابق با در واقع اون روایت اول خودشه. شما میبینید که مثلا تصویرش اینه که آمریکا از ما خواهش کرده که این پای مذاکره، ما گفتیم نه مذاکره مستقیم نمی کنیم. آنچه که رخ داده رو هم اینطور نشون میدن. در واقع روایتشون این هست که بعد لحظات آخر یک ملاقاتی هم حالا اتفاق افتاده، اونها خواست جمهوری اسلامی رو در واقع پذیرفتن، همه چیز هم خوب بوده تو هم با احترام متقابل و در ادامه هم چنین خواهد بود. یعنی ما فراموش نکنیم که این ویژگی فقط جمهوری اسلامی نیست. شوروی، کره شمالی، عراق، ما حتی موارد داشتیم که سخنگوی صدام حسین تا لحظه آخر داشته از فتح آمریکا، در واقع شکست سنگین نیروهای آمریکایی میگفته. من فکر نمی‌کنم که این به اینجا ختم بشه. یعنی هر اتفاقی بیرون بیفته ما احتمالاً یک واقعیت موازی رو در رسانه‌هاشون شاهد خواهیم بود. خیلی سپاسگزارم از حضور شما در میز خبر. البرز زاهدی، تحلیلگر سیاسی که با ما همراه بودید. متشکرم از شما. زنده باشید. بله، اما با اعلام خبر ادامه یافتن مذاکرات جمهوری اسلامی با آمریکا که قرار شنبه آینده برگزار بشه، حدس و گمان‌ها درباره مکان این مذاکره در رسانه‌ها بالا گرفته. با وجود اینکه مقامات جمهوری اسلامی گفتند که همچنان میخوان عمان برگزار کننده این مذاکرات باشه، اما به گزارش برخی از خبرگزاری‌های حکومتی دیدار بعدی مقامات جمهوری اسلامی و آمریکا ممکنه در یک کشور اروپایی رخ بده. شاهزاده رضا پهلوی ساعتی پیش در برنامه ساندی مورنینگ فاکس نیوز گفتگویی داشته با ماریا بارتیرومو. شاهزاده در پاسخ به این پرسش که آیا این مذاکرات مستقیم تهران و واشنگتن قابل توجه بوده، گفته رژیم میخواد این رو به صورت یک پیروزی نشون بده، اما این برداشت ما نیست. Significant that they agreed to have direct talks, right? In the past, it's been indirect talks with a mediator. Yeah, of course, we're not there to see how direct it is. Is it a 2-minute handshake or hours sitting at the table going back and forth? That part we don't know. Bottom line, I think the important element here is to see that if indeed there is a solution, how is it going to be spun? The regime is already trying to show this as a victory for themselves. That's not our take. I think this is in fact a sign of weakness. The regime has never been as weak as it's been in all these years, and they have to concede too many points
points at the same time. Either way, the regime is losing. The question is, should the Iranian people benefit as a result, as opposed to contemplate the possibility of confrontations on their homeland? در ادامه این گفتگو ماریا بارتیرومو از شاهزاده رضا پهلوی پرسید آیا با این موافق هستید که اسرائیل با هماهنگی با آمریکا توانایی ساخت بمب هسته‌ای جمهوری اسلامی رو نابود کنه؟ Israel, backed by the United States, destroying Iran's capability to make a bomb, a nuclear bomb. Maria, I've been arguing this point many times before, and both on the Israeli side and the American side, they are not new to this argument. I've always said that one of the elements missing in the equation, and as a game changer, are the Iranian people themselves. Going straight from failed diplomacy to military confrontation eliminates an option which is the most rational, logical one. And the reason I say this is because contrary to this regime that has been a warmongering regime, and they cannot be true partner in peace as peacemakers, as opposed to a nation and a people that want to have friendly relations and cordial relations with our neighbors and the rest of the free world. Why not give the Iranian people a chance before you have to resort to more dire scenarios of confrontation? And that's an opportunity to bring the regime down at the hand of the people of Iran themselves. Because if in this window of opportunity, we miss this chance, then of course you'll be forced to take those measures. Okay. And as grudgingly as it is, we cannot be unrealistic that it could be the consequence. اما رسانه‌های جمهوری اسلامی به ویژه رادیو و تلویزیون حکومتی در گزارش‌های متعددی امروز از کاهش قیمت دلار و طلا در بازار تهران خبر دادن. بر اساس گزارش تلویزیون حکومت قیمت دلار گفتن که با کاهش چشمگیری امروز به زیر 90,000 تومان رسیده. رسانه‌های خبری داخل ایران هم وعده دادن که کاهش قیمت‌ها ادامه خواهد داشت. ادعایی که حتی هواداران خود حکومت هم در اون تردید دارن. روزنامه حکومتی کیهان ارگان خبری علی خامنه‌ای در شماره امروزش در مطلبی با عنوان افق مذاکره با ترامپ روشن نیست نوشته شرایط و بستر کنونی مذاکرات و همچنین رویکرد آمریکایی‌ها حتی نسبت به زمان برجام هم بدتره. این روزنامه همینطور با اشاره به مذاکره جمهوری اسلامی از نقطه ضعف نوشت آمریکا به دنبال گرفتن امتیاز بدون پرداخت هزینه است. کیهان خامنه‌ای با اشاره به وضعیت وخیم اقتصادی نسبت به نارضایتی عمومی علیه حکومت که اون رو نگرانی‌های جدی افکار عمومی خوانده هشدار داد و خواستار طرحی جایگزین به جای مذاکرات بی‌نتیجه با آمریکا شد. این نگرانی تنها شامل رسانه‌های عمده نیست و بسیاری از چهره‌های نزدیک به حکومت هم میگن مذاکرات باعث افزایش سطح توقع مردم میشه و در عمل چیزی به همراه نخواهد داشت. مهدی بابایی خبرنگار حکومتی و نزدیک به سپاه پاسداران در کانال تلگرام خودش به اسم اخبار جنگ نوشته این بماند از من به یادگار دلار میشه 800,000 تومان. بابایی با اشاره به عدم اعتماد اقتصاد جهان به بازار جمهوری اسلامی حتی در صورت لغو تحریم ها نوشته ما در برجام تحریم هامون لغو شد، با این حال شرکت ها با ایران کار نمی کردن. عوضش غذای سگ و گربه، مازراتی، فلان پژو و خودروی فرانسوی که سگ در فرانسه سوارش نمیشه آوردن. اما آیا این کاهش قیمت ادامه خواهد داشت؟ آیا واقعا قیمت ارزهای خارجی در ایران فقط به چالش‌های سیاسی گره خورده و حالا این چالش‌ها بعد از یک مذاکره از بین رفته؟ آیا اونطور که ناظران میگن جمهوری اسلامی مشغول الغای گزارش‌های مثبت یا به اصطلاح خبردرمانی برای کنترل بازار؟ سوالاتی که برای پاسخ با اونها دعوت کردیم از روشنک آسرکی، روزنامه‌نگار و تحلیلگر اقتصادی که همراه ما باشند در میز خبر. درود بر شما خانم آسرکی. آیا واقعا این کاهش قیمت ارز در روزهای آینده هم ادامه خواهد داشت؟ درود بر شما و درود به همه بینندگان گرامی. آنچه که میتونم توضیح بدم این هستش که به هر حال همواره در درون دولت‌های جمهوری اسلامی جریاناتی هستند که تلاش میکنن اقتصاد ایران به ویژه دلار به عنوان نبض اقتصاد ایران رو همیشه به سود سیاست‌ها و کارهایی که دولت داره انجام میده بالا یا پایین کنن، یعنی قیمت رو دچار نوسان کنن. الان این نوسان قیمت دلار و اصطلاحاً کاهشی که پیدا کرده هم برمیگرده به اینکه به هر حال دولت مسعود پزشکیان حامی مذاکره با ایالات متحده بود. از سوی دیگه
بخش زیادی از فعالان اقتصادی هم امیدوار هستند که آغاز این مذاکرات به رفع تحریم و یک توافقی ختم بشه. منتها این به صورت مقطعی هست، یعنی همواره در اقتصاد ایران واکنش‌های بازارها به اتفاقات سیاسی، به رویدادهای سیاسی دراز مدت نبوده. چرا؟ چون باید بسترهای اقتصادی آماده یک تحول باشند. در اقتصاد کنونی جمهوری اسلامی به هیچ وجه بسترها آماده برای افزایش ارزش پول ملی نیستن که ما شاهد ریزش قیمت دلار و دیگر ارزها باشیم و در نتیجه میشه گفت که این کاهش قیمت موقتی خواهد بود، ادامه دار نیست. از طرف دیگه روند مذاکرات هم آنچه که در این جلسه‌ای که داشتم و اخباری که بعد از اون آمد مشخصه، این روندی نیست که به سرعت پایان پیدا کنه و نتیجهش مشخص بشه. یعنی به نظر میرسه که مذاکرات به هر حال دنباله دار خواهد بود. دست کم جمهوری اسلامی به دنبال اینه که این مذاکرات رو کش بده، طولانیش کنه و در چنین شرایطی بازار بعد از چند روز برمیگرده به همون روندی که فاکتورها و واقعیت‌های اقتصادی هستن که قیمت ارز و ارزش ریال ایران رو مشخص میکنن. متوجه شده باشم شما هم موافق با این هستین که این موضوع پایین اومدن قیمت دلار یک جور خبردرمانی از سوی جمهوری اسلامی برای کنترل بازار ارز هست؟ بله، بازار ارز و بیش از اون به دلیل اینکه دلار کاملا به صورت مستقیم و غیر مستقیم روی تحولات اقتصاد ایران اثرگذار هست و روی قیمت‌ها در بازارهای مختلف از کالا تا خدمات اثر میذاره. در نتیجه این موجی که دولت با همون اصطلاح خبردرمانی ایجاد کرده و حامیانش، رسانه‌ها و فعالانش و کاربرانی که حامی دولت هستن هم دارن بر این موج میدمن در شبکه‌های اجتماعی و در رسانه‌ها، به این دلیل هست که به هر حال یک مقدار اون سرعت تورم در ایران رو بتونن کنترل بکنن، بتونن یک مقدار مدیریت روانی بازار رو به دست بگیرن. از طرف دیگه فراموش نکنیم که یک بعد سیاسی همین موضوع داره، به دلیل اینکه همواره شما در گزارشتون اشاره کردید به نیروهای مخالف مذاکره که همچنان دارن اظهار نظرهای خودشون رو در رسانه‌ها مطرح میکنن. یک موضوع دیگه هم این هست که یک پیام سیاسی این کار بانک مرکزی و دولت، این خبردرمانی و دخالتی که به هر حال بانک مرکزی کرده برای اینکه یه مقدار قیمت ارز کاهش پیدا بکنه در روزهای آغاز مذاکره، این هستش که بتونن به اون گروه‌های مخالف هم این پیام رو بدن که به هر حال اگر که این مذاکرات ادامه پیدا کنه و شما هم اجازه بدید همراه بشید که ما بتونیم به یه توافقی هم دست پیدا کنیم، میتونیم روی بحث اقتصاد و معیشت اثر بذاریم. به ویژه اینکه خود جمهوری اسلامی و تمام تحلیلگران درون حکومت هم میدونن که اقتصاد به پاشنه آشیل حیات جمهوری اسلامی تبدیل شده و اگر مردم مشکلات معیشتی داشته باشن، اگر این وضعیت تورم و گرانی به همین شکل ادامه پیدا کنه، جمهوری اسلامی مترصد رویارویی با یک اعتراضات گسترده خواهد بود و مردم به این دیگه توجه نخواهند کرد که آن سو مقامات جمهوری اسلامی دارن با دولت دونالد ترامپ مذاکره نمیکنن، قرار توافق کنن یا نکنن. خانم آسایی، من یه پرسش دیگه هم دارم. حالا فارغ از اینکه نتیجه مذاکراتی که بین تهران و واشنگتن در جریان چی بخواد بشه، این نوسانات ارزی مثلا یک دفعه 20% ارزون بشه، 20% گرون بشه، بارها دیدیم که بالاتر از مثلا 50% هم قیمت ارز شده که گرون شده باشه، این چه تأثیری روی سفره مردم، روی معیشت مردم میذاره؟ آیا مثلا توی کشوری که اقتصادش ثبات لازمو داره، اگه یه همچین نوسانی اتفاق بیفته، مردم اون کشور چه اتفاقی براشون میفته؟ اونا چه کار میکنن؟ ما در ایران باید چه کار بکنیم؟ اگر که حالا خیلی کوتاه هم پاسخ بدیم ممنون میشم. حتما. ببینید، موضوع این هستش که ما در سالهای گذشته اگر نمودارهای افزایش و کاهش قیمت ارز رو ببینیم، ما با افزایش‌های پایدار و طولانی مدت و ریزش‌های بسیار ناچیز و در مقاطع کوتاه روبرو بودیم و متاسفانه وقتی که قیمت ارز افزایش پیدا میکنه به سرعت روی برخی از بازارها مثل مواد غذایی اثر میذاره، اما اثرات دراز مدتی داره که بعداً در طی ماه‌ها و هفته‌های بعد روی بازارهای دیگه مثل مسکن خودش رو نشون میده. در نتیجه نمیتونیم بگیم کاهشش به سود مردمه، چون معمولاً این کاهش‌ها دست کم در سالهای گذشته بسیار کوتاه مدت و ناچیز بوده و همواره نمودار
افزایشی داشته قیمت ارز و خب مردم هم همین موضوعی که خدمتتون گفتم، مردم هم یک نقطه استیصالی دارن که دیگه براشون قابل قبول نیست. اون اصطلاحی که مقامات جمهوری اسلامی به کار میبرن، تاب‌آوری مردم یک سقفی داره و به اون سقف که برسه قطعا یک شورش، یک اعتراضات، یک حضور گسترده در خیابان رو شاهد خواهیم بود. خیلی سپاسگزارم از حضور شما در میز خبر، خانم روشن کاسرکی، روزنامه‌نگار تحلیلگر اقتصادی که همراه ما بودید. ممنون. اما هم هرچی که روزها میگذره علی، مردم بیشتری گلایه میکنن از قطعی برق و این نشون میده که روز به روز قطعی برق داره افزایش پیدا میکنه، حتی نسبت به اواخر سال گذشته. و خب طبیعتاً ما هم به شکل روزانه گزارش های زیادی میگیریم از شما که نشون میده قطعی برق زیاد شده و شما با چه دردسرهای ریز و درشتی در زندگیتون مواجه هستید به خاطر همین قطعی های برق. اول بریم چند تا از گزارش هایی رو که شما در این زمینه برای ما فرستادید ببینیم، برگردیم بیشتر راجع بهش صحبت کنیم. اینجا راون دیشب ساعت 19 تا 21 برق نداشتیم، الانم ساعت 9 صبح برق رفته تا الان نیومده. این وضع خمیر هست، اصلا اعلام نکردن، برق قطع کردن. درود بر گزارشگر خوب من و تو. جدا از اینکه روز 2 ساعت برق قطع میکنن، شبم قطع میکنن. اینجا لایجان ساعت 11:30 شب برق قطع. بله، اما در مورد این قطعی برق گسترده عباس علی‌آبادی وزیر نیرو گفته امسال ناترازی برق از 20,000 مگاوات عبور کرده. شرایطی که تحملش قطعاً برای مصرف کننده های خانگی و مشتری های اداری و تجاری خیلی سخته. اما باید بدونیم در یه بخش دیگه کشور خسارت های این قطعی برق جبران ناپذیره. حالا کدوم بخش؟ بخشی که با جون مردم سر و کار داره و تشخیص بیماری هاشون. حسین فاطمی رئیس انجمن متخصصان آزمایشگاه‌های بالینی گفته وقتی نمونه‌های آزمایشگاهی رو به دستگاه‌ها میدیم یه مدت زمانی لازمه تا فعالیت‌های دستگاه تکمیل بشه. حالا اگه بین کار به هر دلیلی دستگاه خاموش بشه تمام تست‌ها از بین میره و خسارت زیادی به بار میاد. او به موضوع تامین برق مراکز آزمایشگاهی در زمان قطعی برق اشاره کرده و گفته ما برای تامین روشنایی مراکز پذیرش از دستگاه‌های استفاده می‌کنیم که با باتری کار می‌کنه و اجازه استفاده از برق ذخیره تا 1-2 ساعت رو به ما میده. اما این باتری ها نمیتونه برق مورد نیاز دستگاه‌هایی که نمونه‌ها رو تست و بررسی می‌کنن رو تامین کنه. برای این کار ژنراتور لازمه که مراکز آزمایشگاهی ما در سطح کشور فاقد این امکاناته. دلیل این موضوع هم تازگی شرایط ما، پیشتر با چنین شرایطی مواجه نبودیم. وزارت نیرو یا شرکت توانیر باید تدابیری اتخاذ کنند که قطع برق زمانی رخ بده که پایان فعالیت ما باشه، مثلا ساعت 16 عصر به بعد. رئیس انجمن متخصصان آزمایشگاه‌های بالینی در ادامه گفته اما این تنها مراکز آزمایشگاهی نیستند که از این روند آسیب می‌بینن. اتاق عمل بیمارستان‌ها و بسیاری دیگه از بخش‌های درمانی هم
اگه فاقد ژنراتور اضطراری باشن همین شرایط رو دارن و با مشکلات جدی مواجه میشن. خب البته این رو همه ما میدونیم که در اغلب شهرها در مناطق مختلف آزمایشگاه وجود داره و هماهنگ کردن اون چیزی که رئیس انجمن متخصصان آزمایشگاه‌های بالینی میخواد کار خب بسیار سخت و دشواریه که قطعی برق ایجادش میکنه. ولی این مشکلات قطعی برق فقط به بخش آزمایشگاهی هم محدود نمیشه. اونطوری که نایب رئیس انجمن فیزیوتراپی گفته قطعی برق فعالیت 4000 مرکز فیزیوتراپی در کشور رو هم به خطر انداخته و روند درمان بیماران رو با اختلال جدی مواجه کرده. در این بین معاون اول رئیس دولت 14 گفته کشور در سال جاری با ناترازی برق مواجه نخواهد بود. ادعایی که به هیچ وجه با واقعیت‌های موجودی که حداقل ما الان داریم می‌بینیم همخونی نداره و خب مشکلات رو نشون میده که بسیار جدیه. اما برسیم به یک تراژدی، به یک روایت تکان دهنده از یک مدرسه پسرانه در شهر ری، جایی که کابوس‌های شبونه چند دانش آموز کلاس پنجمی پرده از راز تلخ برداشت. یکی از این دانش آموزان که با هیجیمی ازش نام بردن فقط 11 سال داره، اما شبها با گریه از خواب میپره. کابوس‌هایی که او و چند همکلاسی دیگه‌اش رو آزار میده ریشه در اتفاقاتی داره که در نمازخونه کوچیک مدرسه‌شون رخ داده. معلم کلاس پنجم به بهانه‌ای که خودش اون رو تنبیه سربازی معرفی کرده دانش آموزان را از کلاس به نمازخونه می برده. تنبیهی که دیگه فقط فریاد و اخراج از کلاس نبوده. روایت ها از آزارهای حکایت داره که مرزهای خصوصی بدن این کودکان رو زیر پا گذاشته. از لمس‌های غیرقانونی تا تهدیدهایی که اونها رو به سکوت واداشته. مادرها میگن اضطراب رو در چشمان فرزندانشون دیده بودن، اما نمیدونستن پشت این ترسا چی پنهونه، تا اینکه اوایل اسفند ماه پارسال خبر مثل موجی بین خانواده‌ها پخش میشه. 9 دانش آموز به مشاوره فرستاده شدن و 6 مادر شجاعانه از آزار فرزندانشون به روزنامه هم میهن گفتن. اما پاسخ مدیر مدرسه چی بوده؟ اتفاق خاصی نیفتاده، نگران نباشید. دوربینی که ادعا می‌کردن توی نمازخونه بوده وجود نداشته و حالا فقط خاطره‌های تلخ در ذهن این پسرها مونده. وزارت آموزش و پرورش گفته موضوع رو با جدیت پیگیری میکنه و هیئت تخلفات در حال بررسیه. اما خانواده‌ها هنوز منتظر عدالتن. اونها میگن معلم از مدرسه اخراج شده، اما این پایان ماجرا نیست. قانون حمایت از کودکان میگه خود کودکان هم حتی میتونن خواستار رسیدگی غذایی بشن. این بچه‌ها شب‌ها با ترس میخوابن و روزا با اضطراب به مدرسه میرن. مادر این دانش آموزی که با هیجیمی معرفیش کردن میگه که فکر میکردیم بچه‌مون در امانه، اما این مسئله خیلی بزرگتر از تصور ماست. ما هم امشب قلبمون پیش این خانواده هاست و امیدواریم که عدالت آرامش رو به خوابهای این کودکان برگردونه. نکته اصلی ماجرا اینجاست که هنوز مدعی العموم وارد داستان نشده و از ایشون هم هیچ حرفی در میون نیست که آیا اصلا میخواد رسیدگی بشه به این موضوع یا نه. ما دعوت کردیم از مزدک اعتمادزاده حقوقدان که همراه ما باشن در میز خبر تا از ایشون بپرسیم. جناب آقای اعتمادزاده، من پوزش میخوام، متأثر شدم از این روایت، واقعا روایت تکان دهنده ای بود. با توجه به اینکه خود قانون هم داره میگه که این کودک ها میتونن برن برای اینکه درخواست رسیدگی قضایی بکنن و خود قانون حمایت از کودکان که مصوب سال 99 هم هست آزار جنسی رو جرم انکاری کرده، به نظر شما توی همچین مواردی مثل همین مدرسه که در شهر ری هست چرا باید ما با تأخیر ورود مدعی العموم روبرو میشیم؟ وقتتون بخیر، امیدوارم خوب باشین. خیلی متشکرم از دعوتی کردین. خدمتتون عرض بکنم در پروسه حقوقی این چنینی ما باید بدونیم که 3 تا قوه توی هر حکومتی میتونیم، در حکومت ایران میتونیم که مراجعه بکنیم. منظور 3 قوه کدوم قوه است؟ یعنی هم قوه قضاییه، هم قوه مقننه و هم قوه مجریه. اینا هر کدوم نهادهای نظارتی خاصی دارن. مثلا شما از طریق همون تخلفات اداری که الان بهش اشاره کردین میتونید که تخلف اداری اون معلم و یا اون خاطی رو بررسی بکنین و مورد تعقیب قرارش بدین.
و از طریق قوه مقننه با مراجعه کردن به نهادهای نظارتیش مثل کمیسیون اصل 90 و به این ترتیب حتی نماینده‌های مجلس میتونیم مراجعه بکنیم و تقاضای تعقیب اون فرد خاطی رو بخواید انجام بدین و میتونین هم به قوه قضاییه مراجعه کرده و از دادستان تقاضا بکنین که اون شخص رو تعقیب کیفری انجام بده، مورد تعقیب کیفری انجام بده. خدمتتون بگم که پس به جز اون تخلف اداری که اون معلم انجام داده، اینجا جرم هم انجام داده و اینجا دادسرای کارکنان دولت و خدمت شما عرض بکنم که دادسرای عمومی از باب اینکه جرم عمومی هم انجام داده میتونه وارد رسیدگی بشه و اینکه حالا برای چی تا الان دادستان تا الان ورود پیدا نکرده اینو من نمیدونم، ولی اگر که این کارو بخوان انجام بدن پدر مادرها خیلی خوبه. من میخواستم از این فرصت استفاده بکنم بگم که این پدر مادرها به کمیسیون حقوق کودک کانون وکلا میتونن مراجعه بکنن که از اونا کمک بگیرن که اعضای خود یعنی از وکیل دادگستری تو ایران تقاضا بکنن که به اونها خدماتی ارائه بده که راحت‌تر و حقوقی‌تر حداقل بتونن با یه همچین شخص خاطی برخورد بکنن و به قول خودمون خیلی متخصصانه‌تر، خیلی درست‌تر، قانونی‌تر اون شخص رو مورد تعقیب و باش برخورد بشه. آقای اعتمادزاده، من یه پرسش دیگه هم دارم، اگه که لطفاً کوتاه پاسخ بدین ممنون میشم. شما موانعی که بر سر ساختارهای قانونی این موضوع هست رو چی می‌بینید و چطور میشه این پرونده ها رو روند قضاییشون رو تسریع کرد، حداقل خانواده‌ها از این موضوع بتونن بیشتر بهره ببرن؟ به نظر من اینجا یه مشکلی که وجود داره، این نظر شخصی منه، ممکنه اشتباه باشه ولی این نظر منه که میگم که اینجا ما کنوانسیون حقوق کودک داریم که خود ایران هم به این کنوانسیون پیوسته ولی با حق شرط، یعنی حقوق اسلامی رو مرجح دونسته، ترجیح داده بهش که بخواد که برخورد بکنه با یه همچین اشخاص خاطی و تو اسلام، تو حقوق اسلام میاد میگه که خب ما نباید اصلا دنبال جرم بریم، نباید بگیم که جرمی انجام شده و اون شخص رو مورد تعقیب قرار نمیدن. با خاطر همین با این دید اسلامی که به نظر من وجود داره تو جامعه ایران، این باعث میشه که پدر مادرها و اون کسایی که متضرر شدن از جرم نتونن به راحتی به صورت خیلی عادلانه تری که به روند امروزه بستگی داره متعلقه بتونن با اون شخص خاطی برخورد بکنن. جناب اعتمادزاده، ما قبلا هم دیدیم مثلا سعید طوسی نامی میاد همین داستان رو داره، یک کلاس قرآنی داره، افرادی که بچه‌هایی که میرن پیش ایشون قرآن یاد بگیرن بخونن به اونها تعرض میکنه، حکومت هیچ برخوردی نمیکنه. روایت‌های مختلفی در طی این سال‌های مختلف داشتیم، چه در مورد دانش آموزان پسر چه در مورد دانش آموزان دختر، ولی هیچ کدومشون برخورد جدی قضایی باهاشون حکومت نداشته. فکر نمی‌کنید که این عدم برخورد حکومت، این که اصلا قانون در این مورد جدی گرفته نمیشه، باعث میشه که تعداد افراد پدوفیلی که داره تو حکومت زندگی میکنه بیشتر میشه، اونا با یه جرأت بیشتری وارد همچین داستانی میشن؟ بله دقیقاً همینی که شما میفرمایین که باعث جری‌تر شدن و باعث تجری جرم میشه، خیلی راحت‌تر میان این کار انجام میدن و میگم من اون عاملشو فقط اون دید اسلامی میدونم که تو جامعه وجود داره و میگم بیشتر دوست دارن که اسلامی به این قضیه رسیدگی بشه، نه به صورت مدرنیزه و به صورت این کنوانسیون‌های بین‌المللی که هست مثل کنوانسیون حقوق کودک به اون روند بخواد رسیدگی بشه. این ترتیب انجام نمیشه و فقط من این موضعش رو به خاطر این موضع فرهنگی اسلامی که تو ایران ریشه گرفته دارم میبینم. خیلی سپاسگزارم از حضور شما جناب اعتمادزاده حقوقدان که در میز خبر همراه ما شدید. خیلی متشکرم از دعوت شما. زنده باشید. اما علاوه بر جنبه حقوقی این ماجرا که خب خانواده ها باید بهش اشراف پیدا بکنن تا بتونن که کمک کنن هم به خودشون هم به فرزندشون، شاید یه وجه خیلی بزرگ این تراژدی بحث روانیش هست برای بچه ها، به ویژه بچه هایی که حالا به شدت آسیب دیدن. به همین خاطر ما امشب از خانم شیما ستاری روانشناس کودک درخواست کردیم که همراه ما باشن تا این موضوع رو از بعد روانشناسی هم ارزیابی کنیم. درود بر شما خانم ستاری.
درود بر شما، امیدوارم که خوب باشین. ممنون، متشکرم. خانم ستاری، این بچه‌هایی که در واقع قربانی آزار و اذیت جنسی واقع میشن، مثل همین دانش آموزان این مدرسه کوچک در شهر ری، اغلب خب با احساسات زیادی روبرو هستن، احساس گناه، احساس ترس، احساس شرم از قضاوت دیگران. به همین خاطر هم اغلب خب سکوت میکنن و ترجیح میدن که صحبتی نکنن. برای اینکه ما بتونیم به صورت فوری و عملی به اونها کمک بکنیم، چه راهکارهایی وجود داره؟ مرسی از نکته‌های ظریفی که اشاره فرمودین در این باره. تمام این نکته‌ها نشانه‌هایی است که بعد از تجربه این رخداد در کودک بارز میشه، همونطور که فرمودین، سرزنش، احساس گناه و این ترسی که اینکه اطرافیان چه واکنشی میخوان به من نشون بدن. اینی که ما چقدر نقش حمایتگرانه به عنوان بزرگسال، حالا والد هستیم، مراقبین اصلی هستیم، حتی اگر از اولیای مدرسه هستیم و از این داستان مطلع میشیم، وقتی نقش حمایتگرانه میتونیم داشته باشیم و به میدان وارد میشیم و بچه احساس آرامش، اطمینان رو نسبت به حمایت ما و حضور ما پیدا میکنه، شروع میکنه به بیان اون فاجعه یا رخدادی که تجربه کرده و حالا اینجاست که خیلی سریع و فوری باید وارد عمل شد تا حمایت‌های اولیه رو داشته باشیم، سطح این آسیب کم و کمتر بشه، که گرچه میدونیم عمق فاجعه انقدر زیاده که جوانب مختلف رو در نظر میگیریم برای حمایت کردن کودک، ولی شبکه حمایتی خیلی سهم عمده‌ای داره حتی در روند درمان و بهبود بچه‌ها یا عزیزانی که در این حوزه آسیبی رو متحمل شد. سپاس از شما خانم شیما ستاری که روانشناس کودک امشب همراه ما بودید. من اجازه دارم یک سوال از خانم ستاری بپرسم؟ درود بر شما خانم ستاری. من میخوام در مورد خانواده هایی که سکوت کردن بپرسم. آیا سکوت خانواده ها در چنین شرایطی رو شما جایز میدونین؟ جایز میبینین؟ به هیچ عنوان مسکوت موندن چنین وقایع تلخی همیشه دامن میزنه به وقایع بعدی و اگر قبل از این هم خانواده‌های دیگه یا افراد دیگه که درگیر این ماجرا بودن سکوت رو میشکستن و صحبت میکردن، داستان به امروز به این جاها و به این فجایع نمیرسید. پس ما باید در اولین قدم سکوت رو بشکنیم، شجاع باشیم، چون همه چیز و همه کس و قانون پشت ماست و اینکه کودک مقصر نیست. مقصر تمام و کمال آزارگریه که به خودش این اجازه رو داده چنین تخطی بکنه. پس قانون از شما حمایت میکنه، لطفاً سکوت رو بشکنید و در برابر این واقعه تلخ ساکت نباشید و حق مسلم کودک رو مطالبه کنید. و یه پرسش دیگه هم بپرسم، تو روند درمانی این کودکان دانش آموزانی که مورد آزار قرار گرفتن فکر میکنین چقدر طول میکشه؟ طول درمان مشخصی داره یا نه برای هر کدومشون متفاوته؟ این سوال بسیار تخصصی و اینکه هر قدری که زودتر این افراد وارد روند و پروسه درمان میشن بهتر و پاسخ نزدیکتره، جواب گرفتن نزدیکتره. ولی نکته دیگه که اگر در طی سالهای عمر هر عزیزی حتی الان بزرگساله و این رخداد رو در کودکی تجربه کرده، لطفاً سکوت نکنه و به دنبال درمانش بره، چون که فقط و فقط درمان گرفتن در این بابت میتونه کمک کننده باشه و مرهمی باشه برای زخم کهنش. پس در مورد بچه‌ها هم همینطوره، هر قدری که این زخم تازه تر، زخم روانی اصطلاحاً، وارد فاز درمان بشین، جدیش بگیرید، پشتش رو بگیرید که این بچه‌ها هیچ آسیب دیگه‌ای جدی‌تر و آیندهشون به خطر نیفته، آسیب جدی‌تری هم نبینن. خیلی سپاس از شما خانم شیما ستاری، روانشناس کودک که همراه ما شدید در میز خبر. ما هم امیدواریم که هرچه زودتر این بچه‌ها هم طول درمانشون، روند درمانشون آغاز بشه، هم خانواده هاشون بتونن به اون چیزی که به عدالتی که حقشون هست برسن. یه قانونی یک روزی در ایران آزاد، مطمئنن که دیگه این اتفاق نمیفته، در همین ایرانی هم که در
چی میگن در ید فعلا متاسفانه جمهوری اسلامی هم یه قانونی ای کاش بذارن که انقدر جدی با این افراد برخورد بشه که دیگه ما شاهد چنین تراژدی های تکان دهنده نباشیم. اون هم در مورد کودکانی که قرار آینده مملکتمون رو بسازن، کودکانی که الان پر از ترسن، در صورتی که باید بهشون امید داد برای اینکه بتونن اون آینده‌ای که قراره بسازن رو با شکوه برامون بسازن. نوبت رسیده به بخش محبوب میز خبر، گزارش‌های ارسالی شما به گزارشگر منتو که مدیا مصور زحمتش کشید. بله، اما شروع کنیم با اعتراضایی که امروز در نقاط مختلف برپا بوده. در گچساران کارگران نفت و گاز مقابل دفتر مرکزی این شرکت تجمع کردند. علی و خواستار چند مورد شدن. یکی این که این کارگرها پیمانی هستند و میخوان که در واقع باهاشون قراردادهای پیمانی دیگه امضا نشه و پیمانکارها رو حذف کنن از این روند. درخواستشون اینه که اونها هم مثل کارمندهای رسمی حقوق و مزایا دریافت بکنن و حقوق و مزایای عقب افتادهشون بهشون پرداخت بشه. اما رئیس این شرکت گفته حذف پیمانکارها چیزیه که نیاز به یه عزم ملی داره و در ید اختیار شرکت نیست. بریم بخشی از اعتراضاتشون رو ببینیم. از سال 97 بازی دادن تا به همین امروز، در حالی که قبل از تعطیلات نوروز آقای نوروزی نماینده بابل علی آباد کتول کجاست کمیسیون اجتماعی، در حالی که ایشون قبل از شروع سال 1404 عنوان کرده بودن با ابتدای سال با شروع سال جدید تبدیل وضعیت انجام میشه، الان خبر جدیدی که گرفتیم دوباره پاس دادن به خرداد ماه. میدونی یکی از دلایل این که این پیمانکارا رو حذف نمی‌کنن چیه؟ دولت با این پیمانکارا دستشون توی کاسه است. به خصوص مدیرای دولتی که خود همین پیمانکارا رو آوردن تو اون پروژه مشغول کردن، فعالیت کردن، دستشون با اینا توی کاسه است، با همدیگه میخورن. بله. این رو روی تجربه شخصی میگم، در پروژه های مختلف حداقل نفتی که من درشون بودم این اتفاق میافتاد متاسفانه و سخته که توی این شرایطی که هر دو طرف دارن منفعت مالی میبرن فکر کنید که مثلا دولت میاد به خاطر کارگرا اون پیمانکار رو حذف میکنه. اما علاوه بر این اعتراضات، امروز بازنشسته‌های تامین اجتماعی هم در شهر اهواز مطابق اغلب یک شنبه ها دست به اعتراض زدن. اونها هم معتقدن که حقوق و مزایاشون اونطوری که باید پرداخت نمیشه و خواستار این هستند که صندوق‌های بازنشستگی ترمیم بشه و اصلاح بشه قوانینی که درش وجود داره. ببینیم با هم اعتراضات این هفتهشون رو.
از اعتراضات شهروندان در نقاط مختلف ایران که بگذریم، یکی از موضوعاتی که مرتب شهروندان و شهروند گزارشگرای ما به ویژه بهش اشاره میکنن موضوع زمینخواری، کوهخواری، جنگلخواری به ویژه در استانهای شمالیه که خب عده‌ای میان بخشی از مراتع و جنگل‌هایی که متعلق به همه مردم هست رو میگیرن و خب درش ساخت و ساز میکنن و ازش بهره برداری میکنن. ببینیم با همین گزارش رو. سلام، خسته نباشید. اینجا ورودی استان گلستان، کوه نیلکوه رو میبینیم که در عرض چند سال کل کوه نابود شده. از این سمت هم که یه سری تا بالای کوه دارن زمین کشاورزی درست میکنن واسه خودشون. هر جای دنیا همچین کاری میکردن، حتی تو کشورهایی که اعدام نداشتن، این مسئولینی که اجازه این کار دادن رو اعدام میکردن. ولی اینجا انگار نه انگار، کلاً کوه داره نابود میشه. بله، اما امروز گروهی از شهروندان ایرانی در نجف آباد در اعتراض به همین جنگلخواری و زمینخواری و کوهخواری یه زنجیره انسانی تشکیل دادن و اعتراض کردن به این اتفاقاتی که داره برای محیط زیست میفته. نه به زمینخواری، نه به کوهخواری، نه به کوهخواری، نه به مرتع‌خواری، نه به مرتع‌خواری، نه به آبخوانخواری، نه به آبخوانخواری. بله، اما در حالی که همه شهروندان و اغلب ایرانی ها معترضن به این شرایط محیط زیستی، برداشت های بی‌رویه آب از منابع زیرزمینی در ایران ادامه داره و خب باعث شده در یک شهر زیبایی مثل اصفهان فرونشست های جدی اتفاق بیفته. گزارشگر بعدی ما از این فرونشست ها در شهر زیبای اصفهان میگه. سلام خدمت شبکه من و تو. اینجا اصفهانه، سمت خانه اصفهان زن نشست کرده تو خیابون و از صبح تا حالا خیابون رو بستن درستش میکنن و اگه ماشین رفته بود داخل سمت خونه ها، تموم این خیابون داره کم کم فرونشست کنه. الان که دیگه فقط اصفهان هم نیست، تقریبا میشه گفتش 2/3 کشور با این مشکل بحران فرونشست مواجهه. دلیل عمده‌ش هم همین عدم مدیریت صحیح آب و آبخیزهای کشور بوده که جمهوری اسلامی تو این 46 سال کلا نشون داد مملکتی که هزاران سال پر از آب بود، هزاران سال با پدیده فرونشست اصلا غریبه بود، تو 46 سال حکومت جمهوری اسلامی به چه روزی افتاد. بله، اما بریم سراغ شهروند تحلیلگرهامون که بسیار زیبا و جدی مسائل روز رو تحلیل میکنن. اولین گزارش ما از شهروند تحلیلگرهامون مربوط میشه به یک ویدیویی که یک شهروندی برامون فرستاده و در واقع خطابش به اونهایی که هنوز هم از جمهوری اسلامی دفاع میکنن. الان که دور مذاکره غیر مستقیمه، منم یه صحبتی با آقایون و خانوم‌های ارازشه داشتم. میگن چرا از غزه و کشته شده ها نمیگی؟ خب کشته های اعتراضات ایران رو که قبول نداریم. حالا فارغ از این که ایرانی هستید یا نه، کشته های آلودگی هوا چی؟ اونم نه. کشته های جاده های داغون و خودروهای افتضاح ملی چی؟ نه. کسایی که از کمبود مواد غذایی میمیرن چی؟ در اثر گرونی و فقر غذای کافی نمیتونن بخورن و بدنشون انواع و اقسام بیماری ها و امراض رو دچار میشه، یا از گشنگی میمیرن. خب اینا هم نه. کسایی که نمیتونن به موقع معالجه کنن چی؟ حتی دندون پزشکی برن به خاطر چرک دندونشون میمیرن چی؟ خب اینا هم هیچی. بس از نظر شما هر حکومتی دلیلی واسه کشتن داره دیگه. البته که حالا بچه ها و جوانایی که قربانی سیاست و جنگ میشن بدون اینکه خودشون بخوان قلب هر انسانی رو پاره میکنه.
مثل کیان پیرفلک، مونا نقیب و غیره. تشکر شبکه خوبتون. اما شهروند تحلیلگر بعدی ما به موضوع مذاکرات پرداخته و اینکه معتقد ایشون که به هیچ کس به غیر از خودمون نباید دل ببندیم و باید اتکائمون به خودمون باشه و همراه و پشت همدیگه باشیم تا بتونیم شرایطمون رو تغییر بدیم. سلام خدمت گزارشگر خوب من تو. من یه حرفی با هموطنم داشتم. میخوام بدونم واقعا چطور میشه که وقتی اسم مذاکرات میان یه عده فکر میکنن واقعا میخواد اتفاقی بیفته یا اتفاق خوبی بیفته. اگه 1% این مذاکراتی که دارن میگن 100% به توافق برسه، هیچ موقع اون دلاری که الان 105 تومن 110 تومنه هیچ موقع نمیاد بشه 40 تومن یا 50,000 تومن. یا اون ماستی که شما داری از مغازه میخرید دونه 50,000 تومن هیچ موقع نمیشه 10,000 تومن قبل. تو ایران از موقعی که اینا اومدن 46 ساله کی دیده که قیمت یه جنس رفته باشه بالا بعد برگشته باشه سر قیمت قبلش؟ هیچ موقع چنین اتفاقی نمیافته. تهران تنها چیزی که میخواد انرژی هسته‌ای رو میخواد متوقف کنه که میدونه اینا عقل درست درمونی ندارن، به انرژی اتمی هم برسن کل دنیا رو نابود میکنن. اگه به اون برسه اونو متوقف کنه میره پی کارش دیگه. دلی واسه من و امثال من نمیسوزونه که بیاد فکر کنید اومده یه جوری انگار واسه ما قدم برداره. انقدر ساده نباشید خواهشن، انقدر زود باور نباشید. هیچ اتفاقی با این مذاکرات نمیافته. آینده سرنوشت ایران دست خود ماست، خود مردم. خودمون باید یه کاری کنیم. چقدر دقیق و درست گفت. خودمونیم که باید سرنوشت خودمون رو تغییر بدیم. خیلی سپاسگزاریم از شما که همراه ما بودید در میز خبر. از شما که گزارشاتون رو برای گزارشگر من تو ارسال میکنید هم بسیار سپاسگزاریم. حتما در گزارشاتون قید کنید که این گزارش رو برای من تو میفرستم. ساعت مکان و زمانش رو هم تاریخش رو هم حتما در گزارشاتون قید کنین که ما بدونیم دقیقاً این ویدیویی که شما برام فرستادین از کدام نقطه این گیتی پهناور هست و در چه تاریخی فیلم برداری شده. باز هم از شما سپاسگزارم. ما در میز خبر به همراه مدیا مصور از حضور شما مرخص میشیم. دوستان ما در سوی دیگر در ادامه در خدمت شما خواهم بود، اما فعلا بریم یک درنگ کوتاهی به قول امید داشته باشیم. با ما رو میگه صبح بخیر. میگه بیا خانه منو بگیریش که اینجا خانه منو نمیگیره. خانه خیلی کار میکنه. یه سلطانی خوب ولدان باشه لطفا، تا اونجایی که میتونم به خودم میرسم. خانم آرایشگر تو موهاتون اصلا خوب رنگ نکرده. بیایید سلام. بخوریم ستاره بختمون بیشتر بشه. چه اتفاقی اینجا افتاد؟ خواستگاری قشنگ امشب مبارکش باد. دوماد نداریم، باید بگردیم دوماد پیدا کنیم. تماشایان عزیز تلویزیون ملی ایران، گنجینه‌ای بی همتا از تصاویر تاریخ معاصر ایران. شاهنشاه در کنار اولیا حضرت ملکه عازم کاخ شاهی بکینگهام می‌شوند. در آرامگاه بنیانگذار شاهنشاهی پهلوی. سفر به اعماق تاریخ با آرشیو من و تو. گزارش رویدادهایی که بر صفحه تلویزیون ملی ایران تصویر شدند. دعا کنید برای سلامت شاهنشاه. فیلم هایی که کمتر دیده شدند و تصاویری که برخی برای اولین بار منتشر می شوند. هیئت وزیران و سناتورها داخل کاخ سنا نزول اجلال می فرمایند. خانم نوشابه امیری از روستامه کیهان، شاهنشاه آریامه در فرودگاه استان ظفار. سفر به ایران دهه‌های 40 و 50. برنامه‌های تلویزیون ملی آنگونه که ایرانیان در همان روزها دیدند. خیلی قشنگ و یک آهنگ خیلی قشنگ. نسخه‌های کامل همانطور که در زمان خود پخش شدند.
شاهنشاه آریامهر ساعت 11:15 پیش از ظهر امروز با هواپیمای اختصاصی از تهران به فرودگاه اهواز تشریف فرما شد. الان صدا و تصویر شما دارید یا ندارید؟ بله. این بار با آرشیو من و تو شما را به قلب تاریخ میبریم. وزنه فیلم همون هیاکل انسان‌های مشقت دیده و یه مقدار زیادی تنفر آور، چون پلیدی و کثافت سر پاشون گرفت. در تعریف آقای ضیاءالدین سجادی یک چیز همیشه ملموس و محسوس با اون هویت ملیه. آیا شما سطح معرفت ایرانی رو میونگینش رو بالا میدونین یا پایین؟ بنده بالا میدونم الان. شما بالا. الو، گوشی خدمتتون، شما سوالی رو می‌خواید مطرح بفهمید؟ مثل اینکه یه تومار خیلی بزرگ این بابا ارائه داده. آرشیو من و تو. بذارید من بیام بالا صحبت کنم، شاید صدا بهتر باشه. بله بچه، قبل از اینکه بریم سر موضوعاتی که می‌خوایم در موردش صحبت کنیم، من بله. می‌خوام یه چیزی رو بگم که امروز توی هاب تینا و علی بله. همزمان با اونا بزرگترین گرد همایی در حمایت از شاهزاده رضا پهلوی در واشنگتن دی سی آغاز میشه. تینا و علی قراره که در موردش صحبت بکنن و همینطور پخش زنده قراره داشته باشن از اون گرد همایی. بله بله. و کل برنامه رو یه تیکای کوچیکشو قراره پخش کنیم. حالا دیگه تصمیمش با هاب خودشونه که چه جوری، ولی ما نمیتونیم تصمیم بگیریم. نه دی اینو هر هابی برای خودش تصمیم میگیره. ما از الان براشون اینجا ما خود مختاریم. من میبینم مردم چی میگن همون کارو انجام. در هر صورت خوبیش اینه که حالا چه تیکه چه کامل اینه که قراره که پخش زنده داشته باشن از اونجا. پس حتما یادتون باشه که بمونید و ببینین اونا. منم جا داره که یه بار دیگه تشکر کنم از تمام کسانی که دارن گیفت به همه هموطنشون هدیه میدن، از خانم مرزیه، خانم فرح، آقای سیا و آقای حمید. واقعا امروز دم همتون گرم. مرسی. بله. خب بچه‌ها، این چند روز دوباره مثلا من امروز داشتم با ایران صحبت می‌کردم، گفتن که دوباره قطعی برق ما شروع شده و مثل که توی عید یه 2 هفته‌ای به مردم نفس داده بودن، تایم داده بودن که نفس بکشن. چون آخر هفته تعطیلات. آره، احتمال داره پاشون از روی سیم برداشته بودن. و یه موضوعی من توی روزنامه‌های داخلی ایرانم دیدم که برام جالب بود، این بود که ساعت رسمی ایران کشور در سال تغییر نمیکنه. خب اینجا مثلا 1-2 سال تغییر ندادن، نه، یک بار چند وقت پیش تغییر ندادن. از دوره احمدی نژاد شروع شد. احمدی نژاد بحثشو آوردن فکر کنم یه بار اجراش کردن. و دلیل اینکه این کارم کردن به خاطر این بود که زمان نماز خوندنشون اختلال درش ایجاد نشه. به این دلیل اومدن مصرف انرژی حالا بره بالا، مردم انرژی نداشته باشن اینا. حالا اون موقع که به این بحران نخورده بودن، ولی خب پس لرزه های همون بحرانه. و بعد در دوره روحانی آنناف بود، یعنی بود نبود. در دوره رئیسی دوباره نبردن جلو و الان هم که و اتفاقی که افتاد دیگه اومدن اینو از دست دولت هم گرفتن، الان تو دست مجلسه. در واقع مجلس باید رأی بده که آیا ساعت رسمی کشور تغییر بکنه یا نکنه. اعضای دولت الان رأی دادن که تغییر بکنه، لایحه رو فرستادن به مجلس. کمیسیون انرژی مجلس گفته که ما در حال بررسی هستیم که آیا تاثیر داره این 1 ساعت در کم مصرف کردن انرژی یا نه. پس اگه بردنش احتمالاً میخوان نه، همچنین من زیادم مجلسی که قالیباف رئیسشه، من زیاد بهش امیدی ندارم که بخواد منطقی چیزی بحث کنه و چیز بکنه. ولی این یک نمونه‌ای که اولین بار سال 1916 در آلمان این کار کردن که 1 ساعت رو بردن جلو و بعد کشورهای اروپایی، انگلستان و آمریکا هم پیوستن در واقع به این نظریه. و خیلی در فصل تابستان که روزهای طولانی تری داره کمک میکنه که خب دیگه لازم نیست که آدم مثلا چیز بکنه، کمک میکنه که انرژی کمتر مصرف بشه. امیدوارم که حالا میگم من که میگم این چیزی که شما داری میگی، من حدسم اینه که احتمالاً قراره یه تغییری بدنش و باز میخوان شاید چه میدونم ذهن عوض کن. عزیز هستش که تو فکرت آره. شاید آخه نمیشه الان هفته دیگه فروردین تموم میشه. یعنی شما بعد از 1 ماه از اینکه سال جدید شروع شده داری تصمیم میگیری، فکر در واقع قبل عید این فکر رو میکنه این کار من باید انجام بدم یا نه. یعنی 1 ماه عقب هستی الان از زندگی، احتمال زیاد خیلی بیشتر از این عقبی. ولی اینکه
الان داری میبره، حالا اینو به تصویب بشه، شاید 1-2 هفته طول بکشه، احتمال خیلی زیاد، یکی احتمالی شاید خیلی زیاد تابستون تموم آره تابستون تموم شد، خب حالا تموم شد، بزن سال بعد ما این کارو که نیستیم دیگه سال بعد نمیدونم، امیدوارم نباشن. نیستیم دیگه، اونا نیستن، ما هستیم، اونا میگن ما که نیستیم، حالا دیگه بذار مردم خودشون فکر کنن. آنا اصلا کلا به نظر تو از لحاظ اقتصادی هم این که ساعت رو ببرن جلو اینا تأثیری داره؟ حالا بعد اون تیم که داره تخصصی بررسی میکنه ببینه که واقعا چقدر روی مصرف، چون اون میزانی که مصرف میشه تو ساعتهای اوج اون به هر حال سر جاش هست، منتها مسئله اینه که دمای هوا مثلا چقدر مردم چقدر بیشتر کولر استفاده میکنن. دقیقاً آره. اما به نظر من انقدر مشکل انرژی و برق تو ایران شدیدتر از این قضیه است، یعنی این میتونه خیلی یه مسکنی باشه، حالا یکم یا قطعی برق رو کمتر بکنه یا فشار رو یه مقدار از روی مدار کمتر بکنه، ولی مشکل اساسی که ما داریم همچنان سر جاش خواهد موند، یعنی تامین نکردن انرژی و اینکه مصرف انرژی ما دقیقاً کجا داره اتفاق میفته. به نظر من اگر که یکم بررسی بکنن ببینن که مصرف کننده های انرژی در کجا دقیقاً، آیا اونا اصلا خانوارها هستن یا اینکه بعید میدونم واقعا خانوارها باشه. من این همه سال واقعا یعنی تمام خانواده ها داشتن اینقدر مصرف میکردن، شاید یک سری آدم ها باشن که مصرفشون زیاد باشه ولی فکر نمی‌کنم در اون حدی باشه که یعنی ممکنه شاید شرکت ها، کارخونه ها، نمیدونم ادارجات، یه چیزای دولتی، یه کارهای دیگه شاید داره انجام میشه که ما خبر نداریم اونقدر. چند سال پیش مثلا داشتن میگفتن بیت کوین دارن ماین میکنن. آره اون یکیش بود که من میشنیدم. آره و اینکه در نظر من این همین که ساختار زیر ساخت‌های در واقع تامین انرژی رو نتونستن تامین بکنن، بازسازی بکنن، توسعه بدن، اصلی ترین دلیلش همین میتونه اون باشه. از نظر سمت عرضه انرژی باید ببینن که چطوریه که ما با این همه منابعی که تو کشورمون داریم که میتونه برق تولید بکنه چرا اون منابع پاسخگو نیست، پس یه مشکلی تو زنجیره تولیدش هم هست. حتما، یا شاید هم دارن میفروشنش یک جای دیگه که ما خبر نداریم. بچه‌ها الان توی روزنامه هم‌میهن در این رابطه نوشته شده بود، بعد یه مصاحبه با علیرضا کلاهی صمدی رئیس کمیسیون صنایع اتاق بازرگانی تهران کرده بود که ما گفتیم الان این لایحه رفته دولت. حرف جالبی زد، نوشته که قطعا با تغییر ساعت صرفه‌جویی ایجاد می‌شود، اما نمی‌دانم چرا نمایندگان مجلس اصرار دارند که علم و محاسبات را کنار بگذارند و با نگرش عقب مانده به این موضوع نگاه کنند. ما با ناترازی‌های جدی روبرو هستیم که سالانه در بخش صنعت بالای 10 میلیارد دلار خسارت به کشور تحمیل میکنه. یعنی حتی اگه این ناترازی‌ها از این طریق، این تغییر ساعت جبران شود، بازم ما کار داریم انجام بدیم. و خب دیگه ببینید این رئیس کمیسیون صنایع اتاق بازرگانی تهرانه، یعنی تمام اون کسایی که در رابطه با این توی صنعت مسلماً اینقدر آدمای متخصص ما کشورمون داره که حتما اومدن صحبت کردن. حالا شما میبینید در خارج از کشور داره صحبت میشه، همیشه در داخل هم ما خیلی افراد متخصص داریم و افسوس که واقعا یعنی مطمئنا اگر اراده بشه و اگر خواسته بشه حتما راه هست و براش آدم‌های متخصص هست، ولی حتما دلشون نمیخواد این اتفاق بیفته. امکان نداره در کشوری که باد داره، آب داره، به حال در حدی که بخواد کار خودش رو بندازه و گرما داره، اون زمین‌هایی که وجود داره، آره یعنی امکان نداره. یعنی اصلا یه ملت ایران رو بردن زیر بار تحریم‌های هسته‌ای، گفتن ما می‌خوایم صلح آمیز برق تولید کنیم، بوشهر رو فلان بکنیم، اینا بکنیم. الان اصلا چی شد؟ پس اون انرژی هسته‌ای که میگین صلح آمیزه و فقط در راستای صنعتی می‌خواین ازش استفاده کنیم و این همه تحریم‌ها تحمیل کردیم به زندگی مردم، نتیجهش چی شد؟ و خب جالبیش اینه که نماینده‌های مجلس قرار نماینده‌های مردم باشن و منفعت مردم استان
اقتصادی مردم خودشون رو در نظر بگیرن. ولی متاسفانه چون شایسته سالاری نیست و بیشتر جای مهر توی پیشونی اهمیتش بیشتر از اینکه تو چه تخصصی داری چه تفکری داری، برای همین آدم‌هایی انتخاب میشن و وارد مجلس میشن که در راستای منافع نظام هستن، نه در راستای منافع جمعی و منافع ملت. آره، یا در بهترین حالت منافع همون گروهی که بهشون رأی دادن، نه کل کشور. من این چیزی که شنیدم از یه چند نفری که به هر حال کارخونه دارن و اینا، بهشون از 1 ماه قبل اعلام کردن که ما از الان به شما داریم اخطار میدیم، حواستون باشید. آره، حواستون باشه از اردیبهشت برقی دیگه در کشور وجود نخواهد داشت. و اینا گفتن خب ما خودمون میریم به هر حال نیروگاه از خورشیدی خواهیم داشت و خودمون سعی میکنیم برقو تولید کنیم. گفتن اوکی، اگه اون کارو میکنید باید برقو بدید به ما، نه به ما به شما یه چیزی رو تحویل میدیم. یعنی حتی اون چیزی که اون طرف خودش میگه من به عنوان کارخانه دار قرار این کارو بکنم که بتونم صنعت رو بچرخونم، میگه نه، اون رو هم اگه درست میکنی بده به من تصمیم میگیرم چقدرشو بتونم و بقیه رو به بقیه کشور بدم. ولی اینی که از الان اخطار رو دادن دیگه، خیلی واضح دارن به کارخانه دارها میگن از اردیبهشت برقی وجود نخواهد داشت در مدار. این خودش خیلی ترسناکتر میشه و هی داریم ما میریم به فصل گرما و امیدوارم که فاجعه‌ای رخ نده. چقدر بی‌پروا هستن که اینو دارن میگن دیگه. آره، مثلا خیلی راحت میگن ما برق نداریم بدیم به صنایع، تموم شد. بعد جایی که داره میگه من هزاران نفر آدم داره زیر دستم کار میکنه، میگه من با زندگی اینا رو بچرخونم، درسته خودم من باید پول در بیارم، ولی خب به هر حال یک چرخه‌ای در یک قسمتی از کشور که قراره به چرخونه قسمتی از صنعت یک کشور. ببین امیرعلی، حالا این تازه یک کارخونه است. ببین شما چه عالمه کارخونه دیگه است. من یاد یه چیزی من یه دوستی داشتم البته اینجا که خونه‌ای که خودشون درست کرده بودن و اینا می‌خواستن از آب بارون دستشویی که بیرون از خونه تعبیه کرده بودن و آبش رو تامین کنن خودشون. یعنی یه سیستم فیلترینگ اینا گذاشته بودن. بعد تیمز واتر، یعنی اون کمپانی آب، یکی از شرکت‌هایی که چون شرکت خصوصی وجود داره، آره، اجازه ندادن. گفتن که شما نمیتونید خودتون سر خود این کارو بکنید و حتما باید اونام همین حرفو بهش زده بودن که برای تامین آب خونه خودتون یا هر چیز دیگه‌ای هم شما باید با شرکت آب و برق. ولی مثلا واسه برق من میدونم که در همینجا و حتی در مثلا کشورهای دیگه مثل آلمان دیدم که مثلا به شما میان شما راغب میکنن که اگه دوست داری شما این کار بیا انجام بده، ما برات سولار پنل میذاریم، راهو در واقع هموار میکنن. شما برای خونه تو یه چیزی رو برای خودت تامین میکنی، هر چی که داری اضافه میاره میدی به مدار. و یک درآمدزایی هم حتی بهت کمک میکنه که بکنی، به علاوه اینکه حالا شاید یک شارژ کوچیکی هم شما رو بکنه. ولی این راهها وجود داره که شما انگیزه بده که راههایی هستش که خودت میتونی برای خودت و حالا به جیب خودت فکر کنی و شاید به کشورت هم کمک کنی. یه چیزایی که حالا در آینده میشه واقعا ساختش. در حالا که ما هنوز در خمه یه پیچ کوچه هستیم برای اینکه نیاز روزمره مردم رو بخوان تامین بکنن، اونم برق روزمره است و نمیتونن. یه خبر دیگه ای که خیلی این روزها داغ شده و خیلی خب ما توی اخبار در موردش میبینیم، اونم تعرفه هایی هست که دولت ترامپ تصمیم گرفته که حالا برای روی کالاهای مختلف برای سراسر کشورهای دنیا، حتی اونجایی که پنگوئن‌ها زندگی میکنن هم تعرفه بزنن. گذاشته یعنی آره، برای دیگه حالا برای همه جا بوده گفته دیگه همه رو به یه چش نگاه کنی. حالا پنگوئن‌ها تخم میذارن دیگه. چون خواستن تخمشون صادر کنن به آمریکا، ولی در هر حال ولی خب خیلی بحث و گفتگو در مورد زیاد، مخالف زیاد داره، منتقد زیاد داره، موافق زیاد داره. بعضیا میگن در راستای اهداف ملی آمریکا دارن این کار میکنن. در خود آمریکا منتقدان زیادی داره. ما امروز آنایتا رو داریم اینجا که قراره برامون بیشتر توضیح بده. آنایتا، اول قبل از که این بحث رو بریم وارد تعرفه های آمریکا بشیم، من ازت بپرسم مثلا این تعرفه ها چیه که دولت ها روی وارداتشون میذارن؟ آره، خب تعرف یه سیاستیه که دولت‌ها مثل مالیات میمونه به نوعی برای واردات. حالا توی این مورد به این معنیه که هر کالایی که قرار وارد اون کشور بشه از کشورهای دیگه یکم به قیمتش افزوده میشه و اون ما به تفاوتش میره به دست دولت، یعنی به نوعی درآمده برای دولت چی کار بکنه باش؟ یعنی فقط درآمدزایی هم داشته باشه یا بعدا میتونه یک جای دیگه هزینه‌اش بکنه در مثلا
در راستای تولید همون کالا تو کشور خودش. خب من چون به عنوان شهروند میپرسم آره. واقعا اینا خب هر دولتی تو بودجه بندیش متفاوته که اون درآمدو چطوری خرج میکنه. درستش اینه که اون درآمدی که با یه هدف خاص کسب میشه توسط دولت واقعا برای اون هدف خرج بشه. برای همون درستش آره، ولی خب عملا این اتفاق در واقع در دنیا هست این اتفاق بیفته یا خب که یا نزدیکش باشه حداقل، یا خود آمریکا که داره این کار میکنه واقعا خب حتما داره. خب باید ببینیم چون هنوز که اتفاق نیفتاده که ولی مثلا کشورهای اسکاندیناوی فکر کنم کشورهایی هستن که مالیات پرداخت کننده های مالیاتش راضی ترین ها هستن از پرداخت مالیات. ما که خیلی ناراضیم. من که خیلی ناراضیم از پرداخت مالیات. بعد دیگه دوری بار دیگه مهاجرت. فکر کنم یه بار یه پژوهشی شده بود که نظرسنجی کرده بودن از شهروندای کشورهای مختلف که چقدر شما راغب هستین به پرداخت مالیات و کشورهای اسکاندیناوی جزو برترینا بودن، چون مردم میگفتن واقعا ما میبینیم نظام آموزشیمون خوبه، نظام سلامتمون خوبه و اینا. حالا بریم سر طرفهای آمریکا. چی شد که اینجوری شد؟ کلا خب وقتی که طرف واردات وضع میشه تو هر کشوری با یه سری هدفهای خاص وضع میشه که عموما هدفها اقتصادی هن. بعضی از هدفها سیاسی میتونه باشه، حالا استراتژیک باشه یا عمومی باشه. توی آمریکا خب دونالد ترامپ به عنوان کسی که از در واقع حزب جمهوری خواه اومده خب یه سری دید خاص داره بیزنسمن کامل به عنوان بیزنسمن و به عنوان کسی که از طرفداری حزب راستگرا هست یه سری اولویت هایی داره. مثلا نمیخوان وابسته باشن به کشورهای دیگه در تولید، میخوان امنیت ملی وجود داشته باشه و میخوان که لزوما ضد جهانی شدن نیستن ولی میخوان که کشور خیلی با ریسک سیاسی مواجه نباشه. یه زمانی اگه یه کشوری کالایی که داره تولید میکنه رو عرضه نکنه به آمریکا، مثل همین اتفاقی که در روسیه و اوکراین افتاد، جنگ شد و کل دنیا رو تحت تاثیر قرار داد. اینا میگن حالا ما میخوایم یه کاری بکنیم که هیچ وقت اونقدر شوک بهمون نده. آره، یا یکم مقاوم باشیم نسبت به اون شوک. و یکی از مهمترین دلیلا که اینو در واقع جیدی ونس گفته بود این بودش که ما جهانی شدیم به خاطر اینکه به ما گفتن تجارت باعث میشه که بهره‌وری افزایش پیدا بکنه، تنوع کالا افزایش پیدا بکنه و یک سری مزیت‌هایی برای اقتصاد ما داره و نوآوری میتونه انتقال پیدا بکنه بین کشورها و از این چیزا. اما چیزی که تا الان مشاهده کردیم اینه که نه تنها اون بهره‌وری افزایش پیدا نکرده، نوآوری افزایش پیدا نکرده، بلکه رقابت هم بین صنایع کم شده و ما به یه نقطه‌ای رسیدیم که دیگه خیلی از کالاهامون تو آمریکا تولید نمیشه، داره توی یه کارخونه‌ای توی یه روستایی توی سریلانکا یا چین تولید میشه و ما این که اون تکنولوژی رو انتقال دادیم به اون کشور. به خاطر اینکه حین تولید اونا تکنولوژی رو یاد میگیرن. حالا یه سوال همینطوری میپرسم، وقتی که آمریکا تکنولوژی رو انتقال داده مثلا به سریلانکا یا به همین هند که مثلا داره برشان آیفون میزنه، آیا خب وقتی خودش باز داره میگه اگه کسی از من اینو خرید باید به من تعرفه بده، پول بیشتری بده، مالیات بیشتری بده؟ نه، برعکسه، میگه که اون کالاهایی که کشور دیگه تولید میشه و میخواد وارد آمریکا بشه باید مصرف کننده تعرفه میده روش. یعنی حتی اگه مصرف کننده میده. حتی مثلا میگم مثل آیفونی که مثلا توی هند تولید میشده الان برگرده تو خود آمریکا باید من مصرف کننده بهش بیشتر پول بدم. آره، این با اینکه پروداکت هنوز آمریکاییه مثلا. آره، حالا الان به طور خاص گوشی‌های هوشمند رو حذف کردن برای مدت کوتاهی از تعرفه ها، ولی در کل بله اینطوریه. مثلا میگن که ما خط تولید یه برند آمریکایی لباس مثلا تولیدش داره در سریلانکا اتفاق میفته. اون لباس وقتی میاد عرضه میشه توی آمریکا دم مرز، یعنی موقع خرید اون تعرفه واردات بهش میخوره. و حالا یه چیزی در همین رابطه خیلی اومدن حالا ویدیو ساختن به کمک AI و اینا. چین و آمریکا هم که دیدیم که یه دعوایی بینشون صورت گرفته که این چیزی که داریم میبینیم اینا چینی‌ها برای آمریکایی‌ها ساختن. میگن که اگر ما تولید نکنیم و تولیداتون روی ما نباشه، آمریکایی‌ها هستن که باید برن کاری که
کارگرهای چینی در واقع انجام میدن رو انجام بدن که حالا هر کسی خب بالاخره میگم یه روز بلند میشن 100% میذارن، 125% میذارن، 140% میذارن. ولی آناهیتا توی خود آمریکا حتی اون کسایی که به قول جمهوری خواه هم هستن منتقدان این تعرفه ها هستن. حرف اونا چیه؟ چرا اونا منتقدن؟ یکی از دلایل اصلیش اینه که اگه واقعا حالا هدفهای سیاسی شو جنگ تعرفه‌ای با چین و ایناشو بذاریم کنار، یعنی اون جنبه سیاسی شو اگه بذاریم کنار، جنبه اقتصادیش افزایش تولید و تقویت زنجیره تولید در داخل یک کشور یک فراینده یه روزه نیست که با یه سیاست تعرفه که قیمت یک کالا رو برای مصرف کننده میبره بالا یهو تغییر بکنه. تقویت زنجیره تولید و بهبود اون روند در یک کشور یک زمان بسیار طولانی رو میبره و مؤثرتر از تعرفه واردات در واقع سیاست‌های داخلی روی این مسئله. من مثال اگه بزنم، زمانی که توی ایران جمهوری اسلامی برای حمایت از خودروهای داخلی سایپا و ایران خودرو اومد واردات گذاشت روی ماشین‌های خارجی، تعرفه واردات گذاشت. تعرفه واردات فکر می‌کنم یه زمانی 100%، 90% اینا بود، چه بسا بعداً بیشتر هم شد، حالا عدداشو دقیق نمیدونم. این مسئله قیمت کالاهایی که اون ماشینایی که میومد و خیلی برد بالا، داخلی رو هم برد بالا و در عین حال بهبود پیدا نکرد کیفیت اون خودروها، بدتر شد. آره. چرا؟ به خاطر اینکه این مسئله میاد رقابت کالای داخلی رو با کالای خارجی به نوعی ضعیف میکنه، یعنی یه مزیتی میده به کالای داخلی، بنابراین اونا دیگه لزومی برای رقابت نمیبینن یا کمتر میبینن و خیلی سعی نمیکنن بهبود پیدا بکنن. اما بجز اون اینکه یه کالای قیمت تمام شدهش برای تولید توی چین خیلی پایینه، یه دلیلی داره که خیلی پایینه. نیروی کار مهارت تولید سریع و با کیفیت، حالا نمیگم چین با کیفیت تولید میکنه، هر کشوری که تعدادی که میتونن در دقیقه یا مثلا درست، ولی خب این قدرت هم به چین نمیده که مثلا همین بخواد یهویی، چون میدونی من به حکومت‌های کمونیستی خب هیچ اعتمادی ندارم و معتقدم که یهو امکان داره که تصمیم بگیرن یه کاری بکنن که میدونی اون موقع، چون اگه خیلی وابسته باشه به واردات از چین، حالا آمریکا کشور بزرگی مثل آمریکا، خب این امکان داره براش یه مشکل ساز بشه. بله. فکر نمی‌کنی اینجا مثلا بتونه بهشون کمک کنه؟ خب دقیقاً هدفشون هم همینه دیگه، به خصوص توی 3 تا صنعت خاص. هدف آمریکا اینه که هیچ وابستگی نداشته باشه در تولید به کشورهای دیگه، که یکیش صنایع داروییه، یکی سمی کانداکتورها یا نیمه هادی ها هستن و یکی دیگه هم خودروه. این 3 تا حوزه رو اعلام کردن که میخوان مستقل باشن تو. ولی خب چندین سالم طول میکشه که به این برسن. خیلی طول میکشه، یعنی با اینکه به هر حال کشور آمریکا مثلا در صنعت دارو یک کشور پیشرفته محسوب میشه، همچنان خیلی واردات خیلی پیشرفته. آره، ولی همچنان خیلی واردات از اروپا دارن. الان تعرفه 20% که گذاشتن رو اتحادیه اروپا، خب این قطعا رو قیمت داروی آمریکا تاثیر میذاره. آیا این باعث نمیشه که مثلا میگم الان کشورهای حالا مثل اتحادیه اروپا یا خود چین و بقیه جاها بیان یه دفعه حالا میگم لج کنن، همشون که الان دارن میکنن واقعا. مثلا من یکی از مسئولای چین رو دیدم با شبکه 4 اینجا داشت صحبت میکرد، گفتش که آمریکا مهمون ما باشه، اصلا هر کاری دوست داره بکنه، ما یه کشوریم که 5000 سال قدمت داریم، همیشه از تمام چیزامون در اومدیم. یعنی داشت میگفتش که حالا شما برید چند میلیاردم جمعیت دارن؟ 4 میلیارد 1.5-2 میلیارد باید باشه. نه رفتن بالا. چقدر 1 میلیارد بود. من فکرم الان مثل باکتری هند الان نزدیک 1 میلیارد. بعد بیشتر و صحبت این بودش که ما تنها یک کشور نیست که قرار باشون بیزنس کنیم، ما کل بقیه دنیا هستن. من اینو دارم میگم اگر اومد و زد کل دنیا با هم دیگه دست به یکی بکنن، بگن آقا ما فقط می‌خوایم با همه کار کنیم غیر از آمریکا، که نمی‌کنن. به حال آمریکا یه ابرقدرته، یه مقداری سخته، چون به حال همه چی فکر کنم همه به هم دیگه وابستن یه جوری. ولی اگه این اتفاق بیفته، چه اتفاقی برای آمریکا قراره بیفته؟ آیا مثلا چیزی هستش که کارشناسا، حالا کسی مثل شما که حالا تو این بازارها به قول مالی رو دارین چک می‌کنین، به نظرم
اینا رو مانیتور کنی و بدونی که آره مثلا یا صحبتایی هستش که مثلا چه اتفاقی میفته؟ آره خب یه مسئله تو نحوه طراحی خود این تعرفه ها هست که درسته که الان انقدر جوک هست راجبش که این فرمول این که اینا محاسبه کردن یه فرمول ساده است که تراز تجاریشون اومدن تقسیم بر 4 کردن گفتن اینه، ولی یه چیزی که هست اینه که یه لیست 37 صفحه‌ای هست از کالاهایی که معافن از تعرفه واردات و اینا رو اگه لیستش رو نگاه بکنیم اون کالاهایی هست که آمریکا خودش یا نداره یا مواد خام تولیدشه یا نهادهای وسط زنجیره تولیدشه که ریسک براش بخواد که آره دقیقاً و اینا معافن و خب شاید یه دلیلی هم که اینقدر تعرفش روی ایران کمه 10% در حالی که مثلا اسرائیل 17 اروپا 20 اینه که اون کالاهایی که از ایران میره آمریکا حالا پسته و زعفرون آره کالاهایی که اصلا تولیدش حالا تو آمریکا خیلی ربطی به صنعت و اینا هم نداره. آره بنابراین یکی این مسئله است که خب اقتصادش رو فلج نمیکنه اون تعرفه ها. یه مسئله دیگه اینه که واقعا چقدر ممکنه که همه کشورهای دنیا بیان بر علیه آمریکا با هم. الان صحبت بیشتر همش تلویزیونی و مجازیه. آره همچین مجازی هم مثلا من یه جور کل شده بین هم دیگه که حالا تو اگه این کار کنی من نمی‌کنم. دیروز بود یا جمعه بود که برای استیل توی UK چون بریتانیا یکی از واردات عمده‌ای که با آمریکا داره فلز استیل، برای همین رو تعرفه‌ای که روش گذاشته بودن دولت اومده بود یه جلسه فوری گذاشته بود برای اینکه بدونه، یعنی نمیخوان باهاش سرشاخ بشن در واقع، میخوان براش یه راه حلی پیدا بکنن که نه سیخ بسوزه نه کباب بسوزه. و اینجا هم توی انگلستان اون کسایی که طرفدار جدایی انگلیس از اروپا اتحادیه اروپا بودن، یعنی در مورد برگزیتیا خوشحالم، میگن ببینین الان اروپایی‌ها باید 20% تعرفه بدن، ما باید 10% تعرفه بدیم، ما داریم کمتر تعرفه میدیم. رابطه انگلیس و آمریکا همیشه متفاوت‌تر از بقیه شاید بوده. یه مقداری شاید خب اگه جزء اتحادیه اروپا می بود انگلیس رو این اتفاق شاید یک مثلا یک معافیتی برای انگلیس میذاشت شاید. خیلی تئوریسینه، خیلی اهل فکر توته هم همیشه الان پرسشگری زیاد میکنی. الان حالا واسه کل کشورهای اتحادیه اروپا یه جور تعرفه گذاشته دیگه، نمیدونم اگه برگزیت اتفاق نمیافتاد چی میشد. ولی یه مسئله دیگه هم اینه که این تعرفه ها خیلی بسته به تراز تجاری و اینکه دقیقاً چه موادی هست که داره تجارت میشه بین این دو کشور اعمال شده، یعنی اونو در نظر گرفتن وقتی که تعرفه رقمش رو تعیین کرد. و تو گفتی که تلفن‌های هوشمند الان شاملش نیستش. من یه خبری رو شنیدم، این صفحه‌های اینستاگرامی که هستش الان هزاران صفحه هم هستش که هر روز میان بریکینگ نیوز اینا میدن و نوشته بودش که شرکت اپل قبل از اینکه تعرفه اجرا بشه 5 تا هواپیما پر از محصولات خودش رو از چین و هند وارد کرده گذاشته تو انباراش برای اینکه نخواد این اتفاقش بیفته. میگم جالب بود برام. توی این دنیا درسته که هر کشوری باید منافع خودش رو در نظر بگیره و اینا، ولی خب بالاخره ما انسان‌هایی هستیم که زنجیره‌وار نمیتونی. جمهوری اسلامی یا کشورهای کمونیستی دیوار میکشن دور خودشون، از بازار آزاد جدا میشن و ما ببینیم چی برای خودمون این روابط انسانی حالا جدای از صنعت و اقتصاد و اینا ببینیم که چجوری میتونیم با هم دیگه کنار بیایم. اما امیرعلی بله رسیدیم به مهمان برنامه. بله مهمون برنامه‌مون. مهمون داریم چه مهمونی؟ بله من خواستم بگم که مهمون برنامه من خودم یکی از کسایی که در گذشته خیلی پیج ایشون رو ناخواسته خب تو اکسپلور اینستاگرام هم میومد، همیشه چک می‌کردم و فراموش هم می‌کردم همیشه دنبالشون بکنم، به خاطر که همش اینطوری بودش. خب این هر روز میومد و فکر کردم این من دنبالشون دارم میکنم و خب کانتنتشون خیلی کانتنت جالبی بود. ایشون یک قصابی خیلی معروفی دارن در شهر تورنتو و خیلی این روزها به نظر من محبوبیتشون داره بیشتر میشه و تمام چیزی که من دارم میبینم به خاطر اینه که نوع ارائه اون کانتنتی که محتوایی که دارن ارائه میدنه. من یک ویدیو کوتاهی هستش قبل از اینکه ایشون بیان و باشون صحبت کنیم به عنوان مهمانمون، یه اون ویدیو رو کوتاه رو تماشا کنیم، برگردیم با هم دیگه و بیشتر با ایشون صحبت کنیم و بیشتر آشنا بشیم با آقا احد عزیز. این چاقو میبینی؟ این مال ایران عزیزم. این میبینی؟ این عین سنگه. من همه گوشتر که دارم بیوسم کنم حتی دستم هم آوردم جلوتر رو تیغه که قشنگ مشخص بشه. این میشه لام فلانک
این میشه ویل شولدر، قلبگاه گوسفند، سردست گوساله. مثلا 1 کیلو از این 1 کیلو از اون کباب کوبیده رو 3-4 بار چرخش کنید، نمک فلفل پیاز، هلو برو تو گلو، لذتشو ببرید. شیراز که بودیم میگفتن احد این گوشت رو واسون، یعنی گوشت رو بدون استخون کن. ولی معمولا من بچهای جای دیگه که الان اومدن همکاری با هم دارن، مار شیراز نیستن، میگن گوشت رو بیخس میکنیم. یه بره رو امروز آوردیم خورد کنیم، قشنگ تکه تکه هاشو بگیم برای چیه، میندازی زیر این قلبه، دل و جگر رو قشنگ در میاد. اگه جایی دیدید دارید زور میزنید، یعنی اون کار رو اشتباه دارید انجام میدید. رون میتونید خورشتی خوشگل درست کنید، دوربرش هم با یه خورده گوساله چرخ کنید، قشنگ خوردشون کنیم که بریم بعدش هم بپزیم لذت. بله، سلام آقا، امیدوارم خوب باشید. خیلی خوشحالیم که تو برنامه امروز سلام. من و توهاب هستین. من خودم که از طرفدارای کارهایی که دارین انجام میدین هستم. خواستم بگم شما که از قدیمی ترین قصابی‌های تورنتو به اسم پرژیا میت رو دارید و خیلی دوست داشتم بدونم که شروع کارتون و مسیرتون مثلا چطوری بوده. و باز هم یه بار دیگه خوش آمد میگم بهتون که توی برنامه موضوع دارید. ممنون امیر جون که اول که این چند صبح به من دادید که بیام تو خونه‌های مردم عزیز، مردم مهربون. مرسی. و خیلی خوشحالم که الان باهاتون دارم صحبت میکنم عزیزم. اتفاقا ما 1-2 بارم تو فیلم‌های برنامه بفرما شام اومدن اینجا از ما فیلم برداری کردن. بسیار عالی. و تو خود بفرما شام اینو جونم امیر جون سوالتون رو می‌خواستم بگم که این مسیر راهی که شروع کردین و رشد فروشگاهتون، یعنی من حالا یه سری ویدیو کوتاه هم دیده بودم، ولی اینطور که اصلا شما چی شد که اصلا شروع کردین تو این کار وارد شدن؟ چون من یک جایی شنیدم و یک جایی ویدیو دیدم ازتون که شما گفتین همیشه از 5 سالگی از کودکی دوست داشتین بهتون بگن قصاب یا احد قصاب، همچین دوست داشتین مثلا اینکه درسته؟ احد قصاب. آره. بله. نگاه من از بچگی تو شهر من شیرازی هستم، توجه کنید. و از من جنریشن 4ممون هست که تو این کار هستش، یعنی پدر بزرگ پدرم خدا رحمت کنه حاج نجفلی اوجی، ایشون اولین کسی بوده که تو شیراز مغازه قصابی دارن. بعدش همینجور نسل به نسل به دست ما رسیده. من از همون بچگی تو مدرسه میگفتم به من میگید احد قصاب و خیلی عجیبه. من 2 تا شغل رو خیلی دوست داشتم، یکی قصابی یکی خلبانی. همیشه میگفتم اگه روزی هم خلبان بشم یه دکان قصابی کنارش خواهم بود. پس همیشه پس شما بیزنسمن بودی قشنگ. همیشه پس میگم شما بیزنسمن بودی. دقیقاً اونطوری فکر می‌کردی. دقیقاً من از 15 سالگی توی شیراز پشت پارک شهر 15-16 سالم بود با پسراموی عزیزم خدا رحمتشون کنه مشغولام، اونجا سوپرگوشت پارک رو راه اندازی کردیم با هم. البته من اون موقع با ایشون شاگرد ایشون بودم. بعد همینجور تا اومدیم و سال 70 من اومدم کانادا و کانادا که اومدم خیلی ها میگفتن میشد 1990 تقریبا، خیلی ها میگفتن دنبال درس بری درس فلان بیسا. گفتم آقا من نمیتونم رو صندلی بشینم، من با وایسم، من باید با مردم حرف بزنم، من خیلی صحبت کردم با مردم و دوست دارم. به همین دلیل بعد از 1-2 سال توی اتاوا، شهر اتاوا این کار رو شروع کردیم که موقعی که روی شیشه زدیم حلال میت، گوشت حلال، خیلی از این فرنچ کانادین ها میمدن میگفتن آقا این چه حیوانی آوردی؟ البته اون موقع 700 تا ایرانی بیشتر تو اتاوا نبود. یعنی اون زمان اونقدر این موضوع نبودش که به قول معروف بیان دنبال گوشت حلال. حالا مد میگم یعنی منظورم اینه اونقدر دنبالش نبوده. ندیده بودم. دقیقاً. و سال 2008 به خاطر دخترم و دانشگاه دخترم موو کردیم. 2007 معذرت میخوام 2007 موو کردیم تورنتو. بعد 1 سالی من رفتم تو چند تا فروشگاه ایتالیایی کار کردم که بدونم اول شهر کجاست، کجا به کجاست، به قول ما شیرازی‌ها کجا به کجا زن پسرمه. بعد سال 2008 هم این مغازه رو شروع کردیم با همین سوپرگوشت پرشیا و خب همیشه خدا به من لطف و محبت داشته. مردم منو خیلی دوست دارن، حالا به خاطر نوع رفتارم یا به خاطر هر چی که هست به من خیلی لطف و محبت دارن و
فروشگاه الان رشد کرد و خدا رو شکر الان خب همکارای دیگه‌مون هم هستن تو تورنتو، ولی خدا رو شکر ما رو خیلی مردم دوست دارن و خیلی ساپورت میکنن. بله احد جان، شما توی شبکه‌های اجتماعی خیلی فعال هستین، توی به قول امیرعلی ویدیوهاتون توی اکسپلورر زیاد میاد. من میخوام ببینم که خب مثلا توی محتواهایی که معمولاً میاد، من خودم مثلا محتوای مدل شما رو تا حالا ندیده بودم. من میخوام بهتون بگم این فعالیت در فضای اجتماعی که تصمیم گرفتین توی فضای اجتماعی فعال‌تر باشین، چه تأثیری روی بیزینستون داشت، روی کسب و کارتون داشت، روی اینکه مشتری داشته باشین داشت؟ نگاه، من حقیقتش همیشه دوست داشتم یه خواهر کوچولو داشته باشم، چون من بچه آخر خونه هستم. بعد با یک خانم عزیزی رویا جون آشنا شدم که ایشون کارشو واقعا دوست داره و کارشو واقعا بلده و شروع کردیم. گفتم رویا بیا ما چیزی که بلدیم یاد همه بدیم که تو خونه مردم بدونن چجور کار کنن، چجور اگه کاری تو خونه میخوان بکنن دوست دارن این کارو شروع کنیم. و هدف در اول یه مجموعه آموزشی بود، ولی باز از همونجایی که خدا به من خیلی لطف داره، مردمم به من خیلی محبت دارن، این خیلی وایرال شد و من یه دفعه دیدیم 100,000 تا 200,000 تا فالوور رو، چه می‌دونم 1 میلیون 2 میلیون 11 میلیون 5 میلیون ویو داره ویدیو ها میگیره و همونجور با رویا جون این کارا رو میکنم. اینا زحمت‌های رویاست، فقط میاد میگه این کارا رو باید بکنی، منم میگم چشم. این خیلی خوبه که به نظر من شما بله خیلی تاثیر اون میپرسید. نه بفرمایید. بله خیلی تاثیر داشت روی فروش و رشد مغازه. میخواستم بگم که این خیلی قشنگه که شما دارید از افرادی که به هر حال توی یک مسیری با همدیگه کمک میکنن واقعا دارین قدردانی میکنید. من یک چیزی که برام جالب بود در صفحه اینستاگرام شما که نگاش میکنم اینه که مغازه درسته تمامش همش سوالا اینه که آقا احد از خود شما میپرسن، به خاطر اینکه خب شما جلوی دوربین هستی و تخصصشو داری، ولی من دیدم تمام افراد که دارن با شما تو این بیزنس هم همکاری میکنن شما معرفی میکنید، جلوی دوربین میان ازشون قدردانی میکنید و خب به نظر من یک کار تیمی اینجا خودشو نشون میده و فکر کنم موفقیت یک بیزنس همیشه اینه که همه با هم دیگه دارن یک کاری رو با یک دل میبرن جلو و فکر کنم این یک دل بودن همیشه توی بیزنس شما مشخص، اصلا از ویدیوهایی که آدم تماشا میکنه این حس رو میگیره قشنگ. نگاه امیر جون، من همیشه معتقدم تیم فوتبال همه باید با هم همکاری کنن، ولی یه نفر گل میزنه و اون افتخارشو به دست میاره، ولی از دروازه‌بان، هافبک، من بلد نیستم این چیزایی که دارم میگم شاید اشتباه دارم. نه کامل درست همه به همکاری میکنن و یه نفر اون توپو به گل ثمر میرسونه. خب من تو مغازه با بچهای مغازه اول من همیشه گفتم مال خداست، یعنی ما لخت به این دنیا اومدیم، لخت هم از این دنیا میریم و نباید بذاریم چیزهای دنیوی ما رو از انسانیت دور کنه. ماشینی که من امروز براش خیلی بهش پوز میدم 10 سال دیگه یه آهن پاره است، یه ماشین قراضه است. برای همین من مغازه رو جوری رفتار میکنیم با بچه‌ها که همه فکر کنن این مغازه ما رو خودشون هست و اینو نمیشه بهش بگی آقا مغازه ما رو خودتونه فلان، باید این تو رفتار باشه و من بچه‌ها رو بهشون احترام میذارم و اونا متقابل به من احترام میذارن، هر کسی حد و حدود کار خودشونو میدونه و مغازه چه من باشم تو مغازه چه نباشم، مشتری عزیز که میان همین سرویس همین پروداکت رو میگیرن و من معتقدم امیر جان اگه بچه‌ها تو مغازه ناراضی باشن و این کار به ثمر نمیرسه، ولی اگه بچه‌ها هپی باشن هم از لحاظ حقوقی هم از لحاظ احترامی هم از لحاظ همه چی، این تیم میتونه موفق بشه و خدا رو شکر من ممنونم از بچه‌ها که با من اینجا همکاری میکنن. 5-6 تا بچه‌ها هستن، حمید جان هست، حالا میریم جلو یک نشون بچه‌ها رو یه نشونی بدیم به همه. آره حمید جان هست، به خاطر اینکه من فکر میکنم همین که بچه‌ها خیلی به من محبت دارن و منو مثل یه
داداش بزرگتر حساب میکنن. خب من فکر کنم این توی روند یک بیزینس خیلی میتونه موفقیت یک بیزینس بدون شک اعضای یک تیم حس تعلق داشته باشن به اونجا، نه اینکه فقط شکل اینکه یه مهره هستن که کارشو بکنه. آره این حس تعلقه باعث میشه که اون انرژی به مشتری‌ها هم بدن اونجا. جان تا حالا شده به خاطر همین فعالیتایی که حالا توی اینستاگرام اینا کردی یکی بیاد بگه من چون ویدیوی شما رو دیدم اومدم از شما امروز مثلا گوشت بخرم؟ خیلی زیاد. نگاه عزیزم، الان دنیا داره به طرف دنیای تکنولوژی پیش میره. یه زمانی ما آماده بودیم کانادا، باید میرفتی فلایر چاپ میکردی، میبردی یکی یکی در خونه‌ی مردم میذاشتی، فلایر رو میدیدن، میمدن ازت خرید میکردن. ولی الان اگه اون کارو بکنی دیگه ارزشی نداره، یعنی همه برمیدارن میندازن توی آشغالین. و الان بله دقیقاً مشتری‌ها خیلی زیاد میان، از ایران تشریف میارن، میگن اومدیم تو رو ببینیم، از شهرهای دیگه میان، دور نزدیک. بچهای GTA که من ممنون همشون هستم که از اولی که ما این بیزینس رو زدیم همیشه مردم منو مورد حمایت و ساپورت خودشون قرار دادن و منم تعارف آب همومی نمی کنم. واقعا وقتی که میان تو مغازه اینی که یه دوست اومده، من به همه بچه ها میگم بچه ها اینایی که میاد تو مغازه فکر کنید یه مهمون اومده خونتون. وقتی یه مهمون میاد خونتون تو دوست داری بهترینا رو براش عرضه کنی. به همین دلیل اینا رو فکر کنید مهمونن اومدن، 10 دقیقه اومدن تو مغازه ما. اگه بیرون ناراحته بزو ما وقتی میخواد بره خندون بفرستیمش بره بیرون. و بله مردم به خاطر این اینستاگرام که به راه انداختیم و سوشال مدیا خیلی زیاد مشتری ها میان و به همین خاطر فقط خیلی هم عالی. حالا شما به گفتین که دوست دارید که یک دورم ما رو الان ببرید تو خود بله. سوپرمارکت بزنیم و اگه اشکال نداره چون یا دو سه دقیقه با هم فرصت داریم، اگه امکانش هستش این کار انجام بدیم ما با بقیه بچه‌ها آشنا بشیم. تا موقعی که شما دارین میرین، من یک چیز جالبی که تو پیجتون دیدم این بودش که من با اصطلاحات گوشت‌ها آشنا شدم به زبان انگلیسی. توی ایرانی من اونقدر اصطلاحات رو نمیدونستم، ولی الان همه چی رو میدونم. مغازه میرم اینجا انگلیسی میگم اینو میخوام. بله این همش همینه. ما الان سیستم آنلاینمون هم راه انداختیم دیگه. ببخشید من عقب راه میرم که بچه‌ها ببینن همه رو. این بچه‌هایی که با ما تیم ما همکاری دارن سلام ما رو به همه بچه‌ها برسونید. امیدوارم که خوب باشین. خیلی خوشحالیم می‌بینیمتون. همه قرمز پوش، هممون یه یونیفرم. بسیار اینا ما داداش بزرگ اینا هستیم عزیزم. بسیار اینا همه بچه‌های سلام عزیزم. اینم رویا خانم ما. دستتون داریم محتوا رو تولید می‌کنی، کمک می‌کنی. واقعا همبرگر رو دیدی؟ که باشم در خدمتتون. خیلی خوشحال شدم. ممنون. ما هم همینطور خیلی خوشحالیم. ممنون. خود گوشت کبابی خوبم براتون میارم عزیز. بسیار عالی. اصلا حالا من می‌خواستم بگم سریع یک حرف آخر. آیا شما قصد داری که گسترش بدی فروشگاه رو و شعبه‌های جدیدتری بزنی؟ اصلا یه سوالی، دوست داری لندن هم یه شعبه بزنی؟ من خودم باهات پارتنر میشم اگه خواستی. یه کبابی هم کنارش بذار. نیست آرایشگاه یه دسته توجه میکنیم، ولی ما الان سیستم همونجور که توجه داره سیستم دیگه آنلاین. مثلا هاتسون به یه فروشگاه خیلی بزرگ بود، این دیگه الان ورشکست شد، یا فروشگاه‌های زنجیره‌ای داره ورشکست میشه. ما همین توسعه مغازه رو اومدیم آنلاین انجام دادیم و یه پشت مغازه رو درست کردیم و یه سیستم راه انداختیم که همین قیمت گوشت رو که مشتری در مغازه پرداخت میکنه ما همین قیمت رو میبریم دم منزل و براشون میدیم. ما اوبر ایت نمیدیم چون اوبر ایت میخواد 30% بگیره و مشتری رو چارج کنه. دقیقاً همین مشتری میاد. یه سرویس جدید گذاشتیم و خیلی موفق هم شده. امیدوارم که هر روز موفق تر هم باشیم. تمام هموطنانی که در تورنتو هستن
همینطور هر روز بیان از اونجا خرید بکنن و همدیگه رو ساپورت کنیم به عنوان یک هموطن و یک بیزنس ایرانی. دقیقاً. فعلا خدا نگهدار. مرسی واقعا. ایشالله. موفق باشی همیشه. قربون شما برم. خیلی ممنون از لطفتون. خواهش میکنم. بچه‌ها من یه بار دیگه میخوام بگم که بچه‌ها تینا و علی امروز قراره که پوشش زنده از بزرگترین گردهمایی ایرانیان در آمریکا داشته باشن و خب این گردهمایی هم که در حمایت از شاهزاده رضا پهلویه. امیرعلی مثل که تو میخوای چند تا نکته خیلی یک بار دیگه میخواستم تشکر کنم از تمام افرادی که دارن ما رو حمایت میکنن در این چند ماهی که ما شروع کردیم تا به الان. واقعا ممنونیم از تمام افرادی که اینجوری حمایتمون کردیم، بی‌نظیر بوده و خیلی ما خب دوست داریم که میزبان به قول معروف افراد بیشتری هم باشیم، هموطنهای بیشتری باشیم. تمام کمک‌هایی که تا الان شده، تمام این اشتراک ماهانه‌ای که دارین خریداری میکنید کمک میکنه که بتونه من و تو همچنان پخش برنامه‌هاشو به صورت رایگان برای هموطنان داخل کشور، به خصوص در این شرایط خاصی که الان کشورمون داره، همچنان ادامه بده. راه بسیار سخته. اینو من به عنوان یکی از افرادی که واقعا در من و تو دارم کار میکنم، خیلی زحمت میکشه، حضور دارم. نه مثل بقیه شما، هممون، واقعا همه افرادی که اینجا هستن، به جرئت میتونم بگم اگر شما من بارها گفتم اگه شما بدونید که چند نفر اینجا داره کار میکنه و چه محتوایی رو با چه جون و دلی داره تولید میکنه، باورتون نمیشه. خیلی فکر میکنن این تیم هنوز اون تیم 100-200 نفر است. نه، این تیم یک تیم کوچیک 10-15 نفر است در روز که داره 6 روز 7 روز در هفته کار میکنه و داره تمام تلاشش رو میکنه که بتونه بهترین رو به شما که خارج از کشور هستید و مخصوصا به تمام هموطنان داخل کشور با کمک شما هموطنان خارجی انجام بدیم. واقعا خواستم تشکر کنم مخصوصا تمام افرادی که امروز هم به ما کمک کردن یک بار دیگه و هدیه خریدن برای بقیه هموطنانشون. دوره هم هستیم برای یه هدف بزرگتر که عزیزانی که ما رو حمایت میکنن در واقع دارن اون ما رو به هدف بزرگ رو به اون هدف کامیونیتی که به وجود اومده واقعا ممنون هستم. مرسی بچه‌ها امروز منو همراهی کردین. مرسی از اینکه من رو باز یه بار دیگه در برنامه خودم فردا بازم بیاین. شما یه تاپیک مخصوص امیرعلی داره. من یه تاپیک از الان بگم موضوعشو. آره بگو. ببینید یه خبری اومده بیرون که میگن که یک سری از مردان شروع کردن استفاده از شیر انسان برای اینکه بتونن عضله سازی بیشتر بکنن. این یه خبریه که ما قرار فردا دربارش صحبت کنیم. پس بیننده ما باشیم فردا. اما الان بریم بیزنسی هم شده واقعا. آره فردا بریم فردا در مورد اون من میرم از تحقیقات میدانی ما انجام میدم. فردا میام. آره ولی الان بریم پیش سالومه ببینیم که امروز برامون چی داره. سلام، این ویدیو رو برای سالومه جان میگیرم. سالومه جان ببینید اینجا چهارراه برق نداره، شاهین شهر هستیم ولی اون دوربین محافظتی روشنه و داره کار میکنه و برای اون دوربین برق هست ولی برای چهارراه و این شلوغی ها برق نیست. اینجا جمهوری اسلامیه. درود، حال شما چطوره؟ خوبید؟ همه چی خوبه؟ بازم میخوام یه حالی بپرسم از ارزشیایی توی خونه. دیدید درد نداشت؟ دیدار غیر مستقیمم انجام شد. نامتو دادی به من، خوندنش یواشکی، خوندنش هزار دفعه، سوزوندنش یواشکی، تا ندونن اینو اون حرف عشقمون چیه، ندونن تو زندگی خدای عشق من چیه. به به، حالا قرار گذاشتن که بعدنم قرار بذارم با هم، ولی شما ارزشیان نگران نباشید، سختش همین اولش بود. بعدم به گشایش ها نگاه کنید. هنوز فقط اینا یه دیدار معمولی و غیر مستقیم داشتن، شما ببین صدا و سیما چقدر توش گشایش شد. داریم میریم تانزانیا، یک کشور تو شرق آفریقا که معروفه به طبیعت بی‌نظیرش، ساحلاش که دست نخورده است و بهترین سافاریای آفریقا رو داره. بفرما، شما انتظارشو داشتی که اصلا تو صدا و سیما خانمی با بیکینی ببینی؟ حالا اگه مذاکرات جلو بره و طرف جمهوری اسلامی قول بده که بله قربانگوی خوبی باشه، گشایش ها از اینم بیشتر میشه. یهو دیدی خود علی آقا هم با مایو پرید وسط. گفتم سختش همین اولش بود.
علی آقا نباید بی عقل و بی شرف میشد که خب شد و رفت پی کارش دیگه. حالا چقدر مذاکره کنن و نتیجهش بشه چی مهم نیست. بعدم از شما بعیده پاشید بر طبل شادانه بکوبید که این دیدار غیر مستقیم بوده که هیچ، تازه طرف آمریکایی بی احترامی هم نکرده. اینو خود این باربی بندر عراقچی میگه. حدود 2 ساعت و نیم گفتگوهای غیر مستقیم رو داشتیم به همت و زحمت آقای بوسعیدی وزیر محترم امور خارجه عمان که بین 2 تا هیئت‌ها در حال رفت آمد مرتب بودن. فکر میکنم حدود 4 بار این رفت آمد انجام شد و دیدگاه‌های طرفین به همدیگه منتقل شد. حدود 2 ساعت و نیم طول کشید و به نظر من جلسه به عنوان جلسه اول جلسه سازنده بود، در یک محیط آرام و بسیار محترمانه انجام شد. هیچ زبان غیر مناسب به کار گرفته نشد. ببین چه اوضاع خیته که فوش نخوردن شده دستاورد. همه جوره تهدیدشون کرده، به زور مجبورشون کرده به دیدار و توافق، ولی همین که بهشون تو دیدار بی احترامی نکرده یعنی اینا بردن. ای شیطونای همیشه برنده. ولی واقعا ناراحت نباشید، ارزشی تو خونه. به هر حال مستقیم که نبوده، غیر مستقیم بوده. خیلی از ته دلشون نرفتن مذاکره کنن که حالا یه ذره تهش مستقیم شده. در یک خبر رسمی هم اعلام شد به صورت برنامه‌ریزی نشده و در واقع پیش بینی نشده یک دیداری هم در زمان ترک محل گفتگوهای غیر مستقیم با نماینده آمریکایی داشتید. جزئیات بیشتری دارید در این مورد بگید؟ خیلی بحث به نظرم چیز معمولی بود. ما در هنگام خروج خب 2 تا هیئت با هم برخورد داشتند و ما یک چند دقیقه رو گفتگو کردیم. این امر پذیرفته شده هست. ما در برخورد با دیپلمات‌های آمریکایی همیشه نزاکت دیپلماتیک رو رعایت کردیم. این بار هم در همون حد، در حد به هر حال یک صحبت اولیه سلام علیکم اینها به اصطلاح انجام شد و بعد محل رو ترک کردیم. چیز فوق‌العاده‌ای نبود. نه خدایی در حد یه سلام علیک که خب چیز معمولی به حساب میاد. یارو زد با حاج قاسم یه کاری کرد که بقایاش توی نمکدون جا میشد. از 1700 جا هم که تحریم کرد، نامه تهدیدآمیزم که فرستاد. بعد اینا یه سلام علیک ساده با نمایندش نکنن، درست نیست اصلا. همینم بر نمیتابن. همینم این رسایی گندگوی قز نرا ایراد میگیره بهش از بس که بخیله. برگشته گفته شما واسه مذاکره غیر مستقیم اجازه داشتی آقای عراقچی، واسه چی رفتی دست دادی با نماینده قاتل ترامپ؟ میتونستی دیرتر محل رو ترک بکنی. جیر و خورای علی آقا این شکلی میشن. عراقچی و رسایی هم نداره، جفتشون مثل همن. بریم با نماینده های قاتل قاسم سلیمانی دیدار کنیم ولی غیر مستقیم. این چیزی نیست. اما اگه دست بدیم با طرف صلابت علی آقا کج میشه. بابا ما دیگه خودیم دنبال حفظ آبرو پیش کی هستید شماها؟ ما که میدونیم علی آقا واسه حفظ قدرتش شرف که هیچی، از زن و بچه و آبرو همه چیش میزنه که 4 روز بیشتر حکومت بکنه. بعدم آقای رسایی شما که انقدر خوب از همه چی خبر داری و میدونی تیم مذاکره کننده چه اجازه‌ای داشته و چه اجازه‌ای نداشته، خب یه خورده به این کوچک زادم دیتا بده. این تفلک گویا سرش تو برف بوده تهش هوا بوده، از هیچی خبر نداشته. ای ملت، لحظه حساسیه، مراقب باشید. ای ملت، اون چی که در اتفاق میفته من نمیخوام بگم نباید بشود، شاید ناچاریم باید بشود، ولی دوست و دشمن رو تشخیص بدین. فریاد نزن، ما اطلاعی نداریم. ملت بدانید مجلس هیچ اطلاعی از این مذاکرات ندارد. اون کسانی که بیانیه امروز دادن در جهت تایید این بدانند مجلس خبری از مذاکرات ندارد. همین آقای قشقاوی به من گفت من عضو کمیته هسته‌ای ام،
کامل این اقدام بشود ما مخالفتی نمی کنیم و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. آی ملت، این عوضی ها هیچ کدوم خبر نداشتن. علی آقام خوش زده به اون راه، یعنی من راضی نیستم. آی ملت، عراقچی اگه اینقدر قدرت داره که سر خود تصمیم بگیره و بره دستبوس ترامپ، پس چرا رهبر نمیشه؟ آی ملت، چی تصور کردی مردمو؟ اینجور حرفا رو میخوای بزنی؟ نگو آی ملت، بگو ای ارزشیا، بگو ای کسایی که هرچی میشه باور نمیکنید و میگی علی آقا خودش خوبه دور و بریاش بدن. اراجیف تو رو اون عده محدود باور میکنن، نه مردم. بعدم شما اصلا دلتون میاد پشت سر این تیم ملی دستبوسی حرف بزنید؟ ماشاءالله ماشاءالله، یکی از یکی نادیپلمات‌تر، یکی کج، یکی کوله، یه جوری هم سیس گرفتن انگار اینا رفتن زدن توی گوش آمریکا، انگار اینا نامه تهدیدآمیز فرستادن که اگه نیای توافق کنی با خاک یکسانت میکنیم. دیگه یه دستبوسی و چشم هرچی شما بگید که انقدر رخ عقاب نداره. حال اون به هم خورد به خود از قیافه اینا. بریم یه ذره قشنگی ببینیم. برای همین برنامه رو با ویدیویی از مهریما و ماتینا، خواهران دوقلویی که از همبستگی ملی در تاریخ و اسطوره ها میگن، به پایان میبریم. شما هم لطفاً این شماره رو یادداشت بفرمایید، توی گوشیتون سیو بکنید. هم از طریق واتساپ، هم از طریق تلگرام میتونید ویدیوهای خودتون رو به دست من برسونید. و این هم آیدی تلگرام برنامه است. لطفاً روی ویدیوهاتون صحبت بکنید، زمان و مکان بگید و اگر اولش هم بگید سلام سالومه که من بسیار ازتون ممنون میشم. با ادامه من و تاها برمیگردیم. شما میدونید من چقدر دوستتون دارم و تا آزادی ایران اینجا همه چی در هم خواهد بود. وقتی ضحاک با ظلمش ایران زمین رو به تاریکی فرو برد، این مردم بودن که تسلیم نشدن. رهبرشون یک آهنگر ساده بود، کاوه. مردم خسته و خشمگین بودن که وقتی کاوه پرچم چرمش رو بالا برد همه پشتش ایستادن که این شد درفش کاویانی به نماد ایران متحد بر ظلم. از زیر شاهنامه تا روزهای پرغبار تاریخ معاصر ایران با یک چیز زنده مونده: مردم متحد. هر جا که خاک تهدید شد این مردم بودن که پشت هم وایسادن، نه نام‌هاشون. در شاهنامه هیچ کس تنها قهرمان نشد. آرش از جانش گذشت، کاوه فریاد زد و رستم جنگید. هر کدوم از اینا مردم پشتشون بودن. از ساسانیان تا صفوی هر وقت ایران از هم پاشید دلیلش یک چیز بود: تفرقه. و هر وقتم پیروز شد دلیلش اتحاد بود. قوم و زبان فقط رنگ‌های پرچه ایرانی هست، نه مرزهای بینه. چون ایران نباشد تن من مباد، بدین بوم و بر زنده یک تن مباد. این خاک به همون وحدت نیاز داره، الان هم شاید بیشتر از همیشه. بله، خوش آمدید به این بخش برنامه. تینا قاضی مراد، بله، سردبیر اتاق خبر اینجاست و همچنان قرار هست صحبت بکنیم در مورد آنچه که روز گذشته در عمان اتفاق افتاده. خبرها حاکی از اون هستش که شنبه آینده هم قرار هست مذاکرات میان نمایندگان جمهوری اسلامی و فرستاده ویژه ایالات متحده آمریکا ادامه داشته باشه، این بار در اروپا. ظاهراً بحث بسیار بود. یعنی دیشب وقتی من داشتم گوش میکردم به همه اون تلفن ها، ما امروز ساعت ها در موردشون حرف زدیم. تک تک هموطنانی که صحبت کردن وقتی که تماس گرفتن برای پاسخ به این سوال که آیا این مذاکرات برای مردم ایران دستاوردی خواهد داشت یا نه. و امروز هم میخوایم این بحث رو راستش تکرار بکنیم، ادامه بدیم، به خاطر اینکه دیشب ما برنامه رو چندین بار طولش رو اضافه کردیم که در واقع میزبان شما باشیم. همچنین قرار هستش که زنده و مستقیم به واشنگتن بریم، پایتخت ایالات متحده آمریکا، جایی که هموطنان مشغول برگزاری تظاهرات هستند روبروی کاخ سفید، برای اینکه اعلام بکنن که تنها آلترناتیو رهبری برای دوران گذار شاهزاده رضا پهلوی هست. گفتگو خواهیم کرد با اونها و تصاویر زنده‌ای رو هم نشون خواهیم داد. تینا، قبل از اینکه به تو بیام اجازه بدید که شماره تلفن تماس با برنامه رو اعلام بکنم. همچنان سوال ما همانه است که دیروز بود درباره آنچه که در این 24 ساعت گذشته اتفاق افتاده. ناگهان علی خامنه‌ای تصمیم گرفته در چرخشی 180 درجه با ایالات متحده آمریکا، با قاتل
قاسم سلیمانی مذاکره بکنه چه هستش، حتی اگر توافق بشه آیا به نظر شما سودی خواهد داشت یا نه، چه مثبت چه منفی. خواهش میکنم تماس بگیرید. این گفتگویی هست که نظر شما درش شنیدنیه. 0044 1206 700 846 شماره تلفن برنامه است. یک بار دیگه تکرار میکنم 0044 1206 700 846 شماره تماس این برنامه است. از داخل ایران اگر در شمال آمریکا هستید، آمریکای شمالی هستید، مثلا به جای 20 یا باید بگیرید مثبت یا باید بگیرید 011. منتظر تماس شما هستم. سوال رو هم گفتم. تینا، تلفن‌های دیروز رو با هم داشتیم مرور می‌کردیم. هموطنی که تماس گرفت از شهریار قلب من رو به شدت با خودش برد وقتی گفت این توافق به ما چه؟ آمریکا برای مردم خودش داره تظاهرات توافق میکنه. خیلی حرف موند که ما دیروز نتونستیم بزنیم و چه خوب که موند، به خاطر اینکه در سایه تحولات امروز میتونیم اون بحث رو دنبال بکنیم. جمهوری اسلامی داره تلاش میکنه خبر درمانی بکنه، بیشتر از غرب جلو افتاده، میگه مذاکرات مثبت بوده. به نظر تو چرا؟ دقیقاً همینطوره دیگه و بحث اتفاقاً همین یه بخشش هم خیلی جالبه دیگه، بحث دلار و مدیریت کردن قیمت دلار هم هست. دلار ارزان شده و این خبر درمانیایی که این یک جو مثبتی رو ایجاد کنن در حال حاضر. دیروز هم اشاره کردم چرا. خب این یه جور مدیریت روایت و افکار عمومی هستش توسط جمهوری اسلامی، این که ما کنترل شرایط در دست ما هستش، ما روی کردی سازنده داشتیم، از این پس هر اون چیزی که اتفاق بیفته برگردن آمریکا هستش. و خب ولی یه چیزی که برام خیلی جالب بود دیشبم از هممیهنانمون که شنیدیم و به نظر من فوق‌العاده بود، همون نکته‌ای بود که این برگشتن به خودمون و اتکا کردن به خودمون خیلی مهم بود. شاهزاده رضا پهلوی هم امروز یه گفتگویی رو داشتن با ماریا بارتیرومو. اتفاقا صحبتشون همین بود که ازشون پرسید خانم بارتیرومو که در صورتی که اسرائیل با حمایت ایالات متحده بخواد برنامه جلوی توانایی ساختن بمب هسته‌ای رو بگیره، شما نظرتون راجع به این چی هستش؟ و خب شاهزاده‌ام دقیقاً همون نکته که خود هممیهنانمونم دیشب بهش اشاره کردن، این که مردم ایران در این معادله جایی ندارن. ما یک پنجره فرصت داریم و باید این فرصت رو به مردم ایران بدیم برای اینکه این تغییر رو به وجود بیارن، قبل از اینکه به هر سناریوی دیگه‌ای بخواید فکر کنید. و فکر می‌کنم این خیلی نکته مهمیه. من نمیخوام بگم که ببین یه وقتی ممکنه که منافع ما همراستا بشه با منافع کشور دیگری و این میتونه شرایط رو برای ما تسهیل کنه، اما این متفاوت هستش با اینکه ما بخوایم اتکا کنیم به کشور دیگه. یه نکته دیگه هم بذار به هممیهنانمون دلم میخواد بگم قبل از اینکه تماس رو بگیریم. این 7 اکتبر و حمله تروریستی حماس به اسرائیل یک بزنگاه تاریخی بود به باور من برای جهان. سیاست جهان رو به پیش و پس از خودش تقسیم کرد. درست. بنابراین این رو نباید نادیده گرفت و این خیلی مهمه در نگاه ما به شرایطی که امروز با سال 2015 و شرایطی که برجام درش امضا شد بسیار متفاوته. و حتی به نظر من نگاه اسرائیل و آمریکا هم به جمهوری اسلامی متفاوت شده. یعنی من فکر میکنم که اگر تا پیش از 7 اکتبر نگاه این بودش که جمهوری اسلامی رو میشه مهار و کنترل کرد و حتی بعضی وقتا میتونه سودمند باشه، برای اینکه خب کشورهای حاشیه خلیج فارس رو میبینید دیگه، نزدیکیشون به اسرائیل در نتیجه چه چیزی بوده. اما فکر میکنم 7 اکتبر یه چیزی رو باز کرد که نگاه به جمهوری اسلامی کاملا تغییر کرده. بیشتر میتونیم راجع بهش صحبت کنیم. قطعاً باید بیشتر صحبت بکنیم. اما اجازه بدید با مرتضی صحبت بکنم از تهران. مرتضی، وقتت بخیر، شبت بخیر. چی فکر میکنی در مورد این مذاکراتی که روز گذشته آغاز شد در عمان؟ سلام خدمت بچه‌های خوب شبکه من و تو. شب بخیر. شب شما هم بخیر. والا من خودم کاسب هستم. الان این مذاکراتی که انجام شد به قول یار گفتنی این آقای عراقچی که طرف نماینده رهبری بوده نه نماینده مردم ایران، ولی با این تفاصیل این مذاکرات هیچ روند خوبی نخواهد داشت. چرا اینطوری فکر می‌کنی؟ به نظر همه کاسبا، چون الان یه مذاکرات انجام شده، دلار اومده پایین. تا قبل از اینکه مذاکرات بشه دلار رفته بود بالا، همینطوری کاسبی نبود، همینطوری زندگی نبود، وضع مردم خراب بود
کلا همه پیچیده بودیم به هم. الان دوباره دلار اومده پایین شده بدتر از اون موقع. ما اصلا حرفمون نه دلاره نه انرژی هسته‌ایه، اصلا اینا هیچ به کار ما نمیاد تو زندگی روزمره. ما انرژی هسته‌ای داریم ولی هیچ استفاده نمیشه برای مردم. برقمون قطعه، آبمون قطعه، مالیات‌ها سنگینه، زندگی ها همه تحت فشارن. و چه باید که بیا فرض بکنیم که فردا یک توافقی هم صورت بگیره، قیمت دلار بالاتر نره، پایینتر اومدنش بحث داریم چون زمان برجام بالاتر رفت پایینتر نیامد. اگه یک توافقی حاصل بشه، آنطور که جمهوری اسلامی امروز به ویژه در رسانه‌هاش بسیار میگفت، آیا گشایشی در زندگی تو ایجاد میشه؟ آیا کسی رو میشناسی از کسبه دور و برت که اینطوری فکر میکنه؟ اصلا هیچ کدوم بازاریای ما، من خودم با تجار دارم کار میکنم، یعنی یک مغازه دارم 15 ساله، دستم هم به دهنم میرسه، هیچ مشکل مالی ندارم بنده. من فقط نگران اون قشر کارگرم، خیلی ناراحتم واسه اون قشر کارگر، چون واقعا میبینم خیلی سخت دارن زندگی میکنم. من میگم که نه تنها خودم نه حتی همکارم هم مشکل مالی نداریم، ولی خب چه بسا وقتی دلار میره بالا یه جورایی به نفع ما میشه، چون اون جنسی که خریدم 1000 تومان میشه 5000 تومان، ولی دلم بیشتر میسوزه واسه اون طرفی که نداره. با این تفاوت دلار که شما میگید مثلا توافق بشه روند زندگی ما عوض میشه، نه هیچ برای من شاید عوض شه ولی برای کارگر واسه قشر ضعیف به هیچ عنوان تغییری نمیکنه، شاید بدتر بشه. این نوسانات خیلی بده. مرتضی جان بسیاری اعتقاد دارن که یک تغییر عمده از صنف شما شروع میشه، از بازار. بله. اونطور که در انقلاب 57 ما دیدیم. چی فکر میکنی؟ از بازار الان که شروع میشه مشکل میدونی چیه؟ سر دلار نیستش که اینا دلار رو میارن پایین، از اون ور گمرک رو میارن بالا. الان شما قبلا ترخیصکار مثلا این تومن میگرفت یه جنسی رو ترخیص میکرد، الان ترخیص شده 2.5 برابر. اون فشار اقتصادی روی شما هست. اون فشار اقتصادی روی قشر پردرآمد کاسب هم هست، در واقع شما منظورتونه؟ بله. اون تاجری که میخواد جنس رو وارد کنه مثلا قبلا میرفته یه کانتینر میآورده 10 میلیارد 500 میلیون ترخیص میشده با انبارداری و همه چیش، الان اون کانتینر رو میاره 20 میلیارد 4 میلیارد باید پول ترخیص بده. همه اینا باید مردم پولش از خودش که نمیده، هر چی که بگیره روی جنسش میکشه، از مردم میگیره، از من میگیره، از شما میگیره. مرتضی سپاسگزارم. بفرمایید. 30 ثانیه وقت دارین نتیجه بگیرین حتما، به خاطر اینکه تلفن‌های دیگرم جواب بدم. بعدش همین توافق هسته‌ای که میگن، الان 40 سال اینا دارن سر هسته‌ای جنگ میکنن. به خدا یک روز اصلا نیستش که بگی این انرژی هسته‌ای وارد زندگی مردم شده باشه. بابا ما نه برقمون میزونه نه آبمون میزونه، بالاخره این راکتورایی که میگن باید هسته‌ای بشه، پس چرا الان از کجا استفاده میکنن؟ همه‌شو اینا میخوان آقا باش بمب و موشک درست کنن. به خدا مردم ایران راضی نیستن یه دونه موشک داشته باشن. مردمان خیلی خوبی داریم، فوق‌العاده مردمان خوبی داریم، یعنی بی نهایت خوبن، ولی حاکمان خوبی نداریم. من واقعا دلم میسوزه واسه این حاکمان که همچین مردمان خوبی از خودشون رنجوندن و دور کردن. یعنی این مردم خوبم دیگه اینا ندارن. خیلی متاسفم براشون. مرتضی جان، یک دنیا سپاسگزارم که با این برنامه تماس گرفتی. حتما دوباره این کار رو بکن. اجازه بدید به اصفهان بریم و با حمید صحبت بکنیم. حمید شب بخیر. آنچه که در مسقط اتفاق افتاده امروز باعث کاهش قیمت دلار شده، احساسش میکنی در زندگیت؟ سلام عرض کردم خدمت علی آقای عزیز، خانم قاضی مراد. از به حضورتون که من که خب طبق به اصطلاح زندگی روزمره‌مون هممون این مسئله پایین اومدن دلار و بالا رفتن دلار رو حس میکنیم، ولی خب اصلا این به نظر من چیز مهمی نیست. اینا اتفاقاتیه که به نظر من مثل یک شو هر روز در حال اجرا شدنه و یه سری از منافعش منم. چیزی که من میخوام بگم اینه که مردم ما احساساتی نباشن. ما همیشه چوب این احساساتی بودنمون رو خوردیم. یه مقدار نمیدونم حالا چی بگم که حرف چیزی باشه،
به کسی بر نخوره، یه مقدار منطقی تر برخورد بکنیم. این به اصطلاح دیدارا، این گفتگو به هیچ جا نخواهد رسید، چون اصلا اختلاف بین دیدگاه های این دوتا کشور زمین تا آسمان با هم فاصله داره و اینا اصلا چیزی نیست که بشه با 4 جلسه و 2 جلسه گفتگو حلش کرد. ما باید خودمون فکر خودمون باشیم و اصلا توجهی به این چیزا نداشته باشیم، خودمون به فکر خودمون باشیم، یکم بیشتر به قول معروف چیز باشیم، چی میگن، از دگرخواه باشیم، خودخواهی هامون دست برداریم. این چیزی که من میدونم. همین میخوام یه سناریویی رو جلوت بذارم. بیا فرض بکنیم فردا علی خامنه‌ای و دونالد ترامپ اصلا با هم دیدار کردن. بیا فرض بکنیم این روزا میبینیم دختران ما، زنان ما، بسیاریشون بدون حجاب اجباری در خیابان‌ها شجاعانه قدم میزنن. بیا فرض بکنیم دیگه حجابان و گشت ارشاد امثال هم نباشه. بیا فرض بکنیم کمپانی‌های خارجی هم به ایران بیان و جمهوری اسلامی همچنان حکومت ایران باشه. این حکومت رو قبول میکنی؟ اصلا ببین عزیز دلم، علی آقای عزیز، اصلا مشکلات ما اینا نیست، اینا ظاهر کاره. ما از بیخوب شما تصور بکن که مثلا میشه ما این سیستم های مافیایی که همه جای فرهنگمون، اقتصادمون، تجارتمون، همه جای ما رخنه کرده، مگه این قابل از بین بردنه؟ اینا فقط با نابودی این حکومت از بین میرن. یعنی اینا فقط باید نباشند یک روزی تا ما مردم ایران، حالا مثلا با یه اتفاقا کاری که میخواد بشه اینه که توجه مردم رو ببره به این سمت، یعنی که مردم خواستشون در حد همون حجاب باشه. این اصلا خواسته مردم ما نیست. بابا به خدا اصلا هیچ آینده‌ای برای بچه های ما نیست. من خودم ازدواج نکردم، با توجه به سنی که دارم، سنم هم بالا رفته، فقط به خاطر هم. ولی خدا میدونه بچه های اطرافیامو میبینم اصلا خون به جیگر میشم، چون میبینم این بچه ها 2 روز دیگه نه هوایی برای نفس کشیدن دارن، نه آبی برای خوردن دارن. ما با این مشکلات، با این مسئله اصلا مشکلمون حل نمیشه. یه سوال دیگه، ببخشید زیاد دارم روی تلفن نگرت میدارم. فرق این دوره با برجام چه هسته؟ چون زمان برجام بسیار میشنیدیم مردم تو خیابون میریختن، میرقصیدن وقتی که از اینجور اتفاقا میافتاد. یه امیدواری بیشتری وجود داشت. درست میگم الان شرایط عوض شده و چرا؟ 100%. ببین عزیز جان، همونجور که الان همکارتون خیلی خوب گفتن که ما به اصطلاح سیاست جهان رو به 2 تا چیز بعد از این حادثه حمله حماس به اون چیز شد، مردم ما هم بعد از این اتفاقات 1-2 سال اخیر، بعد از این اتفاقات سال 1401، بعد از زدن اون هواپیمای اوکراینی، اینا اصلا با این حکومت قطع رابطه کردن. یعنی هیچ آقا شما خیلی حرفه، من خودم یادمه فوتبالی بودم اصلا ولی الان خدا میدونه بازی‌های جام جهانی همین گذشته 1 سال پیش 1 دقیقه‌شو ندیدم. اصلا برام هیچ اهمیتی نداره تیم ملی ایران میبره یا میبازه. خوشحال میشم با 3-4 تا گل خورد بعد چه خبر شنیدم. این چیز ساده ای نیست. این یعنی قطع ارتباط کامل عاطفی من با کشورم، با تاریخ، با حکومتم، با دولتی که به قول معروف یه جوره. این خیلی چیزه و من فکر میکنم این بین همه مردم ما جاری شده، یعنی قطع ارتباط کردن با حکومتشون. چقدر جالب، چقدر این همین جان، سوالم اینه که ببین دقیقاً من فکر کنم همه ما به جایی رسیدیم که خواهان عبور از جمهوری اسلامی هستیم، ملت ایران. فکر میکنی که ما توی چه مرحله‌ای در این مسیر، در مسیر مبارزه‌مون و باز پسگیری ایران هستیم؟ من فکر میکنم مردم ما الان خیلی هوشمندانه منتظر نشستن، دارن رصد میکنن اتفاقاتو که به وقتی که به قول معروف وقتش بشه
اون موقع بیان حرکت چیزشون رو بکنن. یعنی چجوری میگم در کمین نشستن اینجوری شما یعنی واقعا آرامش قبل از طوفانه. یعنی شما این سکوتی که ما بین مردم میبینید، حالا چون شما دورید، من اینجا ایران هستم کاملا حس میکنم واقعا همه نشستن مترصد اینن که وقتش بشه بیان حقشون رو بگیرن و خدا به داد اون روزی برسه، خدا به داد اینا برسه، به داد ما که مردم به قول معروف خان حقشون رو بگیرن، چه اتفاق بدی نمیفته براشون. ولی اینجوریه، یعنی ما تو شرایطی هستیم که ممکنه این اتفاق 1 ساعت دیگه بخوره، ممکنه این اتفاق 1 ماه دیگه بخوره، ولی مردم منتظر و مترصدن. سپاسگزارم حمید، حتما لطفاً باز هم با ما تماس بگیرید. زنده باشید. خیلی ممنونم ازتون. فقط من یه نکته کوچیک بهتون بگم، من خیلی ازتون ممنونم از تلویزیونتون، از رویه‌ای که پیش گرفتین. الان خبرنگاری دنیا 2 تا رویه است. یکی این که به قول معروف همش بعد آینده چی میشه، یکی این که الان چه اتفاقی داره میفته. این که شما زوم دارید میکنید رو این که الان چه اتفاقی داره میفته و اینو دارین به مردم ما چیز و حواله به آینده نمیدید، آینده‌ای که به قول معروف بهشون آینده فروشی نمیکنه. ازتون ممنونم. سپاسگزارم حمید جان. تمام تلاش ما روایت دیگری از اتفاقاتی هست که داره میفته، زاویه دیگر رو دیدن. هموطنان ما همچنان منتظر هستیم تا ارتباطمون با واشنگتن برقرار بشه تا بتونیم از اعتراض و تظاهرات هموطنان در مقابل کاخ سفید برای شما گزارش بدیم. سورنا از کرج، سلام، شب بخیر. تو چه فکر می‌کنی در مورد این توافق، احتمالاً توافق و مذاکراتی که داره اتفاق میفته؟ سلام عرض می‌کنم خدمت شما علی آقای گل، تینا خانم عزیز و بیننده‌های شبکه خوب من و تو. خدمتتون عارضم که اتفاقا یه چند شبیه که میخوام راجع به همین موضوع با هم صحبت کنیم، ولی خب چه جالب شد که امشب دیدم بحثتونم راجع به همین داستانه. بله. نظر من اینه که فرض رو بر این بذاریم که همین امشب مذاکرات به تفاهم و توافق برسه. فرض کنیم که دلار بشه 7 تومن. فرض کنیم که آقازاده ها تماما همین امشب نابود بشن. فرض کنیم ایران بشه گل و بلبل. همه اینا رو فرض کنیم. سوال من اینه که مادران دادخواه چه میشن؟ اونا به دادشون چی میرسه؟ اونا که نشستن به انتظار این که محاکمه اینا رو ببینن. به نظر من هر اتفاقی که بیفته توی این مملکت باید سران این مملکت بیان جواب بدن. عدالت انتقالی بحثی هستش که بسیار مهم هست در دوران گذار. سورنای نازنین، ما باید به واشنگتن بریم، جایی که هموطنانمون مشغول اعتراض هستن روبروی کاخ سفید. یک دنیا سپاسگزارم با ما تماس گرفتی. هموطنانم اجازه بدید که تصاویر زنده‌ای رو از واشنگتن ببینیم، جایی که مشغول اعتراض که نه، تظاهرات هستن، دقیقاً گردهمایی تجمع در حمایت از شاهزاده رضا پهلوی در مقابل کاخ سفید و فکر می‌کنم اون بیان کردن آلترناتیو خودشون در این برهه زمانی و صدا کردن اون که به گوش جهانیان برسه که آلترناتیوشون در این شرایط، خصوصا در حالی که ایالات متحده به هر حال داره مذاکره میکنه با جمهوری اسلامی، چی هست؟ بله، تصاویر زنده رو از واشنگتن میبینیم. اگر اشتباه نکنم خواهر حدیث نجفی سخنرانی میکنه و میبینیم شمار بسیار زیادی از هموطنان رو که با پرچم‌های شیر و خورشید نشان ایران، با تصاویر و فرتورهای شاهزاده رضا پهلوی، با درفش کاویانی و پرچم‌های کشورهای دیگه داریم می‌بینیم. هموطنانی که از کانادا به اونجا رفتن، من پرچم ایالات متحده آمریکا رو دیدم و میتونیم که چند لحظه از این صدای این اعتراض رو با هم بشنویم. آنچه که می‌بینید از روبروی کاخ سفید ایالات متحده آمریکا پخش میشه. شنوندگان و بینندگان ما از واشنگتن دی سی، ایشون هم آقای شهروز حسینی هستن، یکی از برگزار کنندگان این گرد همایی که خودشون هم در واقع از مسئولان گروه دی سی پروتست فور ایران هستن که باهاشون یه گفتگویی هم به زودی خواهیم داشت. حالا خودشون الان روی صحنه بودن و بعد از اینکه اومدن چند دقیقه دیگه باشون گفتگو خواهیم کرد. ابتدای مراسم در واقع این گرد همایی با سرود ایران آغاز شد و همونطور که می‌بینی تصاویری که دیدیم از خانم فاطمه سپهری، منوچهر بختیاری و دیگر عزیزانی که مجاهد کورکور، یاشار تبریزی، بله. البته یاشار تبریزی که الان آزاد شدن، محبوبه رضایی و عزیزانی که در بند جمهوری اسلامی هستن در حال حاضر و خب متاسفانه
بسیاری از سازمان‌های حقوق بشری یا کسانی که نام فعال حقوق بشر رو به دوش میکشن، چون بحث حقوق بشر بسیار برشون در بسیاری بله ایدئولوژیک هستش، بانبازی هستش. شما نام این عزیزان رو کمتر در مجامع جهانی میشنوید و این خب خیلی اهمیت زیادی داره که خود ما ایرانی ها معرف این عزیزان باشیم از خودگذشتگی هایی که برای آزادی ایران، برای بازپسگیری ایران کردن. از خانم سپهری رو دیدیم اینجا هم که خودشون اشاره کردن که هزاران زندانی بیگناه دیگه در بند جمهوری اسلامی اسیرن در حال حاضر. تصاویری که میبینید زنده و مستقیم از شهر واشنگتن پایتخت ایالات متحده آمریکا از مقر ریاست جمهوری ایالات متحده از کاخ سفید داره پخش میشه. در تلاش خواهیم بود که با هموطنانمون، با آقای شهروز حسینی و سایرین صحبت بکنیم. شاید چند لحظه صدای این تظاهرات رو هم بشنویم. من مطمئن نیستم این بشنویم با هم ببینیم که چه اتفاقی داره در واشنگتن میفته. ساعت حالا در واشنگتن 2:32 بعد از ظهر. در میان شما هستند. دوستان اجازه بدید، ویدئویی که دیدین از عزیزان ما بود که در بند ضحاک هستن و امروز دلشون میخواد اینجا باشن ببینن ما داریم براشون چی کار میکنیم و من مطمئنم یه روزی ویدئوهای این برنامه رو میبینن و به شماها افتخار میکنن. مهمون بعدی ما خانواده یکی از این عزیزانه که 2 از اعضای خانواده‌اش در بند ضحاک هستند. جناب آقای اصغر سپهری. اصغر سپهری برادر فاطمی سپهری هست. بله، دارن ترجمه میکنن. اصغر سپهری برادر خانم فاطمی سپهری مهمان این گرد همایی هموطنان در مقابل کاخ سفید ایالات متحده آمریکاست و من ایمان دارم اگر که این هموطنان بدونن این تصویر زنده و مستقیم هزاران کیلومتر دورتر از محل برگزاری این اعتراض و تظاهرات برای اعلام حمایت از شاهزاده رضا پهلوی به عنوان یگانه آلترناتیو رهبری دوران گذار از جمهوری اسلامی، اگر بدونن هموطنان که این تصاویر زنده به ایران میره، مطمئن هستم که به شدت خوشحال خواهند شد. بشنویم صحبت‌های اصغر سپهری رو. برگزار کنندگان برای معرفی به نام ایران، خانم‌ها، آقایان، درود بر شما. بسیار خوشبختم که در سال نو شاهنشاهی در حضور شما وطن دوستان و ایرانگرایان صحبت میکنم. چنان که ملاحظه کردید، هموطنان دلیر ما در اولین روز سال 2584 شاهنشاهی خود را به اماکن ملی مانند تخت جمشید، آرامگاه فردوسی، آرامگاه خیام و حافظیه رساندند و با شعارهای روشنی خاص سیاسی خود را بیان کردند. شعارهایی مانند شاه میاد به خونه، ضحاک سرنگونه یا این آخرین نبرد پهلوی برمیگرده در شرایطی سر داده شد که ضحاک و ضحاکیان از هیچ نوع وحشیگری برای ساکت کردن و سرکوب ایرانیان در همین چند سال گذشته پروایی نداشت. ارزش سیاسی این دلاوری را شما خوب میشناسید، چون از هزینه‌های سنگینی که سردادن شعارهای ایرانگرایانه و پادشاهی خواهانه دارد به خوبی آگاهید. هزینه‌هایی مانند آنچه برادر و خواهرم در پیکار خود با این اساس اهریمنی پرداختند و هنوز در حال تحمل آنند. بر این باورم که مردم اگر چنانچه دستگاه سرکوب مختصری تزلزل نشان دهد، نام شاهان پهلوی و به ویژه رضا شاه دوم را چنان سر خواهند داد که تمام ایران بلرزد و تمام جهان را از آنچه خواست مردم ایران است بی هیچ شک و شبهه با خبر شود. بر این باورم که کار را هموطنان ما در ایران تمام خواهند کرد. بر این باورم که سال جاری ای بسا پایان شب سیاهی باشد که تا این لحظه بیش از 45 سالی پاییده است. برآمدن دولت دونالد ترامپ در ایالات متحده
که بر اسلامگرایان سختگیری می کند و به آنان یاری نمی رساند به طور قابل درکی امیدواری را در میان همه ما افزوده است. مایلم امروز خطاب به ساکنان کاخ سفید همان جملاتی را یادآوری کنم که رضا شاه دوم فرموده است: ما خواهان این نیستیم که شما برای ما حکومت تعیین کنید. ایران کشوری بزرگ با تاریخی دراز و کهنسال است و سنت حکمرانی بومیان پادشاهی است که در قالب پادشاهی مشروطه به روز رسانی شده و مورد اقبال شدید ایرانیان است. ما از شما انتظار داریم که اصرار حکومت اسلامی مستقر در تهران را به شرارت نادیده نگیرید. ما از شما انتظار داریم که درک کنید یک تشکیلات تروریستی هرگز واقعا صلح نمی کند، بلکه فقط زمان می خرد تا نوبت بعدی شرارت را تدارک کند. آنچه که تماشا می کنید اعتراض و تظاهرات هموطنان هست از مقابل کاخ سفید ایالات متحده آمریکا. سخنرانی اصغر سپهری، برادر زندانی سیاسی خانم فاطمه سپهری رو میشنوید. هموطنان جمع شدن در مقابل کاخ سفید ایالات متحده آمریکا درست یک روز بعد از مذاکرات جمهوری اسلامی با نمایندگان دونالد ترامپ. هدف شمار بسیاری از هموطنان که حالا دارین تصاویرشون رو میبینید این هست که به دولت مردان آمریکا و به جهان بگویند که یگانه آلترناتیو برای دوران گذار از جمهوری اسلامی شاهزاده رضا پهلوی است. گوش بکنیم به ادامه سخنرانی اصغر سپهری، برادر خانم فاطمه سپهری از شهر واشنگتن به صورت زنده. از هیچ راهی برای خود منابع مالی فراهم کنند. مزدوران آنها حرص چپاول و اختلاس و ارتشا دارند. کافی است که طمع آنها بریده و حرص آنها کور شود. آنگاه از سرکوب دست خواهند کشید و مردم ما کار را تمام خواهند کرد. از شما هموطنان که بعضی دهه هاست خارج از خاک وطن به سر میبرید هم تقاضا دارم تا این شور انقلابی پادشاهی خواهانه را در خود همچون آتشی مقدس نگه دارید که پیروزی نزدیک است و فریدون در میان ماست. شاد و پیروز باشید. جواب بده فور ایران. هیومن رایت. هیومن رایت. آنچه که میبینید از شهر واشنگتن میاد، همونطور که میبینید هموطنان مشغول شعار دادن هستند و اونها خواستار برقراری حقوق بشر در ایران هستند. من فکر میکنم که بریم با ادامه تماس ها و همچنان برمیگردیم به این برنامه. اگر بشه با آقای شهروز حسینی هم که برگزار کننده هستش زنده صحبت خواهیم کرد و البته اگر سخنرانی دیگه ای باشه اون رو پخش خواهیم کرد. این مژده رو به هموطنان بدم که ما پخش برنامه ها رو ادامه خواهیم داد به دلیل اهمیت اتفاقاتی که در واشنگتن میفته و در ایران. اجازه بدید با سوئد صحبت بکنم با سعید. سعید جان، عصر تو در سوئد بخیر. چی فکر میکنی در مورد مذاکراتی که اتفاق افتاد روز گذشته؟ سلام، خسته نباشین. شب بخیر. شب شما هم بخیر. میتونم من چون داشتم از یوتیوب نگاه میکردم برنامه رو، از اول نگاه کردم تا اونجایی رسیدم که در مورد اون آزار بچه ها توی مدرسه بود. سعید جان، موضوع برنامه در مورد مذاکرات هستش. روی تلفن بمون. من شماره تلفن تازه‌ای که برقرار شده برای هموطنان در ایران رو یک بار بخونم. 0044 1173 259 514 0044 1173 259 514. هموطنانم، داشتیم با تینا صحبت می‌کردیم. اگر از داخل ایران تماس می‌گیرید شاید این امکان رو داشته باشیم که پیام شما رو به تظاهر کنندگان هموطنمون در شهر واشنگتن مقابل کاخ سفید بدیم. این پل رو برقرار بکنیم، این ارتباط رو برقرار بکنیم میان شما هزاران کیلومتر دورتر از کاخ سفید و میان هم میهنان تظاهر کننده در مقابل کاخ سفید. لطفاً با ما تماس بگیرید. برنامه مهمی هست و اتفاقی که داره میفته مهم. دوباره با سعید من برمیگردم. سعید جان، در مورد مذاکره‌ای که روز گذشته نمایندگان جمهوری اسلامی با تحقیر فراوان با دونالد ترامپ انجام دادن، با نمایندگان دونالد ترامپ انجام دادن، چی فکر میکنی؟ آیا این گشایش هست برای ایران؟ نه، متاسفانه من همین امروز من خواهرم ایران زندگی میکنه، باهاش صحبت میکردم. اون خیلی گفتش که آره حالا این اتفاق افتاده. گفتم خواهر من چه حرفی میزنی؟ اینا خودشون یه مذاکرات میکنن. این الان دلار یکم
ارزون شده ولی که همینجوری باقی نمیمونه، دوباره زیاد میکنن، ارزون میکنن. متاسفانه این سیستم جمهوری اسلامی که باندبازی همش به این روش میخوان ما رو گول بزنن، وقت بخرن، هی همینجوری ما رو سر میدونن. یعنی من فکر نمی کنم هیچ تأثیری توی روند و توی اقتصاد مردم ایران بذاره. سعید جان منظورتون اینه که یعنی این کاهش مقطعی قیمت دلار، منظورتون اینه تاثیر مثبتی روی خواهرتون، یعنی نگاهش مثبت بود به این مذاکرات؟ نه متاسفانه بله، یک مقداری نگاهش مثبت بود. فکر می‌کنین چرا؟ ولی شوهر خواهرم که بازاریه اون نگاهش مثبت نبود و بعدش این که من با خواهرم صحبت کردم و دلایل رو بهش گفتم که نظر من چیه، اون متوجه شد که کاملا در اشتباه فکر میکنه. سعید جان سپاسگزارم. با هموطنان از داخل ایران صحبت میکنیم. سعید جان سپاسگزارم از تلفنت. با مهران از اصفهان صحبت بکنیم. مهران، تا اینجای برنامه رو فکر میکنم دیدی، چی فکر میکنی؟ چه حرفی داری درباره مذاکرات جمهوری اسلامی با غرب از یک طرف و اعتراض هموطنانت در مقابل کاخ سفید؟ درود علی جان، درود تینا خانم. درود به شما. شب بخیر. شبتون بخیر. علی آقا به نظر من این مذاکرات سناریوی بیش نیست و اینها چه مذاکره بکنن چه مذاکره نکنن، چه ترامپ، اصلا ما میگیم دلار بیاد پایین هر چی باشه اینا باید برن، اینا رفتنی هن. خودشون هم میدونن. و علی من یه صحبتی میخواستم بکنم که در مورد نمیدونم قابل پس یا نه، ولی این که یه سری از بیگانگان، یعنی بیگانگان منظورم همین یه سری کشورهایی نمیخوان ایران به صلاح وضعش درست بشه به نظر من. و این که چون که اگر وضع ایران درست بشه خب خیلی براشون بد میشه. توجه هست، یکی مثل روسیه، یکی مثل آمریکا، یکی مثل انگلیس، به نظر من، این نظر شخصی منه، که نمیخوان وضع ایران درست بشه. من یه بنده خدای دیشب یه حرف قشنگی زد که شما مخالفت باش کردین که در مورد گفتن که ایران نمیدونم شماره 9 و فلانه، یه سری صحبتایی کردن شما مخالف بودین و علی جان واقعا واقعیت داره این مسئله واقعیت داره. ولی مهران بیا قبول بکنیم سناریویی که حرفی که مطرح شد و مطرح میکنین واقعیت داشته باشه، ولی فکر نمی‌کنی اگر قرار باشه که بر منزل بنشینیم، در خانه بنشینیم، اینجا من پشت این میز بنشینم با تینا و فکر بکنیم که دولت‌های غربی و شرقی آدم‌هایی رو به کشور ما میارن و میبرن و ما صرفاً تماشاچی هستیم، به انفعال دامن میزنه؟ خب دامن میزنه، خب درسته، حرف شما درسته، ولی خب کاری از دست مردم بر نمیاد. چون میدونین من حرفشون رو میفهمم، درست میگین بسیار. به هر حال این که بحث رقابت در جهان یه امر طبیعی میان کشورها، این که کشورها به دنبال منافع شخصی خودشون هستن، بازیگرهایی هستن که در شرایط حال حاضر ایران هر کدوم به دنبال منافع خودشون میگردن. من قطعا با شما موافقم. کشورهای همسایه که ما خودمون میدونیم، کشورهای خلیج فارس بسیارشون پیشرفت امروزشون، توسعهشون رو متاسفانه مدیون فلاکتی هستن که امروز ما داریم درش زندگی میکنیم. من تا اینجا قطعا با شما موافقم، اما این قسمتی که ما اونها رو تنها عامل، یعنی تصمیم گیرنده بدونیم، عامل تغییر بدونیم، این جاییه که اتفاقا مخالفت میکنم و دلم میخواد که به خود عزیزانی که تماس گرفتن امشب به اونا برگردم و به حرفی که زدن نگاه کنین. توی این روند مبارزه از 1401 تا به امروز ما چه روند رشدی رو طی کردیم، چه قدم‌های بزرگی رو با هم برداشتیم. من یادم میاد علی دقیقاً 2 سال پیش، باور کنین هنوز ویدیوش هست، در برنامه امیدیم اینجا حضور داشتم و گفتم که اگر ما میخوایم به جلو بریم، شما نهایتش اینه، یه قدم دیگه اینه که آلترناتیو خودتون رو باید صدا بزنید، فریاد بزنید و این اتفاق افتاد، در نوروز افتاد. میدونین اینا خیلی قدم‌های مثبتیه. نگین ما چه کاری از دستمون برمیاد. ما همین الان ایرانیانی که اونجا در شهر واشنگتن همزمان با اینکه مذاکرات داره پیش
پیش میره. اونجا تجمع کردن که حرف از آلترناتیوشون بزنن. اینی که ما در مسیر مبارزه رو به جلوییم. اینکه همیهن خودمون از ایران زنگ زد از اصفهان، اشاره درستی که گفت ما نشستیم داریم مشاهده‌گری میکنیم، داریم میبینیم اون بزنگاه مناسب که جمهوری اسلامی در ضعیف‌ترین حالت ممکن خودشه بتونیم سرنوشت خودمون رو به دست بگیریم. من واقعا به این ایمان دارم. مهران و من تلفن زیاد هستش خب، ولی دوست دارم یک بار در همین زمینه مهران جان کوتاه باشه و در ضمن ممنون میشم اگر روشن بکنی چرا فکر میکنی کشورهای مثل بریتانیا و آمریکا نمیخوان ایران وضعش درست بشه؟ به چه دلیل؟ ببینید شما علی آقا، من یه سوالی مطرح میکنم. به نظر شما آیا سال 57 به نظر شما مردم بودن که انقلاب کردن؟ نه علی آقا، مجاهدین بودن. یه سری حزب توده اومدن و محمد رضا شاه فقیها کاری کردن که از کشور تا اونجایی که من اطلاع دارم مهران جان، سازمان مجاهدین خلق میلیون ها عضو نداشت. توده‌ای هم همینطور سبب شدن، موج رو راه انداختن. ولی اونی که در خیابون ها راه میرفت از اونجا خورده شد، مردم هم وجود داشتن. خب بیاین ما استارت حرکت بعدی رو، آغاز حرکت بعدی رو بزنیم. مهران ازت سپاسگزاری میکنم. تعداد تلفن ها بسیار زیاد است. با پارسا صحبت بکنیم که از کرج روی خط تلفن ماست. پارسا چی فکر میکنید در مورد مذاکرات؟ سلام عرض میکنم. سلام، شب بخیر. سلام، شب شما بخیر. من از تهران هستم، کرج نیستم. ببخشید، از تهران. اول با حضورتون که من یه سوال داشتم از شما، اجازه بپرسم؟ استدعا میکنم. ببخشید، میخواستم سوال کنم که خواهش میکنم ببینم کدوم یکی از ریاست جمهوری های امریکا از اول انقلاب ما تا الان به ایران حمله کردن. این یک لیست داریم ما. بله البته آقای کارتر ماجرای طبس اتفاق نیفتاد. اون فیلم بود. اون اگر میخواستش که حمله بکنه توی استادیوم حمدویه میشستن و کارشون رو انجام میدادن. نتیجهتون رو بگیریم. من نتیجه میگیرم که اگر که آقای ترامپ هم میخواست حمله بکنه دیگه اطلاعی به اینا نمیداد، کار خودش انجام میداد. پس فکر کنید چه اتفاقی داره میافته؟ ببینید، من سرانگشتی حساب کردم دنیا به ایران حدود 500 میلیارد دلار بدهکاره به همین رژیم فعلی از زمان شاه تا الان و غیر از سودش. اگر که بخوان اینا رو بردارن، شب میخوابیم صبح میبینیم نیستن و تمام این پولا رو باید برگردونن به ایران. ببینید، منافع دنیا در خطره. این یک. مذاکره هم چند بار تا حالا مذاکره شده. برجام رو هیچ وقت شما قاطی نکنید. پولایی که توسط برجام اومد ایران کو یک قرونش برای مردم ایران خرج نشد. این دیگه آگاهی داریم. در مرحله دوم من یقینه برام، چون دیدم چند بار بعد از برجام مگر این که پرچم امریکا رو مجددا آتیش نزدن. البته. یا مرگ بر امریکا دوباره شروع نشد. البته. آقای جک استراپ وزیر امور خارجه انگلیس موقعی که امریکا حمله کرد به عراق هم حمله کرده بود به کویت، درست؟ اینا رو من یادمه، هم یادشونه، شما هم شاید یادتون باشه. موقع جک استراپ 2 روز بود اینا هیچی نمیگفتن، ترسیده بودن. یعنی نه واکنشی بگن، نه مرگی بگن، نه هیچی اصلا. بعد 2 روز آقای جک استراپ وزیر امور خارجه انگلیس. تلفن پارسا از تهران قطع شد. دوست داشتم این بحث رو صحبت بکنیم، با امیر صحبت بکنم از تبریز. امیر جان سلام، شب بخیر. چی فکر میکنی در مورد این مذاکرات؟ این مذاکرات آینده ایران رو به کجا میبره؟ درود بر شما. شب بخیر. صدای من هست؟ بله صداتون رو میشنویم. من قبل از هر چیزی یه جاوید شاه میگم، پاینده ایران پادشاهی. ببینید عزیزان، 46 سال دستاوردی که این جمهوری اسلامی برای مردم ایران، برای اقتصاد ایران، از هر قسمتی که بخوایم صحبت کنیم همه ماها
میدونیم، یعنی لازم به توضیح نیست. امروز این مذاکرات و این حرف ها، ببین همه اینها این سابق که اتفاقاتی که تو 46 سال افتاده، همیشه اینها اومدن به نوعی وقت بخرن، به نوعی کاری بکنن که یه چند صباحی بیشتر بتونن حکومت خودشون رو ادامه بدن. ببین امروز تنها آلترناتیوی که مردم ایران انتخاب کردن، این که تنها راه نجات مردم ایران پهلوی سوم، رضا شاه دوم، رضا شاه هست، شاهزاده عزیز. و استرس دارم تو صحبت، اولین باره که من به برنامه‌تون زنگ زدم، ولی کل صحبت من این هست: عزیزانی که میان رو ببینید این دلار کمی اومده پایین، فلان چیز رفته بالا، فلان اتفاق افتاده، اینها فقط سیاستیه که این دولت همیشه از این روش انتخاب کرده. از انتخاباتشون که چند تا گزینه خودشون میذارن، بین بد و بدتر باید یک نفر از ایرانی ها بخوان برن تو صندوق رأی انتخاب بندازن. و امروز هم همین سیاست هست. از یک طرف رهبر و امثال اونها میان و میگن که ما هیچ صحبتی نداریم فلان، از یک طرف یک نفر میفرستن که فقط فیلم بازی کنه که آقا ما رفتیم برای گفتگو یا هر چیزی که هست. مردم ایران، من از طرف کسانی که پادشاهی خواه هستن، کسانی که توی بازار هستن، کسانی که دارن دست و پنجه نرم میکنن با این اقتصاد و معیشت ایران، ما فریادمون این هست: ما انتخابمون رو کردیم، انتخاب ما پادشاه هست و تنها راه نجات ما اومدن شاهزاده به ایران هست. سپاسگزارم امیر جان از تبریز. اجازه بدید که به شهر واشنگتن دی سی بریم، جایی که اعتراض هموطنان، تظاهرات هموطنان و در واقع گرد همایی هموطنان در حال برگزاری هستش، برای اینکه اعلام بکنن به دنیا که آلترناتیو برای دوران گذار شاهزاده رضا پهلوی است. آقای بهزاد مهرانی، بله، از تحلیلگران ما هم که همیشه حضور دارن در برنامه، بریم سخنرانیشون رو بشنویم. به مملکت و دفاع از استقلال و تحقق همبستگی ملی کند و در همه این سالها همچنین می کند. در این سالها که با اقبال روزافزون جامعه به خاندان ایرانساز پهلوی و شخص شاهزاده رضا پهلوی مواجه هستیم، باید بگویم که ملت ایران به یکی از شؤون ضروری برای پیروزی انقلاب ملی که همانا رهبری یک انقلاب است دست یافته و این کم چیزی نیست. مردم راه خود را یافتند و رهبر خود را پیدا کردند. فکر آن باشد که بگشاید رهی، راه آن باشد که پیش آید شهی. از طرف خودم به عنوان یک ایرانی آمریکایی خطاب به دولت آمریکا میگویم که ما برای پیروزی انقلابمان، همانطور که شاهزاده رضا پهلوی فرمودند، نیازی به سلاح و پول شما نداریم. به مماشات با این رژیم جنایتکار پایان بدهید. فشار حداکثری را بر رژیم اعمال کنید. مردم خودشان میدانند که چه کنند. گوش بده، جواب من اینه: آنچه تماشا می‌کنید بینندگان عزیز، تظاهرات و گرد همایی هموطنان هست در شهر واشنگتن دی سی در مقابل کاخ سفید ایالات متحده آمریکا. باز خواهیم گشت به شهر واشنگتن و با تلاش می‌کنیم که با هموطنان اونجا صحبت هم بکنیم. اما اجازه بدید با رضا صحبت بکنیم که از آلمان با ما هستن. رضا جان شب بخیر. من معذرت می‌خوام، تو دقایق طولانی پشت خط بودی. چی فکر می‌کنید در مورد موضوع برنامه؟ درود بر شما، درود بر مهربانو تینا و علی جان. عرضم به حضورتون که قربان شما، جاوید شاه پاینده ایران، عرضم به حضورتون که این توافق بشه نشه، این خیمه شب بازیه و ما قبلا هم دیدیم در زمان برجام تمام این توافقات که مردم برای اولین بار بود توافق بین ایران و آمریکا صورت می‌گرفت، یه مقدار خوشحال بودن که گشایشی در کارها به وجود بیاد. اما متاسفانه بعدش با حرکت‌هایی که انجام دادن و با اون اقداماتی که شد، این در واقع برجامو رو به سقوط کشوندن. در نتیجه این توافقات هر چی که پیش بیاد، نه بعض مردم توصیلی میکنه، نه احتمال توافقی وجود داره. چون اگه بخوان برنامه هسته‌ای رو جمع بکنن، نظام باید 40 خورده سالی که 36 سالی که وقت گذاشته، هزینه کرده بابت این انرژی هسته‌ای
که الان هم هیچ نتیجه‌ای نداده. حتی نیروگاه اتمی بوشهر هم کار نمیکنه و مردم الان بی‌برق هستن. باید پاسخگو باشه به ملت. درست. اگر هم قبول نکنه که از اون طرف ترامپ نمیتونه کوتاه بیاد توی قضیه اتمی، از اون طرف نیروهای نیابتیشو زدن و نظام هیچ چاره‌ای نداره. بر فرض محال که محال نیست اینا توافق هم بکنن، چیزی به نفع ملت ما نیست. کما این که دور قبل هم که اینا 150 میلیارد این حدودا پول گرفتن اومد داخل ایران، 1 سنتش واسه مردم ایران هزینه نشد. یک دونه صنعتی وارد ایران نشد. هیچ کاری واسه مردم ایران نکردن. رضا سخت بگیرم بهت. میخوام سخت بگیرم بهت. بعضی از هموطنان هستن ممکن الان دارن تو رو تماشا میکنن، متوجه هستم که این شمار بسیار اندک شده در مقایسه با زمان برجام، اما ممکنه یه هموطنی باشه الان صدای تو رو بشنوه و بگه بیرون از ایران نشستی میگی لنگش کن، الان حداقل 10,000 تومان دلار ارزون شده. به این هموطنا چی داری بگی؟ ببینید اینی که میگن ما بیرون نشستیم میگن لنگش کن که اشتباهه. ما هم همینجا داریم هزینه هاشو پرداخت میکنیم. یعنی این نیستش که اینا فکر بکنن که کسی که رفته خارج حالا پناهنده شده یا اومده درس بخونه یا هر چیز دیگه ای، اینها روزگار خیلی گل و بلبلی دارن و اینجا هر شب کازینو و دیسکو و همه چیز رو به راهه. نه، این خبرها نیست. ببینید این که میگن آره، اما خب متاسفانه نیست. ما هم 1000 تا مکافات دیگه ای داریم، خودتون هم بهتر از بقیه میدونید که جریان اینجا چجوریه. اما هموطنی که میگه 10,000 تومان دلار ارزون شده، یورو ارزون شده، این 10,000 تومان کجا به چشم شما میاد؟ آیا اگر دلار گرون بشه، یکی از مشاور کننده‌های شما تلفن زده بودن گفتن که به نفع من شده، من مثلا جنسمو خریده بودم 5,000 تومان، حالا میپوشم 15,000 تومان. اصلا اشتباهه. چون همون که میخره 15,000 تومان اگه قصاب باشه رو گوشتش میکشه، نونوا باشه رو نونش میکشه، بنا باشه رو کارش میکشه. این زنجیرواره، اصلا احتمال نداره که کسی سود بکنه. همه باختن. اینجا همه بازندن. اتفاقا من فکر میکنم که علی، میدونم که چرا میپرسی این رو، ولی فکر میکنم که دیگه یه اجماع عمومی، نه من وکیل مدافع شیطان سعی میکنم باشم دیگه، در بین مردم ایران برای همین عبور از جمهوری اسلامی وجود داره. و اتفاقا از من ابتدا هم پرسیدی که چرا فکر میکنی این خبر درمانی و فضای مثبت رو تلاش دارن ایجاد کنن. یه بخشش هم همون موقع محمد تنگستانی برنامه رو نگاه میکرد، برای من پیام داد، یه بخشش روزنامه‌نگار برنامه پادکست سینما رکس رو داره و رادیو آبادان. فردا هم مهمان ما خواهد بود راجع به برنامه جدیدی که داره صحبت میکنه. ولی میخوام بگم اونم اشاره کردش که این فضای مثبت برای من پیام فرستاد، برای اینکه میخوان که اتفاقا ناامیدی در مردم ایجاد کنن. یعنی این مثبت که همه چیز داره عالی پیش میره، همه چی داره خوب پیش میره، چون میخوان اون ناامیدی رو به وجود بیارن. و یه بخش دیگه هم که برام جالب بود، صحبت‌ها از سرمایه‌گذاری آمریکایی‌هاست. یعنی اصلاح طلبان خصوصا، و جالبتر از اصلاح طلبان یه سری تحلیلگرای سیاسی که احتمال زیاد خیلی بینندگان ما هم در رسانه‌های کشورهای دیگه، یعنی رسانه فارسی زبان کشورهای دیگه دیدنشون، امروز اونها هم دارن صحبت از این میکنن که بله سرمایه گذاری آمریکایی ها بیان در ایران سرمایه گذاری کنن، شرایط بهتر میشه. خیلی جالب این در جای بازگشت مثلا به 20 سال پیش و شاید دورتر از اون بحث اصلاحات که بود، این بود که بله اینها فضا رو باز کنن باعث نابودی جمهوری اسلامی میشه، باعث تغییر جمهوری اسلامی میشه. اینا ما رو دوباره دارن برمیگردونن مردم به همون مسیر که قبلا بودن. و یادت میاد چه اتفاقی افتاد دیگه؟ یک رستوران زنجیره‌ای در ایران میخواست، رضا جان، یک رستوران زنجیره‌ای در ایران میخواست باز بشه آمریکایی، بسیجی ها 1 روز فقط تحملش کردن. یعنی این ماشاءالله این سیستم. رضا جان ادامه بدین. مهربانتینا، ببینید زمان برجام که تصویب شد، خود آقای خامنه‌ای گفتن اجازه نمیدیم شرکت‌های آمریکایی و سرمایه‌دارای آمریکایی بیان. اما متاسفانه الان آقای پزشکیان میاد میگه رهبری موافقه. چرا دروغ به مردم میگید؟ چرا امید واهی میدید؟ اصلا میتونه موافق باشه رضا جان. اصلا میتونه موافق باشه. برگردن.
ببینید شما یه سوالی کردید از یکی از مصاحبه کننده ها، گفتین اگه همه چی گل و بلبل بشه فردا صبح بلند شیم ترامپ با خامنه ای عکس انداخته باشه، اگه اینجوری اتفاق بیفته که این توهم بریم و این نظام به اون حالت بره، دیگه نظام جمهوری اسلامی نیست. اگه نظام مرگ بر آمریکا نگه، اگه نظام ضد اسرائیلی عمل نکنه، اگه نظام به حرف مردم باشه، دیگه نظام جمهوری اسلامی معنا نداره که. اگه نظام حقوق بشر رعایت بکنه، دیگه نظام جمهوری اسلامی نیستش که. اگه نظام قبول بکنه که مردم حق انتخاب داشته باشن، یه رفراندوم برگزار بکنه، چیزی به عنوان نظام جمهوری اسلامی نمیمونه که. بله. رفراندوم فردا بذارم ببینیم کی رأی میده به جمهوری اسلامی. درسته. نماینده های مجلس شما نگاه بکنید، واقعا حال تهوع آدم بهش دست میده. طرف با 20,000 تا رأی رفته شده نماینده تهران، بعد ادعا میکنه، نفرات دیگر نگاه میکنی بزرگترینشون که رئیس مجلسشون انتخاب کردن 30,000 تا 40,000 تا رأی داره. بله. رضا جان، چه نماینده ملتیه؟ رضا جان، یک دنیا ازت سپاسگزارم. همه که نگاه میکنید فاتحه‌اش خونده است آقا. اصلا یک فریب کامل. من اولین هر کسی که به شما گفتش که سرمایه گذاران آمریکایی به ایران بیان سرمایه گذاری کنن، از جمله خود پزشکیان، از جمله یکی از بزرگ اصلاح طلبان این آقای مرعشی هم دیدم از این صحبت ها کرده، از جمله تحلیلگران سیاسی که ادعای براندازی میکنند. میخوام به شما بگم اولین قدم برای جمهوری اسلامی اینه که پیوستن به FATF. برای اینکه شما به نقل و انتقالات بین المللی بتونید اصلا سرمایه گذاران پاشون رو به اون کشور بذارن، باید بپیوندید به FATF. تمام نقل و انتقالات مالی شما در جهان باید مشخص و شفافیت کامل داشته باشه، دادگستری مستقل داشته باشید. هر بیزنسی، کسب و کاری که میخواد وارد یک کشوری بشه، اول ریسک هاش رو ارزیابی کنه. دقیقاً می‌خواستم همین رو بگم. از کجا معلوم 6 ماه دیگه رهبر بلند نشه از خواب و بگه همه اینا برن بیرون؟ به هر حال تحلیل ریسک بسیار مهمه. رضا جان، با اجازت باهات خداحافظی میکنم، چرا باید با هموطنان در داخل ایران صحبت بکنیم. شب بر شما خوش در آلمان. لیلا جان، شب بخیر در تهران. چی فکر میکنین در مورد آنچه که در 24 ساعت گذشته اتفاق افتاده؟ سلام، شبتون بخیر. شب بخیر. پاینده ایران و جاوید رضا شاه پهلوی. میخواستم بگم در مورد این نظر من اینه که فعلا ذهن مردم رو با دلار دارن مسئول میکنن و متاسفانه کاری که دارن میکنن، آسیبی که به مردم میزنن، مردم بعضیا واقعا فریب این موضوع رو دارن میخورن و به نظر من باید این آگاهسازی برای مردم خیلی بیشتر بشه. دور و برتون دارین کسانی که فکر میکنن در صورت یک توافق مردم سودمند خواهند شد؟ ببینید، ما تو جامعه ایران داریم زندگی میکنیم، میبینیم مردمی که داریم، میریم تو جامعه میبینیم و متاسفانه آره فریب خیلی میخورن. خواستشون چه هست؟ فکر کنین به چه دلیل فریب میخورن؟ به خاطر اینکه فکر میکنن این جامعه درست شدنیه، ولی ما باید به اینا بفهمونیم که این جامعه درست شدنی نیست، این رژیم درست شدنی نیست و ما منتظر، دقیقاً پیرو صحبت یکی از دوستانمون که گفتن ما منتظر اون جرقه هستیم که اون جرقه بخوره و انشاءالله قطع به یقین مردم یه قیام بسیار زیبا خواهند کرد و این رژیم منحوس رو قطعاً سرنگونش خواهند. لیلا جان، یک دنیا سپاسگزارم از تماسی که گرفتی و باز هم این کار رو بکن. به زودی به شهر واشنگتن باز خواهیم گشت برای گفتگو با آقای شهروز حسینی از برگزار کنندگان این گرد همایی که مقابل کاخ سفید هست. اما با مهشید هم از تهران صحبت بکنیم. مهشید جان، تو از کدام دسته هستی؟ امیدواری به توافقی در انتهای این مذاکرات یا خیر؟ اصلا علی جان، من موافق نیستم با توافق و فکر میکنم اینا همه برنامه است و آرزوی سرنگونی جمهوری اسلامی رو دارم و میدونم و امید دارم که این اتفاق میفته. اینا همه بازیه. منم برنامه این آقای مرعشی رو دیدم. اینا فکر میکنن که همه مثل خودشون احمقن یا مردم ایران رو احمق فرض میکنن، چون اصلا امکان نداره که امریکایی‌ها بیان ایران با این شرایط سرمایه گذاری کنن به دلیل اینکه
ناامنی در ایران هست و اینا هر لحظه آمادن که سرمایه گذار اگر که خدای نکرده عقلشو از دست بده و بیاد ایران بگیرنش و زندانش کنن به عنوان جاسوس و بعدم کلی پول بگیرن و باجخواهی کنن. جمهوری اسلامی همش دروغ میگه و به هیچ عنوان راستی در کارش نیست و ما آرزوی نابودیشو داریم و منتظریم که به محض اینکه امکانی به وجود بیاد و احساس امنیتی بکنیم همه مردم ایران، واقعا میگم من بارها و بارها خودم رفتم بیرون و میدونم که سرکوب میکنن و تو تمام خیابونا وای میسن نمیذارن جمعیت بره، ولی میدونم اطمینان دارم که اگر امنیتی باشه حتما ما همه بیرون میریم و این حکومت رو سرنگون میکنیم و امیدوارم که این اتفاق هر چه زودتر بیفته. مردم واقعا خستن، مردم واقعا خیلی هاشون ناامیدن، ولی من همیشه امیدوارشون میکنم و میگم اینا به زودی زود به دست خود ما میرن. البته دولت‌های خارجی نباید از اینا حمایت کنن، حمایتشون رو باید بذارن روی سر مردم ایران. سفارتخونه هاشون رو باید ببرن. حمایت یعنی همین، ولی با اینا بسازن و با مردم ایران بازی کنن. مردم ایران دیگه مردم سال 57 نیستن. من خودم سال 57 24-25 سالم بود و خیلی آگاهی نداشتم. البته مطالعه می کردم ولی نه مثل الان. شاید باورتون نشه من در روز شاید 7-8 ساعت فقط تحلیل بسیاری از تحلیلگرا رو چه موافق چه مخالف میشنوم و خودم آگاه میشم و مطالعه میکنم، برنامه هاتون رو گوش میدم، تحلیل‌ها و تفسیرهای تحلیلگرایی رو که میدونم آگاه هستن و میدونم که بدون قضاوت و بدون تعصب صحبت میکنن و گوش میدم. من امیدوارم، من مطمئنم که حتما این حکومت نمیتونه بمونه و الانم که دلار ارزون شده این فقط به خاطر صداشون قطع شد. البته من دیدم همیهنانمون هم خیلی درخواست کردن در عین اینکه تماس‌ها رو میگیریم باز هم نگاهی کنیم برگردیم به شهر واشنگتن. ما دلیل این که بر نمیگردیم این هستش که میان برنامه‌های یه سری ویدیوهایی رو دارن نشون میدن یا مثلا معرفی کسانی هستش که قراره که حضور پیدا کنن روی صحنه. به محض این که باز شرایط مناسبی اونجا باشه برمیگردیم حتما ارتباطمون رو برقرار میکنیم با DC و از اونجا برای شما گزارش میکنیم. اگر که الان تصاویر رو ببینیم و فکر میکنم که آقای وحید بهمن سخنران بعدی برنامه خواهد بود که ایشون هم یکی از تحلیلگران شبکه من و تو هستن، حضور دارن در برنامه‌های ما. اگر دوستان صدا رو وصل کنن ما میتونیم که همراه بشیم، بریم به واشنگتن DC و ببینیم که چه خبره. وحید بهمن. درود بر شما بزرگواران. حدود 47 سال پیش در روز 26 مرداد سیاه سال 57 و پیش از شعله‌ور شدن نهایی آتش فتنه و شورش 57 شاهنشاه آریامهر در جمع خبرنگاران خطاب به ملت ایران فرمودند ما به شما نوید تمدنی بزرگ می‌دهیم و دیگران نوید وحشتی بزرگ. 2 روز بعد از پیشبینی شاهنشاه آریامهر و در روز 28 مرداد سیاه سال 57 وحشت بزرگ 47 ساله ملت ایران با آتش زدن سینما رکس آبادان به دست شورشیان 57 و زنده سوزاندن صدها ایرانی آغاز شد. تلاش ها برای نجات ایران بی نتیجه ماند و آن وحشت بزرگ با ورود خمینی سراسر ایران را فرا گرفت. کشور و ملت ایران حدود 5 دهه است که تاوان خیانت اقلیتی شورشی و خاموشی اکثریتی در 57 را به بهای سوختن ایران و از دست رفتن جان و جوانی و آرزوهایشان دارند.
دقیق ترین توصیف از وحشت بزرگی که شاهنشاه آریامه برای ایران بعد از خودشان پیش بینی کرده بودند را بیش از 1000 سال پیش شاه سخن فردوسی بزرگ به نظم درآورده. از این مارخوار اهرمن چهرگان ز دانایی و شأن بی بهرگان، نه گنج و نه نام و نه تخت و نژاد، همی داد خواهند گیتی به باد. بسی گنج و گوهر پراکنده شد، بسی سر به خاک اندر آکنده شد. چون این گشت پرگار بلند که آید بدین پادشاهی گزند. از این زاغساران بی آب و رنگ، نه هوش و نه دانش نه نام و نه رنگ. که نوشین روان دیده بودیم به خواب، که از این تخت بپراکند آب و رنگ. حضار گرامی، شاید هنوز بسیاری از حاضران در این گرد همایی باشکوه به یاد داشته باشند حدود 48 سال پیش و در آبان سال 56 به هنگام آخرین دیدار رسمی شاهنشاه آریامهر از آمریکا، گروهی از جوانان ایرانی ناسپاس و نمک نشناس که با پشتیبانی کامل و به خرج دولت شاهنشاهی ایران در آمریکا مشغول تحصیل بودند، درست در همین حوالی که ما ایستاده ایم به جوانان میهم پرست ایرانی که برای استقبال و پشتیبانی از شاهنشاه آریامهر آمده بودند حمله ور شدند. پلیس آمریکا مجبور به مداخله و استفاده از گاز اشک‌آور شد. همه فضا پر شد از گاز اشک‌آور، حتی حیات داخلی کاخ سفید. همین باعث شد که اشک از چشمان آریامهر در آن دیدار جاری شود. شاهنشاه آریامهر آن روزها با دلی شکسته از واشنگتن به ایران بازگشتند. بعد از 48 سال ما اینجا گرد هم آمدیم که بلند و رسا و به نمایندگی از ملت ایران بگوییم شاهنشاها، تاریخ و داور دادگر و ملت ایران داوری کردند و شما و خاندان پهلوی را روسپیدان تاریخ نامیدند. آمده ایم که بگوییم جهان بینی و نگاه و اندیشه اکثریت جوانان ایرانی دیگر دگرگون شده. جوانان ایران زمین برخلاف 57 ها دیگر نه در پی اسرائیل ستیزی هستند، نه در پی یهودی ستیزی، نه در پی لنین و استالین، نه در پی مائو، نه در پی امتگرایی و دولت توحیدی بی طبقه و نه در پی ساخت کشور اسلامی. جوانان ایرانی فقط در پی صلح و ثبات و توسعه و پیشرفت و آزادانی و برابری در ایران و منطقه و جهان و احیای دولت ملی ایرانشان هستند. آمده ایم که بگوییم از زبان شاه سخن فردوسی بزرگ، نه من با پدر بی وفایی کنم، نه با اهرمن ناشنایی کنم. آمده ایم که بگوییم شاهنشاه آریامهر تا آخرین نفس پشتیبان کامل و تمام قد فرزند بزرگوارتان رضا شاه دوم پهلوی در مسیر آزادی و رهایی و سرنگونی جمهوری اسلامی و برقراری دوباره دولت ملی خواهیم بود. آمده ایم که بگوییم به جهانیان، به ویژه دولت مردان و سیاستگزاران آمریکایی که اکثریت ملت ایران خواهان سرنگونی کامل جمهوری اسلامی با تمام شاخه ها و شعباتش هستند و به هیچ وجه قائل به مذاکره و باج دادن به جمهوری اسلامی نیستند. آمده ایم که بگوییم رضا شاه دوم پهلوی به خواست اکثریت ملت ایران بزرگواران رهبری دوران انقلاب ملی و دوران گذار از جمهوری اسلامی را پذیرفتند و ایشان تنها فرد مورد وثوق، اعتماد، استقبال، مهر و توجه اکثریت ملت ایران هستند. آنچه که تماشا می‌کنید، تماشا کردید بینندگان عزیز و در آینده هم خواهید دید، گرد همایی هموطنان هست در شهر واشنگتن دی سی در مقابل کاخ سفید. نکته که وحید بهمن اشاره کرد بسیار حیرت آور بود که اینجا دقیقاً حوالی همان جایی است که در آبان 1356 دانشجویان چپ که با بورسیه بنیاد پهلوی در ایالات متحده آمریکا به سر می‌بردند در هنگام بازدید رسمی پادشاه فقید و شهبانوی ایران
اونجا اعتراض کردن، با چوب و چماق با پلیس آمریکا درگیر شدن. پلیس برای اینکه این تظاهر کنندگان رو در واقع متفرق بکنه مجبور شد از گاز اشک‌آور استفاده بکنه و تصویرهای اشکی که از چشمان پادشاه شهبانو، آقای کارتر و خانم کارتر می آمد به هر حال در تصاویر تاریخ ثبت شد. 46 سال بعد درست برعکس این ماجرا رو از همونجا داریم تماشا میکنیم. با شهرام از ترکیه صحبت بکنیم. شهرام جان، شبت در ترکیه بخیر. چه فکر میکنید درباره این مذاکرات؟ درود بر شما علی جان و تینای عزیز. ببین علی همدانی نگفتم خدمت عرض کنم که اولا که من فکر میکنم مثلا اسم مذاکره رو بردن درست نیست، برای اینکه این رژیم به زور دو به قول معروف. ای بابا تلفن ترکیه چرا قطع شد؟ آره واقعا جای تاسف. خطوط 0044 1173 259 514 شماره تلفنی هست که هموطنان میتونن تماس بگیرن. 0044 1173 259 514. اگر هموطنان از داخل ایران در تماس با این شماره تلفن با دشواری روبرو هستن به دلیل اختلالات، تلفن‌های مختلف رو امتحان بکنید. تلفن ثابت، تلفن موبایل از کمپانی‌های مختلف، ایرانسل، همراه اول و سایرین که میدونم همه چندین تاش رو در منزل دارید، احتمالاً با یکی از اونها میتونید تماس بگیرید با ما و صحبت بکنید. ما شماره تلفن زیاد داریم، شماره تلفن‌های تازه‌ای رو برقرار خواهیم کرد. همزمان که با هموطنان در داخل ایران صحبت میکنیم، تینا در شهر واشنگتن هم مرتب میریم. صحبت آقای وحید بهمن رو شنیدیم که از جمله تحلیلگرانی هستن که اینجا در تلویزیون مناطو با ما به ویژه در بخش اخبار صحبت میکنن و به نکاتی که اشاره میکردن واقعا جالب بود که جوان امروز ایرانی نه دنبال لنین و استالین و مائو و سایر جامعه انقلابی توحیدی بدون کوفت زهرمار از این حرفا که آقای بنی‌صدر صحبتش رو میکردن که دنبال ایران و ایرانگرایی است. نه بله دقیقاً همینطور، نه به دنبال یه چهره‌های جدیدی که ساخته میشن. فکر میکنم نسخه های دوم مثلا علی شریعتی و این چیزا رو هم داریم میبینیم در داخل ایران. ولی خب میگم من خیلی نگران نیستم برای اینکه گفتمان‌های اینا هیچ خریداری امروز در جامعه ایران نداره. من واقعا احترام میذارم همیشه به مردم عادی، برام واقعا در یک جایگاه خیلی ویژه‌ای قرار دارن. میخوام همیشه و همیشه در فضیلت مردم عادی بگم، مردم عادی ایران، شهروندان همین هموطنانی که دارن تظاهر میکنن در مقابل کاخ سفید، نه اونها رو نماینده عقل سلیم میدونم علی و میبینم تلفن گرفت. بجنورد داره حتما میخوای بریم بجنورد؟ بریم به خاطر اینکه تلفن مدام قطع میشه. بسیار حرفت مهم است. با یک هموطن صحبت بکنیم از بجنورد. ابوالفضل چی فکر میکنی در مورد این مذاکرات؟ تو که در بجنورد نشستی آیا خوشبین هستی در صورت یک توافق زندگی عوض میشه؟ درود بر شما علی جان، خسته نباشید. تینا خانم خسته نباشید. درود بر شما. الو میشنویم صداتون رو هموطن. الو علی جان میشنویمتون. درود به شما. زنده باشین. عرض کنم خدمت شما، من اسمم ابوالفضل آدینه زاده جانباخته 401 بودش که خواستم یادآوری بشه. عرض کنم خدمت شما نه به هیچ وجه اینا مگه روحانی نرفت توافق نکرد برجام به قول خودش گونی مگه دلار نگرفتن؟ چه تأثیری به حال ملت داشت؟ هیچ. دلار مگه اون موقع به قول معروف وضعیت مردم ایران، وضعیت مردم عادی بهتر شد؟ نه. چیزی ارزون شد؟ نه. عرض کنم خدمت شما من فقط یه دونه رو الو میشنویمتون. جانم 404 ما 304 یه چند تا وطن پرست به نام آقای فروغی و دوستانش بودن، جمع شدن، اولویتشون ایران بود. بله. رضا شاه رو آوردن سر کار ایران رو نجات بدن. من از روشن فکرای الان که به اصطلاح خودشون رو روشن فکر میدونن خواهش میکنم او ایران رو تو اولویت بذارین. بابا پادشاهی خواه نیستین، به من پادشاهی خواه به قول معروف اصلا گوش نکنیم، ولی به ایران گوش کنیم، به فرزندان ایران، به فرزندانی که
2 سال پیش تو کف خیابون کشته شدن. اینا چی میخواستن؟ آزادی میخوان. اینا ایران رو صدا کردن. نوروز امسال مردم ایران رو صدا کردن، پادشاه رو صدا کردن. خب شما اینو تو اولویت بذارین. اگه واقعا ایران واسهتون مهم هستش، اگه واقعا اسمتون روشن فکره، اگه واقعا واسهتون مهمه ایران، اینا تاریک فکرن، تاریک فکرن. اجازه بدین که ما واقعا من همیشه اینو گفتم، باور کنید، عذر میخوام وسط حرفتون، ما باید یه سری واژه ها رو پس بگیریم، برای اینکه متاسفانه اینا تحت تأثیر حزب توده، تحت تأثیر نفوذ شوروی در تمام طول این سالها تونستن نام روشنفکر رو بر کسانی بذارن که دشمن ایران بودن، دشمن ملت ایران بودن. برای من جای تأسفه. یه سوال دارم ازت علی، میخوام بدم میرزا حسن خان رشدیه رو میشناسی؟ اسمش رو که میشناسم. نه متاسفانه. شما میشناسین؟ نام برده از فروغی، از رشدیه، میشناسید ایشون رو؟ درد ما همینه. درد ما اینه که کسانی که دشمن شاملو دشمن شاهنامه و فردوسیه و رشدیه کسی بود که پایه‌گذار مدرسه آموزش و پرورش در ایران بود. شما نمیدونین این فرد چه از خود گذشتگی کرد، از جان خودش مایه گذاشت، چقدر براش دردسر ایجاد کردن. اگر اون نبود امروز اصلا مدرسه با اون شکلی که مکتب خونه داشتیم در امروز در ایران، چرا ما نباید اینا رو بشناسیم؟ این درد ماست. این به نظرم بحث. به جای شهید باقر حکیم رو میشناسیم. ابوالفضل سپاسگزارم ازت. اگر جان بفرمایید. علی جان یه لحظه من عذرخواهی میکنم. من دیشب هولوش 700 تومان پول تلفن دادم، خواستم باهاتون تماس بگیرم. علی جان ببین، من یه چیز دیگه خدمتتون عرض کنم. چند شب پیش یه آقای از اصفهان تماس گرفتن. من با اینکه به شجاعتشون احترام میذارم که به هر حال اعتراف کردم 57 بودن و عذرخواهی هم کردن، ولی گفتن که آبروی ایران داره میره، نمیدونم به هر حال توی این مذاکرات، توی این داستانا. من میگم آبروی ایران موقعی رفت که تو انقلاب ننگین 57 سربازی تو کامیون بود، آتیش زدن. آبروی ایران اونجا رفتش. آبروی ایران موقعی رفت که جوانای ما رو کشتن. آبروی ایران موقعی رفت که روسری از سر یه دونه دختر ایرانی کرد افتاده بود یا نیفتاده بود تو تهران، گرفتن جنازه‌ش رو تحویل پدر مادرش دادن. جنازه یه دختر کرد 17-18 ساله رو. اینجا هاست که آبروی ایران میره. اون موقعی که شما میرین کربلا و مکه بهتون اهانت میشه، اونجا آبروی ایران میره. رفته. حالا به هر حال من یه ذره این احساساتی شدم. من عذرخواهی میکنم ازتون. حق داری. نه چرا عذرخواهی میکنید؟ داری با هموطنانت صحبت میکنی. علی جان، همین ابوالفضل عادین‌زاده بچه محلمونه قوچان، میدونی 17 شده، 16 یا 17 سالش بود، 24 گلوله زدن، 24 گلوله تو شکمش خالی کردن. بله. این چه گناهی داشته؟ آبروی ایران اینجا نمیره؟ یعنی ما نمیدونم اینا چجوری به خودشون اجازه میدن که مثلا این صحبت ها رو بکنن، این آمارا رو میدن، نمیدونم. به هر حال سپاسگزارم ابوالفضل جان. ارزی نیست، سپاسگزارم. حتما دوباره این کار رو بکن، با ما تماس بگیر و اجازه بدین که به قم هم بریم، با امید صحبت بکنیم که مدتی از روی خط هست. امید جان، در شهر قم هستی که گفته شد در برخی گزارش‌ها خامنه‌ای در روزی که مذاکرات در مسقط انجام میشد به قم، به آنجا سفر کرد. درباره این مذاکرات چی فکر میکنی؟ درود میگم، خسته نباشید علی جان. شب بخیر. شب شما هم بخیر باشه. من یه مشکلی با این کلمه مذاکرات دارم علی جان. اصلا مذاکرات نبود، تفهیم اتهام بود برای حکومت جمهوری اسلامی ایران. اگر مذاکره بود متنش می آمد بیرون، گزارشی صادر می شد. تفهیم اتهام بود برای جمهوری اسلامی ایران. خامنه‌ای که از ترسش رفته یه گوشه قایم شده، تفهیم اتهام کردن، بهشم گفتن حق نداری حرفی بزنی. هرچی هم مردم ایران متاسفانه آدمایی که ساده هستند فکر میکنن که آره مذاکراتی میشه و دلار اومد پایین. قطعا نمیشه. من یه تولید کننده اکثرا دارن به سوی نابودی میرن متاسفانه. هیچ شرایط
مناسبی نداریم. دورتون بگردم اصلا شرایط خوبی بر کشورمون حاکم نیستش و این حکومت اگر این تفهیم اتهام بشه و حکومت هم تسلیم 100% بشه، بهتون قول میدم باز این نظام نخواهد موند. شاید بتونه 2-4 ماه یا نهایتا 1 سال حکومت کنه، چون اصلا با این پولایی که بخواد بگیرم روی کردی که توی ایران ما داریم، شرایط بستر فساد، همه جا فساد، همه جا فساد، همه جا رشوه، همه جا خیانت، همه جا خیانت. قطع به یقین بهتون قول میدم این حکومت سرانجامی نداره. فقط ما ملت ایران دست به دست هم بدیم، باور بفرمایید، باور بفرمایید چیزی نمونده. خود اینا تسلیمن، ما مردم باید خودمون رو باور کنیم. امید جان، یک دنیا ازت سپاسگزارم که با ما تماس گرفتی. وقت اندک 3 دقیقه فقط، من بیشتر فرصت ندارم که با یک هموطن دیگه صحبت بکنم. نمیدونم آیا ما به واشنگتن هم خواهیم رفت، چون دارم میبینم که هموطنان مشغول پایکوبی و رقص هستن. بخش عمده ای از فرهنگ ایران و ایرانی نه عزاداری که رقص و پایکوبی، جشن گرفتن. این جشن آزادی خانم شیفته رو دارم میبینم، از هنرمندان، از آوازخوان‌های بسیار خوب که سرودهای ملی میهنی زیادی خوندن. اون موقع که همه میرفتن رأی میدادن به اصلاح طلبان، خانم شیفته خوندن تحریم کنید مردم روز انتخابات رو. کمی صدای مراسم رو اگر بشنویم بسیار خوب میشه. تماشا بکنیم اعتراض هموطنان و تظاهرات هموطنان رو در حمایت از شاهزاده رضا پهلوی به عنوان رهبر دوران گذار در مقابل کاخ سفید در شهر واشنگتن. بگم که ترانه‌ای که تماشا می‌کنید خانم شیفته هستش، ترانه شیر و خورشید رو در می‌خونن، پرچم رو. ترانه‌سرا مظفر جهانگیری هستش، آهنگساز شیفته و حسین واثقی تیمی هستش که چندین ترانه اعتراضی رو در طول سال‌های گذشته خوندن. نگاه بکنیم به شهر واشنگتن. این ساعت اول مراسم هستش و جمعیت رفته داره بیشتر میشه. حالا که با شما صحبت می‌کنم ساعت به وقت شهر واشنگتن در بعد از ظهر یک شنبه حالا ساعت 3:28 است. کاش که هموطنان بدونن که این هموطنانی که روز یک شنبه در مقابل کاخ سفید جمع شدن به عشق اونها، برای اینکه صدای هموطنانشون در سراسر ایران باشن، از بجنورد تا مشهد، از زاهدان تا شهریار، از زنجان، با همه هموطنانی که در طول 48 ساعت گذشته ما صحبت کردیم. آنچه که می‌بینید صدای شماست در مقابل مقر ریاست جمهوری ایالات متحده آمریکا. بله، من فکر کنم برنامه رو با واشنگتن به پایان برسونیم و ما از اینجا از شما خداحافظی می‌کنیم. من و علی همدانی تا روز دیگه و به نام ایران و ایرانی.